سوره مبارکه توبه هست و سوره توبه بعد از سوره انفال آمده. ابتداءً وجه تسمیهش، چرا این سوره را میگن توبه؟ دو نام دارد، هم سوره توبه معروف هست، هم سوره براءت. سوره توبه به این دلیل میگویند که در این سوره ذکر توبه بعضی از همراهان و یاران آن حضرت صلی الله علیه و سلم هست که آنها کوتاهی کردند در جنگ تبوک که بخش عمده مباحث این سوره درباره جنگ تبوک هست. در اون جنگ شرکت نکردند و بعداً به اشتباه خودشان پی بردند، اعتراف کردند، توبه کردند. خداوند تعالی توبه اونها را پذیرفت. به این دلیل این سوره را سوره توبه میگویند. و سوره براءت به این دلیل میگویند که در آغاز این سوره اعلام براءت شده، اعلام بیزاری شده از سوی خداوند و رسول خدا، اعلام براءت از مشرکین. لذا این سوره را سوره براءت هم میگویند. در این سوره مبارکه مناسبتش را با سوره گذشته که سوره انفال هست، موضوع هر دو سوره تقریبا یکی هست. در سوره انفال که گذشته، در اون سوره اعلام جهاد هست و مسئله جهاد به صورت اجمال هست و همچنین اعلام هست که هرگاه در جهاد غنایم به دست می آید به مصرف چه کسانی برسانید. این غنایم مالکی هست. یسألونک عن الانفال، درباره غنیمت هست. اما در سوره توبه بحث جهاد است، با این تفاوت که اعلام میشه با چه افرادی جهاد کنید. اون کسانی که با اونها باید جهاد بشه عام از مشرکین و یهود اهل کتاب، اونها را در این سوره مشخص فرموده. اما مطلب بعدی که چرا در آغاز این سوره بسم الله نوشته نشده، بسم الله الرحمن الرحیم نوشته نشده، دو دلیل معروف هست، دو دلیل مشهور است. یکی این که سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنه میگوید که هرگاه آیاتی که نازل میشد آن حضرت صلی الله علیه و سلم دستور میدادند که این آیات را فلان جا بذارید، اجعلوها فی سورت کذا. یا سوره نازل میشد دستور میدادند که این سوره را فلان جا بذارید. ترتیبی که بین سوره های قرآن هست، بین آیات قرآن هست، این ترتیب اجتهادی نیست. یعنی اصحاب خودشون اجتهاد نکردند، از خود این ترتیب را ایجاد نکردند. این ترتیب توقیفی هست. توقیفی به این معنی که موقوف است بر دستور پیامبر. هر جا که می فرمودند این سوره را بذارید، این آیه را بذارید، همون جا گذاشته می شد، جای دیگه گذاشته نمی شد. لذا وقتی که این سوره نازل شد آن حضرت مشخص نکرده این آخرین تقریبا سوره هست، جز آخرین سوره ها هست که نازل شد، مشخص نکردند که کجا بگذارید. لذا عثمان رضی الله تعالی عنه میبیند که موضوعش و مضمونش با مثل سوره توبه هست. میفرماید من نفهمیدم که این جز سوره توبه هست یا غیر از سوره توبه هست. به همین خاطر بعد از سوره توبه گذاشتن،
چون مطالب عیناً مثل هم هستند. مطالب یه چیز هست، پس اینجا گذاشتند و بسم الله نیاوردند در اول، چون که احتمال دارد این سوره سوره جداگانه ای باشد، لذا به همین خاطر در وسط اینها تعداد نقطه هست که بین این دوتا سوره، که اگر سوره جداگانه ای هست اون فاصله مشخص میکنه، اینو جدا میکنه، و اگر نه سوره جداگانه ای نیست، این ادامه سوره توبه هست، خب بسم الله نوشته نشده و بسم الله ندارد، خب بیانگر این هست چون ادامه اون هست. به همین دلیل علما میگوین کسی که قرائت میکنه، تلاوت میکنه، از انفال داره میاد اینجا که میرسه لازم نیست بسم الله بخواند، همینطور سوره بعد را بخواند، مضمون یکی هست، موضوع یکی هست. اما اگر از اینجا میخواد تازه تلاوت را آغاز کنه، قرآن را شروع کنه، از همین اول سوره توبه میخواد بخواند، هم اعوذ بالله بخواند هم بسم الله بخواند. این علت اصلی هست که ذکر میکنند و مینویسند. اما یک چیزی دیگری هم از سیدنا علی کرم الله وجهه نقل شده، روایت شده، بعضی از مفسرین اون را هم ذکر کردند. اون اینه که براءت اعلام بیزاری هست، یعنی امنیت را از کفار دیگه سلب میکنه، از این به بعد کفار مشرکین امنیت ندارند، از اونها اعلام بیزاری شده. و بسم الله چی میاره؟ امن میاره. لذا وقتی که اعلام بیزاری هست از اونها دیگه بسم الله نوشته نمیشه، خوانده نمیشه. الله اعلم. این را آلوسی نقل کرده عن علی کرم الله وجهه من ان البسمله امان. بسم الله چی هست؟ امان هست. و براءت نزلت بالسیف. على ای حال در ابتدای این سوره بسم الله نوشته نشده، به این دلیل هست. اما آغاز میشه این سوره با اعلام براءت، هم از طرف خدا و هم از طرف رسولش به مشرکینی که شما قبلا عهد دارید. چرا؟ عنایت داشته باشید که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیبیه با مشرکین معاهده بستند. شما خواندید در سوره فتح، معاهده 10 ساله. 10 سال پیمان این بود، عهد این بود که تا 10 سال نجنگند، بر علیه همدیگه تعرض داشته نباشند، با همدیگه پیمان داشته باشند. اما در این پیمان حلفا هم بود. حلفا به این معنا که کسانی که با اینها هم پیمان هستند، پیمان از طرف اونها هم بود که اونها هم دیگه تا 10 سال به اونها هم تعرض نکنند. 2 تا از قبائل بودند که سالها با هم دیگه درگیر بودند، یکی بنو خزاعه و یکی بنو بکر. بنو بکر حلیف مشرکین بود، حلیف قریشی ها بود. بنو خزاعه حلیف مسلمانان بود. لذا وقتی که اینا با هم پیمان بستن، دیگه پیمان از حلفایشون هم شد، دیگه تا 10 سال قریش اجازه نداشتند با بنو خزاعه بجنگند که حلیف مسلمانان بود. بنو بکر هم اجازه نداشتند با اینها بجنگند. لذا بین اینها هم به صورت خودکار معاهده اجرا شد، اینها هم با هم دیگه نمی جنگیدند. بعد از اینکه اینجا معاهده بسته شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم با بسیاری از قبایل دیگه هم معاهده بستند، با اونها پیمان بستند. قبایل متفاوتی بودند، قبایل مختلفی بودند. بسیاری از این قبایل اونهایی بودند که معاهده با اونها مدت دار بود، تا فلان مدت.
بسیاری بودند که معاهده هیچ زمان و مدتی نبود، یعنی عهدهایی که بسته بودن، معاهده هایی که با قبایل مختلف بسته بودن متفاوت بود. بعضی ها زمانشون مشخص، بعضی ها زمانشان مشخص نبود، تا اینکه اینها با هم مشرکین مکه و بنو بکر عهد خودشون را شکستند. پیمانی که بسته بودند اون پیمان را شکستند. به این صورت پیمان شکسته شد که هر دوی این قبیله، هم بنو خزاعه و هم بنو بکر، ایمان نیاورده بودند. اینا هنوز ایمان، ولی خب هم پیمان بودند. یه روزی فردی از افراد بنو بکر اشعاری خواند، یه خزاعی شنید از بنو خزاعه، در اون اشعار رسول الله صلی الله علیه وسلم را حجو کرد، تمسخر کرد، توهین کرد. خب بنو خزاعه گرچه مسلمان نشده بود، ولی چون با آن حضرت صلی الله علیه وسلم پیمان داشتند، کسی از بنو خزاعه به اون بنو بکری تذکر داد که شما چرا بر علیه ایشون توهین میکنید، ایشون یه شخصیتی هست، و خلاصه از آن حضرت صلی الله علیه وسلم دفاع کرد. حرفهاشون بالا گرفت، با هم درگیر شدند. وقتی که درگیر شدند همدیگر را زدند. بعداً بنو بکری ها با قریشی ها با اونها مشوره کردند، وقت شب بر بنو خزاعه حمله کردند و تعدادی از مردان بنو خزاعه را کشتند. اون سردار بنو خزاعه پیش آن حضرت صلی الله علیه و سلم نمایندگانی فرستاد. آن حضرت در مدینه بود، اینا نزدیک مکه بودند. نمایندگانی فرستاد که ما هم پیمان شما هستیم و اینها به ما حمله کردند و ما را کشتند، بر ما ستم کردند و شما باید از ما دفاع کنید. آن حضرت وقتی که مطلع شدند، آن حضرت ناراحت شدند که چرا اینها عهد را شکستند. بنابراین آن حضرت صلی الله علیه و سلم وقتی دیدن اونها خیانت کردند، از سوی اونها آغاز جنگ شد، لشکری آماده کردند. همین لشکر جرار بود که فتح مکه را کرد. آن حضرت حرکت کردند به سوی مکه، تا اینکه نزدیک مکه که رسیدن، قریش مطلع شد، آمدن گفتن ما دوباره عهد میکنیم، اشتباه نکنیم، عهد نمیشکنیم. آن حضرت فرمون نده که شما عهد را شکستید، تا اینکه همین حمله، همین حرکت منجر شد به فتح مکه. مکه سقوط کرد، به دست مسلمانان افتاد و اهل مکه یا تسلیم شدن یا فرار کردن بالاخره. بعد از آن حضرت صلی الله علیه، این در سال 8 هجری بود، چون که از نقض عهد و پیمان شکنی ضربه خورده بودند. همینجا مشرکین پیمان شکستند. قبلا یهودی ها چند بار پیمان بسته بودند که شما جریان هایشون را خواندید. اون یهود هم پیمان شکسته بودند، پیمان شکسته بودند، خیانت کرده بودند بر علیه مسلمانان. پس احساس خطر می شد که دیگران هم پیمان را بشکنند. به این خاطر خداوند تعالی دستور دادند که با کسانی که شما معاهده دارید اعلام کنید که دیگه معاهده تمام است. خب حالا کسانی که معاهده اونها کمتر از 4 ماه مانده بود، کمتر از 4 ماه مانده بود، و یا اینکه معاهدهشون تاریخ نداشت، زمان نداشت، این هر دو گروه را قرآن دستور داد که شما به اینها تا 4 ماه مهلت بدید. بگید معاهده که ما داریم تا 4 ماه دیگه است، بعد از 4 ماه دیگه تمامه، تا اونها به فکر خودشون باشند. گروه دوم کسانی بودند که با اونها معاهده بود، هنوز زمانش هم مشخص بود، هنوز زمان مانده بود. چنانچه بعضی از قبایل 9 ماه از معاهدهشون مانده بود. لذا فرمودند که هر مدتی که مانده تا همون مدت ادامه بدید، تا اون مدت شما به اینها تعرضی نکنید. فما استقاموا لكم فاستقیموا لهم، تا مادامی که اونها بر معاهده خودشون هستن شما هم بمانید. لذا با اونها این معاهده شد.
بالاخره این اعلام براءت و اعلام پایان معاهده در سال 9 هجری، یعنی 1 سال بعد از فتح مکه، توسط سیدنا علی رضی الله تعالی عنه در حجة الوداع شد. در حج سال 9 هجری شد. سال 9 رسول الله صلی الله علیه وسلم به حج تشریف نیاوردند. برای حج فرستادن صحابه را. امیر حج ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بود. از مدینه منوره امیر حج سیدنا ابوبکر بود، در کنارش سیدنا علی بود و از جمع بزرگی از صحابه آمدن حج بکنه. حالا رسول الله چرا نیامدن؟ بعضی شرایط خوب نبود. به این خاطر گرچه مکه فتح شده بود، هنوز جلوی مشرکین گرفته نشده بود که نیایند. مشرکین یک عادت بدی داشتند، در همین سوره میخوانیم، گاهی تغییر میدادند ماها را، ماهای قمری را، حتی حج را گاهی تغییر میدادند، از زمانش تغییر میدادند. در این سال حج مقداری تأخیر شده بود، یعنی 10 روز حج را تأخیر داده بودند یا تقدیم کرده بودند. بالاخره نمیشد که مسلمانان بیایند و دیگه عرض کنم تاریخی حج کنند و بقیه مردم دیگه تاریخی، چون که مشرکین هم حج می کردند. بنابراین آن حضرت صلی الله علیه و سلم مصلحت نبود که به حج بیایند، به این دلیل به حج نیامدند. یک دلیلش این بود و یک دلیل دیگری که ذکر کردند، چون که هنوز مشرکین آزاد بودند، هنوز دستور نشده بود که اینها دیگه به حرمین نیان. مشرکین وقتی که طواف میکردند عریان طواف میکردند، لخت طواف میکردند و مناسب نبود، سزاوار نبود که آن حضرت صلی الله علیه و سلم در چنین شرایطی تشریف بیارند. لذا خود آن حضرت به این دلایل و دلایل دیگه به حج نیامدند. سیدنا ابوبکر صدیق را دستور دادند که ایشون امیر حج بشه و صحابه را به حج ببره، اما درباره اعلام اون براءت و اعلام پایان معاهده به سیدنا علی دستور دادند. چرا به سیدنا علی رضی الله تعالی عنه دستور دادند؟ علی رضی الله تعالی عنه نزدیکترین فرد از نظر فامیلی و از نظر خویشاوندی به رسول الله صلی الله علیه وسلم. در میان عرب ها رسم این بود که وقتی که اعلام بشه که معاهده تمام هست، پیمان تمام هست، با اون کسی که پیمان بسته شده باید خودش بیاد اعلام بکند و اگر خودش نبود نزدیکترین فردش از نظر فامیلی، فرزندش بیاد، برادرش بیاد. لذا نزدیکترین فرد رسول الله صلی الله علیه وسلم از نظر فامیلی سیدنا علی رضی الله تعالی عنه بود. لذا به ایشون دستور رسید که در روز عرفه، یوم الحج الاکبر عرفه هست، در روز عرفه این اعلام را بکنند. سیدنا علی آمد این اعلام را کرد. لذا این آیات درباره همونها هست. الله می فرماید براءة من الله و رسوله، یعنی اعلام بیزاری از جانب الله و رسولش، الی الذین عاهدتم من المشرکین، به آنهایی که شما با آنها عهد بستید از مشرکین. اما این گروه کدام بود؟ عرض کردم اینا 2 گروه هستند. یک گروه کسانی که عهد با اونها بسته شده بود بلا تاریخ، اجلش مشخص نبود، پایان عهد کی هست نبود، و یک گروه دیگر از مشرکین که عهد اونها مشخص بود اما کمتر از 4 ماه مانده بود. خب این هر 2 گروه یک حکم برایشون صادر شد. فسیحوا فی الارض 4 اشهر، بگو به آنها که بگردن در زمین آزادن راحتن تا 4 ماه و بعد از 4 ماه دیگه تمام هست، معاهده تمامه و دوباره جهاد. اما به اینها ترغیب توبه هم میدهد الله تعالی که شما اگر بخواهید ادامه بدهید همون شرک خودتون را، همون مخالفت با رسول خدا را، دشمنی و عداوت با ایشون را،
کار را به جای نمی برید. بهتر این هست که توبه کنید وقتی که نمیتونید خدا را عاجز کنید. واعلموا انکم غیر معجز الله، بدانید که شما عاجز کننده خدا نیستید، شما این توان و قدرت را ندارید. پس بهتره که تسلیم بشید و کافر نمانید، چون که و ان الله مخزی الکافرین، خداوند در آخرت کافران را رسوا می کند، بی آبرو می کند. بنابراین شما برگردید بهتره. اگر بر نگشتید تا همین 4 ماه معاهده هست، پیمان هست و دیگه تمام. و اذان من الله و رسوله الى الناس یوم الحج الاکبر، اعلام است از جانب الله و رسولش به سوی مردم در روز حج اکبر. یوم الحج الاکبر، اولا یوم الحج الاکبر چه روزی هست و حج اکبر به چه حجی گفته می شد؟ 2 بحث هستند. بسیاری می گویند که یوم الحج الاکبر روز عرفات است. قول راجح و قول صحیح تر هم همینه که روز عرفات است. بعضی دیگر می گویند که روز 10 ذی‌حجه است، یعنی روز عید. یوم الحج الاکبر روز عید هست، اما بعضی میگن روز عرفات است به دلیل اینکه اصل حج وقوف به عرفات است، که الحج عرفه در حدیث هم آمده. حج همون عرفات است، اصل عرفات است. وقتی که عرفات فوت شد که همون 1 روز است، اون دیگه فوت شد، کسی نتوانست وقوف بکند، دیگه اون حج نشد، حجش نیست دیگه. حج نمیتونه داشته باشه، با هیچ چیز جبران نمیشه، نه با دم گوسفند جبران میشه، نه با دم شتر جبران میشه، با هیچ چیز جبران نمیشه. رکن اصلی حج است. گرچه رکن دیگر اون طواف زیارت هست، طوافی هست که در روز 10 انجام میدن، ولی اگر روز 10 نشد، روز 11، روز 11 نشد، روز 12، تا 3 روز گنجایشش هست. بنابراین روز حج اکبر پس عرفات است. اما خود حج اکبر به چه حجی گفته می شود؟ اصلش اینه که حج اکبر به حجة الاسلام یا حج فرضی گفته میشه، چون یکی حج اکبر هست، یکی حج اصغر هست. حج اصغر به عمره میگویند، با توجه به اینکه در مقابل این قرار داره و این عنوانش حج اکبر است. حج اکبر به حج اسلام گفته میشه، حج فرضی گفته میشه، و حج اصغر به عمره اطلاق میشه. اما بعضی دیگه میگویند که حج اکبر فقط به اون حجی گفته میشه که مال رسول الله صلی الله علیه وسلم، همون سالی که رسول الله صلی الله علیه وسلم حج کردند، اون حج اکبر اختصاصی، بقیه حجها حج اکبر نیستند. یک قول اینه و یک قول دیگه اینه که چون اون سالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم حج کردند، حالا همین قول در میان عوام مشهور است، او اینه که روزی که عرفات مصادف بشه با روز جمعه، هماهنگ بشه با روز جمعه. امروز مثلا هم جمعه هست هم عرفات است، این میشه حج اکبر. اگر هماهنگی چنین بود حج اکبر است، اگر نبود حج اکبر نیست. این قول را هم بعضی گفتند، چون که سالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم حج کردند به همین صورت بود، عرفات حجت الوداع، عرفات و عرض به خدمت شما روز جمعه هماهنگ بود، در یک روز بود، مصادف شد
پس میگویند حج اکبر همونه. اگر امسال ما اینجور شد امسال ما حج اکبر است و الا نیست. اما این حرف قوی نیست، این درست نیست. شکی در این نیست که اگر به این صورت مصادف بشه فضیلت داره، به دو دلیل فضیلت داره، چون دو تا فضیلت یک جا جمع شد. هم فضیلت یوم جمعه هست و هم فضیلت یوم عرفات هست. اینها دو تا فضیلت در کنار هم جمع شدند. و دلیل دیگرش اینه که حج شما اگر اینطور واقع بشه هماهنگ میشه، مثل حج سال رسول الله صلی الله علیه وسلم میشه، حجت الوداع میشه. از این جهت دارای فضیلت است، ولی اطلاق حج اکبری نیست. فقط که اگر این هماهنگی صورت گرفت حج اکبر است، اگر هماهنگی صورت نگرفت حج اکبر نیست. لذا حج اکبر قول صحیح همونی که ابتدا عرض کردم در مقابل عمره هست. حجت الاسلام را، حج فرض را چی میگویند؟ حج اکبر میگویند. و عمره را حج اصغر میگویند. یوم الحج الاکبر که حضرت علی رضی الله تعالی عنه اونجا معاهده را خواندند هم روز عرفات هست. لذا الله می فرماید و اذان من الله و رسوله الی الناس، اعلام از جانب الله و رسولش به همه مردم یعنی مشرکین در روز حج اکبر. اعلام این هست که ان الله بریء من المشرکین و رسوله، الله بری هست از مشرکین و رسولش ایضا بری هست و رسوله بریء، رسولش هم چی هست؟ بری هست. لذا ببینید با مشرکین با خودشون هیچ مشکلی وجود نداره، مشکل وجود داره با شرکشون، مشکل وجود داره با شرکشون. حالا ببینید رحمت خدای عزوجل را که در عین حالی که اعلام براءت شده از اونها باز هم ترغیب به سوی توبه هست. یعنی اگر شما توبه بکنید بهتر است. در آیات بعدی میاد که اگر توبه کردم برادران شما میشند از شرک. پس خود شما مذموم نیستید، شناعتی که وجود داره در شرکی که شما مرتکبش هستید. فإن تبتم فهو خیر لكم فإن تبتم ای ایها المشرکون، ای مشرکان اگر برگشتید به سوی خدا، برگشتید از شرک خودتون، فهو خیر لكم ای فی الدارین، در هر دو دنیا برای شماست بهتر هست. اما اگر پشت دادید به خدا و به توحید خدا و شرک خودتون را ادامه دادید، خب مشخصه که اعلام براءت با شما هست و شما میخواهید که ادامه بدید عداوت را، دشمنی را. این نکته را بدانید که شما نمیتونید عاجز کنید خدا را. و این تولیتم فاعلموا انکم غیر معجز الله، اگر شما برگشتید از اسلام، از توحید، از یکتا پرستی، بدانید که شما نمیتوانید عاجز کنید خداوند را. این در دنیاست. اما در آخرت و بشر الذین کفروا بعذاب علیم، بعضی میگن تفسیر غیر معجز الله هم همینه، یعنی اونم اخرویه. مژده بده کسانی را که کفر کردند یعنی شرک را ادامه میدن، به عذاب دردناکی اونها را مژده بده. خب این دو گروه بودند که عرض کردم برای اینها 4 ماه تعیین شد. این دو گروه کیا بودند؟ یکی اونهایی که از معاهدهشون پیمانشون کمتر از 4 ماه باقی مانده بود، یکی اونهایی که پیمانشان زمان نداشت، مدت نداشت، به اونها هم اعلام کنی 4 ماه. اما گروه های دیگری بودند که پیمانشان زمان داشت، مثل بنو کنانه، بنو زمره، اینها میگویند 9 ماه هنوز باقی مانده بود. خداوند میفرماید که شما تا اون مدتی که باقی مانده ادامه بدهید، شما پیمان شکن نباشید. الا الذين عاهدتم من المشرکین، مگر آنهایی که عهد بستی با آنها از مشرکان، ثم لم ينقصوكم شیئا، سپس شما اونها
کوتاهی نکردن در شما، یعنی در عهد با شما هیچ چیزی، اونها عهد را نشکستن، اونها نسبت به عهد کوتاهی و ضعف نشان ندادن. و همچنین ولم یظاهروا علیکم احدا، حمایت و پشتیبانی نکردن بر علیه شما از هیچ کسی، با هیچ کسی، یعنی هم پیمان نشدن، پشتیبان نشدن، حمایت نکردن بر علیه شما و کاملا به عهد پایبند بودند. با اونها شما هم ادامه بدهید. فاتموا الیهم عهدهم الی مدتهم، عهد اونها را تمام بکنید تا مدتشان. ان الله یحب المتقین، این علت است. خداوند متقیان را، پرهیزگاران را دوست دارد. ببینید این ان الله یحب المتقین قابل تأمل هست که خداوند می فرماید تقوا را و خدا ترسی را و پرهیزگاری را حتی در رابطه با دشمنان خودتون، اونهایی که خونی هستند با شما، درباره اونها هم تقوا را رعایت کنید، انصاف داشته باشید. این یعنی دین اسلام، دین تعهد، دین اخلاق، دین وفا. اینها را اسلام به ما می آموزد که اون مشرکینی که به اصطلاح مردم خونی ما هستند، دشمن ما هستند، تشنه خون ما هستند، ولی با اونها پیمان بسته شده، حالا اونها پیمان نشکستند، شما هم تقوا را رعایت کنید درباره اونها. پس این تقوا یعنی چی؟ یعنی رعایت کردن درباره کی؟ دشمنان، مشرکان. لذا الله می فرماید که فاذا انسلخ الاشهر الحرم، وقتی که ماهای حرام تمام شد، حالا اون مشرکینی که عهدشون تمام شد بجنگید. فاقتلوا المشرکین حیث وجدتموهم، مشرکین را بکشید هر جا یافتید. و خذوهم، بگیرید اونها را. و احصروهم، اونها را حبس کنید، اونها را زندان کنید. و اقعدوا لهم کل مرصد، هر کمینگاه برای اونها بشینید. حالا ببینید اولین بحثی که اینجا میخوام عرض کنم درباره اشهر حرم هست. آیا جنگیدن در ماهای حرام جایز نیست؟ حرام هست؟ بسیاری معتقدن که این ابتدا بود، ابتداءً جنگیدن حرام بود، نادرست بود. بعدن آیه که نازل شد، آیات دیگه درباره جهاد مطلق بودن. و قاتل المشرکین کافتا کما یقاتلونکم کافه، لذا این حکم برداشته شد، حالا این حکم نیست. بعضی دیگه معتقدند مثل شیخ ما رحمه الله که این حکم وجوبی نبوده، این حکم استحبابی بوده، هنوزم هست. یعنی هنوز مستحب اینه که انسان حرمت این ماها را نگه دارد، حتی الامکان در این ماها تعرضی نباشد. اما وقتی که دشمنان کفار رعایت نکردن، برای ما رعایت هم لازم نیست. پس این آیه به جای خودش هست، لازم نیست که ما بگیم این آیه منسوخه، این مستحب هست. این ماها که حرمت دارند، اما در رابطه با جنگ ممنوعیت جنگی به خاطر این ماها وجود نداره، اما به خاطر حرمتش حتی الامکان پرهیز بشه. پس وقتی که ماهای حرام تمام شدند، هر جا که مشرکین را یافتید بجنگید. ببینید این آیه درباره مشرکین محارب هست. بسیاری که آیات را نمی فهمند از آیه چی میکنند؟ برداشت میکنه یا چه بسا تبلیغات میکنند که چه خشونتی هست. هر جا غیر مسلمان دیدی، هر جا مشرک دیدی، اونها را عرض کنم که بگیرید، زندان کنید، ببندید، بکشید، اینطور تبلیغات میکنند، در حالی که دقت بکنید ما سیاق و سباق همین آیه را
ما قبل و ما بعد این آیه را متوجه میشید که چه کسانی هستند. همین الان شما خواندید قبل از این که معاهده‌ای که با مشرکین دارید اون معاهده را رعایت کنید، تقوا را اونجا رعایت کنید. خداوند متقیانی همچون شما را که در معاهدات را پایبند هستند و رعایت می کنند، خداوند این نوع متقین را دوست دارد. یعنی درباره دشمنان و کفار هم تقوا. پس اینها کسانی بودند که با ما جنگ داشتند، به ما تعرض میکردند، محارب بودند. خب مسلمه هر کسی که دشمن خودش را ببیند، همین شمایی که اعتراض میکنید، شما مسیحیانی که اعتراض میکنید وقتی که با کسانی جنگ داشته باشید، با کشوری جنگ داشته باشید، شما از تمام تاکتیک ها برای شکست دشمن استفاده میکنید. همیشه کمین میزنید، همیشه مترصدید، همیشه دنبال میکنید، تعقیب میکنید دشمن خودتون را. این یک حق طبیعی هست. و دیگه میگویند که اسلام گفته تا زمانی که ایمان نیاوردند با اونها بجنگید، در حالی که ما 10 بار خدمت شما عرض کردیم، ذکر کردیم که جهاد برای این نیست که کفار بیاند و چی بکنند؟ اسلام بیارند. نه خیر، جهاد برای اسلام آوردن و ایمان آوردن اونها نیست. جهاد برای دفع ظلم هست، دفع فساد هست. برای این هست که حتی لا تکون فتنه، فتنه نباشد، یعنی غلبه کفر نباشد، غلبه شرک نباشد. چون که اگر غلبه مال اینها باشد فساد میشه. اینها هیچ قانونی را رعایت نمی کنه، اینها ظلم و ستم می کنن. لذا ببینید رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تا زمانی که یهودی ها هم کفار بودند، تا زمانی که یهودی ها پیمان نشکستن، با وجودی که در شهر رسول الله بودند، رسول الله با اونها جهاد نکرد. اون زمان جهاد هم مشروع شده بود. در همون روزها سال دوم بدر اتفاق افتاد، سال سوم احد اتفاق افتاد، ولی به یهودی ها تعرضی نشد. پس جهاد به خاطر کفر طرف نیست، به خاطر شرک طرف نیست. جهاد به خاطر تمرد و سرکشیش هست، جهاد به خاطر فتنه انگیزیش هست. و بعد از اون هم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم با کفار معاهده بستند. یکی از دلایلی که جهاد برای این نیست که همه باید ایمان بیارن، ببین اینا ایمان نداشتن، با اینها معاهده بستن. معاهده یعنی چی؟ یعنی آقا جنگ نیست، جنگ نیست با کسانی که کافرند. بله، چون که ما ضامن ایمان اونها نیستیم، ما تبلیغمون را میکنیم. فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. اجازه نداریم بجنگیم که اونا ایمان بیاورند. پس ببینید چند چیز هست که نمیذاره ما جهاد بکنیم. یک، فإن تابوا و اقاموا الصلاة، اونا که ایمان آوردن بله دیگه مشروعیت نداره جهاد با اونها. دو، تا زمانی که اونها به پیمان خودشون عمل بکنند، فما استقاموا لكم، شما الان میخوانید فاستقیموا لهم. پس ببینید که پیمان را رعایت کردن یعنی بالاخره تسلیم هست، فساد نمیکنه، فتنه نمیکنه. در این صورت ما اجازه نداریم جهاد کنیم. اگر از یک طرف پیمان داریم، از یک طرف جهاد بکنیم، میشه غدر. این دیگه تقوا نیست. پس ببینید پیمان اگر باشد جهاد نیست. سوم، اگر استیمان باشد، یعنی یکی امان میخواد بیا اینجا پیش ما، حرف ما را گوش کنه، با ما مذاکره بکنه، یا میخواد اینجا زندگی بکنه، اون حق نداریم بهش وقتی پناهش دادیم، حق نداریم باش جهاد کنیم. و این احد من المشرکین استجارک فاجره. این در عین جنگ هست، در عین درگیری هست، ولی مستأمن باش کار نداریم. معلوم میشه که پس ما
عرض به خدمت شما که با خود کفرش، چرا کفر بده، شرک بده، ولی اون را با تبلیغ فقط میتونیم اصلاح بکنیم، با جهاد اصلاح نمی کنیم. جهاد برای این نیست که او مسلمان بشه. حالا او امان میگیره، ما امان میدیم بیاد اینجا هر وقت تا هر وقتی میمانه بمانه، اجازه جنگ کردن باش نداریم. و 4 وقتی که آماده میشه تسلیم میشه، حتی یعطوا الجزیه عن ید، یعنی میگه من جزیه میدم، من همون کفرم را میمانم، بازم جزیهش را قبول میکنیم دیگه، بذار به دین خودش باشه، هر کسی را عبادت میکنه بذار عبادت کنه. پس اینها همه نشان دهنده است در همین سوره، همه اینها در همین سوره هست، همین سوره که موضوعش جهاده، همین سورهش که عنوانش براءت و بیزاری از مشرکین هست، از کفار هست. در همین بغیر از ایمان آوردن 3 صورت دیگه هست که چیکار میکنه؟ به ما اجازه نمیده ما با کفار بجنگیم. پس معلوم میشه جهاد به خاطر کفرشون نیست. جهاد به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که وقتی فتنگر باشند، وقتی که اهل فساد باشند، وقتی اهل ظلم و پیمان شکن باشند هست، در غیر این صورت نیست. بنابراین اثبات شد که جهاد از به خدمت شما برای اینکه اونها را مجبور کنیم بیایند ایمان بیاورند نیست. حالا همه این صورت ها را شما مد نظر داشته باشید. خب پس فرمود که بکشید، هر جا یافتید بگیرید، زندان کنید، هر جای سنگر کنید برای اونها، واقعدوا لهم کل مرصد، هر کمینگاه بشینید. عرض کردم این درباره چه کسانی هست؟ کسانی که با اونها جنگ داریم، در حال جنگ هستیم. اما همینها چند صورت هستن که دیگه با اونها جهاد نمیشه. 1 فإن تابوا، اگر توبه کردند، و اقاموا الصلاة، علامت توبه این هست که نماز برپا کردند، و آتوا الزکاة، زکات دادند، یعنی احکام دین را اجرا کردند در زندگیشان. فخلوا سبیلهم، راه اونها را بگذارید یعنی بیشتر تعرض نکنی به اونها، تعرض به قتل و قید، چون قبل از این قتل و قید آمد. ان الله غفور رحیم، همانا الله بخشاینده و مهربان هست. پس در این صورت نجنگید. پس 1 اسلام، 2 استسلام. و ان احد من المشرکین استجارک، اگر یکی از مشرکین از شما پناه خواست، بنویسید در زمان اباحت قتل، یعنی زمانی که کشتنش مباح است، در حال جنگ هستید، محارب است. اما همین محارب میگه به من پناه بده، من میخوام با شما تردد بکنم، رفت و آمد بکنم، ببینم، بشنوم، کار دارم، تجارت میکنم. فاجره، پس پناه بده او را، حتی یسمع کلام الله، حتی که کلام الله را که درباره دین هست، منظور اینجا کلام الله یعنی درباره دین خدا، فرامین خدا را بشنود. بعداً اگر میخواست بره ادامه بده، باز هم تا زمانی که در کنار شماست. ببین چقدر رعایت، چقدر اخلاق مداری اینجا مد نظر گرفته شده. بعداً وقتی که گفت که نه من برمیگردم، بعد به همون مأمنش برسانید. حالا داره برمیگرده، از اینکه در وسط شما، در میان شماست، سوء استفاده نکنی، وقتی راهش را ببندید، از اینجا بگو برو، اونجا برو بزن، نه، خود شما ببرید برسانید. ثم ابلغه مأمنا، سپس به محل امن او را برسانید. به خاطر چه؟ ذالک بانهم قوم لا یعلمون، این به سبب این قومی اصلا نمیدانند دین حق را. در دین چنین خیانت های وجود ندارد. حالا این دومین صورت هست که جهاد متوقف میشه در حق کسانی که در حق مستأمنین، استیمان، امان میطلبند. حالا
سوم، باز هم اجازه جهاد ندارید، هم میتونید بجنگید. مشرکین چون عهد ندارند، پیمان ندارند، پیمان شکن هستند، اما تا مادامی که اونها بر پیمان عمل میکنند برای شما هم اجازه جنگ با اونها نیست، اجازه جهاد نیست. عرض کردم بعضی پیمان ها تا 10 سال بسته شد. با یهود و اهل کتاب پیمان بود در مدینه زندگی بکنند، هیچ تعرضی هم نسبت به اونها نبود تا اینکه خودشون شکستند. کیف یکون للمشرکین عهد عند الله و عند رسوله، چگونه اونها عهد میتونن داشته باشن نزد خدا و رسولش؟ الا الذين، البته مگر کسانی که عاهدتم عند المسجد الحرام، با اون مشرکینی که شما عهد بستید مثل بنو کنانه و بنو زمره نزد مسجد حرام، اونها با اونها نجنگید. فما استقاموا لكم فاستقیموا لهم، تا زمانی که اونها استقامت کردن بر عهد، ثبات نشان دادند، ای علی العهد لکم، و اون عهدی که با شما بستن، فاستقیموا لهم، شما هم بر اون وفا به عهد استقامت کنید، شما هم پیمان نشکنید. ان الله يحب المتقین، دوباره دقت کنید، ان الله يحب المتقین، خدا دوست داره شما حتی درباره دشمنان او هم تقوادار باشید، در حق اونها هم تقوا را رعایت کنید. تقوا یه اخلاقی هست که درون انسان را اصلاح می کند. حالا رعایت کردن با دوست و با دشمن برای همه یکسان هست. وقتی که اون اصلاح درونی صورت گرفت، نگاه نمی کنی که این مسلمان یا غیر مسلمان، در حق همه انصاف را باید رعایت کنی، به همه حقشون را بدهید. پس این الله یحب المتقین، همونطور که عرض کردم قابل تأمل و تدبر است. این در عین زمانی که شما در حال کارزار هستید، درگیری هستید با دشمنان خدا، با اونهایی که با خداوند هزاران شریک گرفتند، درباره همینها هم تقوا را رعایت بکن، از خدا بترس، غدر نکن، خیانت نکن. و حال الله عزوجل قبلا فرمو کیف یکون للمشرکین عهد، یعنی اونا عهد را نگه نمی دارند. وقتی که اونا عهد را نگه نمی دارند، همین که اونا پیمان شکنند، عهد شکنند، این برای شما جهاد را مشروع می کند. حال الله تعالی اون را علت را واضح تر بیان می فرمود. اونجا کیف یکون للمشرکین فرمود الا الذین، استثناء آمد، حکم گفته نشد، لذا الان این کیفه اعاده لبعد العهد است، اینجا حکمش گفته میشه. کیف و این یظهروا علیکم، یعنی چگونه مشرکین میتوانند عهدی داشته باشند در حالی که مشرکین هیچ تقوایی را، هیچ وفا به عهدی را رعایت نمی کنند. مثلا و این یظهروا علیکم، اگر بر شما اونها غالب بشند، لا یرقبوا فیکم الا ولا ذمه، اونها رعایت نمی کنند، مراقبه یعنی رعایت کردن، الا هیچ خویشاوندی را، ولا ذمه، و همچنین هیچ تعهدی را، نه خویشاوندی سرشون میشه، نه عهد و پیمان سرشون میشه. یردونکم بافواههم، شما را خوشنود و راضی میکنن با دهانشان، با زبانشان، و تأبا قلوبهم، در حالی که دلهای اونها انکار میکند از چی؟ از وفا به عهد. و اکثرهم فاسقون، اکثر اینها شرورند، اکثر مشرکین شرورند، فاسقند. حال علاوه از مشرکین اشتروا به آیات الله، میگه این درباره اهل کتاب است، چون که مصداقش اولا اینجا دوباره آمده لا یرقبون فی مؤمن الا ولا ذمه، یک بار درباره مشرکین گفته شد، این درباره اهل کتاب. بعد این خصوصیات هم خصوصیات اهل کتاب، اشتروا به آیات الله ثمنا قلیلا، اشتروا به آیات الله ثمنا قلیلا، در مقابل آیات الهی پول اندکی گرفتن. فصدوا عن سبیله، پس باز داشتن از راه خدا. یهودی ها، علماء یهود چیکار میکردند؟
عرض به خدمت شما که آنها تحریف می کردند، تغییر می دادند، فتواهایی به نفع عوام خودشون صادر می کردند، در مقابل این فتواها پول می گرفتند. این هست اشتروا بآیات الله ثمنا قلیلا فصدوا عن سبیل. پس با همین تحریف ها، با همین فتواها، با همین دستکاری ها مانع راه خدا هم می شدن. فصدوا عن سبیل. مثلا در تورات اونها درباره رسول الله صلی الله علیه وسلم نوید آمده بود، بشارت آمده بود که این پیامبر مبعوث میشه، این پیامبر در آخر زمان می آید و مردم را دعوت می دهد. لذا اینها بود، اینها را تحریف می کردن، جابجا می کردن و از این طریق مردم را نمی گذاشتن حق را بفهمن. پس فصدوا عن سبیل یک مصداقش اینه. انهم ساء ما كانوا يعملون. اینها بسیار بد عمل می کردند و اینها کسانی هستند که مثل مشرکین اینها هم سرشون نه خویشاوندی میشه، نه تعهد و وفا بعهد. لا يرقبون في مؤمن الا ولا ذمه. درباره هیچ مؤمنی رعایت نمی کنند، هیچ نوع خویشاوندی را، هیچ نوع تعهدی را. و اولئک هم المعتدون. اینها هستند بالخصوص اینها متجاوزان. اما اینهایی که این همه خیانت و غدر می کنند، هم درباره تعهد، هم درباره کتمان حق، همینها اگر توبه کردن هم برادران دینی شما هستند. بس ببینید مشکل با ذاتشون نیست، مشکل با مرامشون هست. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ. اگر اینها توبه کردن، نماز را برپا داشتن، زکات را ادا کردن، فاخوانکم فی الدین. پس آنها برادران دینی شما هستند. و نفصل الآیات لقوم یعلمون. آیات را ما واضح و روشن بیان میکنیم برای قومی که بفهمند، بدانند. اما اگر پیمان شکستند، شما هم با توکل به الله با اونها بجنگید. پس همین سوره که میگویند قرآن سوره هایی دارد، در اون سوره ها چی هست؟ در اون سوره ها همیش دستور جنگ و دستور کمین و دستور کشتن و دستور بستن. اگر کسی کوچکترین انصافی در وجودش باشه، این آیات را دقت کند، مطالعه بکند در همین سوره که سوره جنگ هست، به اصطلاح سوره براءت از کفار و مشرکین است. در همین سوره شما میبینید چقدر مسلمانان توصیه میشه به این که رعایت کنند، وفا به عهد کنند و تعهدات را در نظر بگیرند، تقوا و خدا ترسی را مد نظر داشته باشند. با اونهایی بجنگند که اونها عهد شکن هستند، با اونهایی که پیمان خودشون را رعایت میکنن نجنگند. پس این هست حقیقت اسلام که میبینیم دشمنان چه اندازه بدنام کردند و چه اندازه بد جلوه میدهند. لذا الله میفرماید و این نکثوا ایمانهم. اگر آنها پیمانشان را شکستن، من بعد عهدهم، بعد از پیمان بستن با شما، و طعنوا فی دینکم، و در دین شما، طعنوا فی دینکم، شما را چیکار کردند؟ در دین مسخره کردند، طعنه زدند، در دین طعنه زدند، تمسخر کردند به دین شما، توهین کردند. فقاتلوا ائمة الکفر. با ائمه کفر بجنگید، چون اصل کسانی هستند که در رأس هستند، عوام تابع اونها هستند. اون ائمه کفر، ملاهایشون، سردارانشون، سیاسیونشون، کسانی که در رأس هستند، اونها در واقع چون تمام فساد و تمام مشکل از سمت و سوی اونها است، بقیه عموم مردم تابع اونها هستند. به این خاطر فرمود فقاتلوا ائمة الکفر. اینجا و طعنوا فی دینکم، درباره دین، طعنه در دین. اگر کسی دین ما را طعنه بزند، تمسخر بکند، توهین بکند
به قرآن توهین بکند، توهین بکند به رسول الله صلی الله علیه وسلم. اینا بالاخره مظهر دین ما اینها هستند، رسول الله و قرآن. چنانچه این روزا زیاد اتفاق میفته در بعضی از کشورهای اسلامی، حتی گاهی میبینیم یک غیر مسلمانی بیادبی میکنه نسبت به ساحت رسول الله، نسبت به قرآن. لذا دستور درباره اون چیه؟ بعضی از فقها میگویند که ملیت از او سلب بشه و همچنین او محاکمه بشه، به اشد مجازات گرفتار بشه. اما امام ابو حنیفه رحمه الله میفرماد که ملیتش سلب نشه، مجازات بشه. هر مجازاتی را برای صلاح میدونند. بسیاری از بلاد هستند، کشورهای اسلامی هستند که حتی مجازات اعدام و مجازات قتل برای غیر مسلمان هایی که نسبت به رسول الله صلی الله علیه وسلم توهین میکنند هم روا میداره. امام ابو حنیفه رحمه الله معتقد است که کسی که توهین میکنه او دستگیر بشه، بهش فرصتی هم داده بشه، مثل مرتد بهش فرصتی داده بشه که عذرخواهی بکند، از کلماتش برگرده، همونطور که توهین کرده علنی بگه که من غلط کردم، اشتباه کردم. اگر به این صورت کرد ملیت را از او سلب نکنید، همین کافیه. اما اگر مجازات شد طبق قانون اونجا، مثلا در کشور پاکستان قانونی را تصویب کردند و پاس کردند که توهین به رسول الله حکمش اعدام است. کسی عمدن به رسول الله توهین میکنه، پس اون همون چیزی که مجازات هست و قانون است همون را در نظر بگیریم، ملیت از او سلب نشه. چون خیلی ها بودن که در کنار رسول الله زندگی میکردن، ایمان نداشتن. اما این توهین هست. اگر کسی یک سری انتقادهایی میکنه، این انتقادهای همراه با توهین نیستند، درباره اسلام بالاخره اشکال وارد میکنه، این آزادی باید باشه. این آزادی باید مسلمانان سعی صدر داشته باشند. یعنی اگر میخواد انتقاد بکنه جوابش را باید بدیم. استدلال کردن علما از مسیحیان نجران که مسیحیان نجران آمدن بر توحید ایراد داشتند. خب پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم با خشونت با اونها رفتار نکرد، چند روزی نشست اشکالات اونها را جواب داد، قرآن هم داشت نازل میشد. اینجا حکومت دینی قائم شده بود، حکومت اسلامی. اونا قانع نمی شدند، اونا بر عناد خودشون بودند، تا اینکه دعوت به مباهله شد گفتن نه ما تسلیم میشیم، ما جزیه میدهیم. پس این اعتراض کردن بر اسلام بر خود رسول الله صلی الله علیه وسلم. حتی شما در سوره آل عمران خواندید که اگر شما بر حق هستید، چرا شما پیغمبر قبلت به بیت الله است، بیت المقدس نیست، چرا گوشت شتر میخوری، چرا عرض به خدمت شما در احد شما شکست خورده؟ این اعتراضات و انتقادات را اونا داشتند. برای اینها هیچ کسی اونها را نه محاکمه کرد نه زد. پس اینا باید توجیه بشند. اینقدر باید تندی و خشونت نباشه که هیچ کسی نتواند اظهار نظر بکند. کسی اظهار نظر به گمان خودش منطقی میکند، بهش مجال داده بشه، پاسخش داده بشه. دین اسلام الحمدلله از نظر استدلال بر همه غالب هست. لذا الله می فرماید که و این نکثوا فقاتلوا ائمة الکفر، اگر پیمان شکستن با رئیس رؤساشون بجنگید، انهم لا ایمان، اینها هیچ عهدی ندارند، بجنگید تا که لعلهم ینتهون، شاید برگردند. حالا اینجا ترغیب جهاد است بعد از وقوع نقض عهد از سوی کفار و مشرکین. الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم، آیا نمی جنگید با قومی که پیمان خودشان را شکستند و همو به اخراج الرسول، به اخراج رسول از مکه مکرمه مصمم شدند. و هم بدؤوکم اول مره، آنها بودند که آغاز کردند با شما پیمان شکنی را بار اول. اتخشونهم،
آیا شما از اونها می ترسید؟ از ساز و برگشان می ترسید؟ از جمعیت و کثرتشان می ترسید؟ فالله احق ان تخشوه، الله سزاوارتر است اینکه از او بترسید. این کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمن هستید. یعنی وقتی جنگ شد دیگه مرد باشید، ترسو نباشید. قاتلوهم، این وعده نصرت، بجنگید با این چنین پیمان شکنها. قاتلوهم، با اونها بجنگید. یعذبهم الله بأیدیکم، الله آنها را به دستان شما عذاب میده. و یخزهم، خدا اونها را رسوا میکنه. و ینصرکم علیهم، شما را الله یاری میکنه، بر آنها غلبه میده. و یشفی صدور قوم مؤمنین، الله تشفی میده، یعنی خنک میکنه دل قوم مؤمن را، شاد میشید، دلتون خنک میشه. لذا حالا که پیمان را شکسته فرصت بجنگ. و یذهب غیظ قلوبهم، الله تعالی زائل میکند، میبره غیظ قلوب اونها را با شکست اونها. البته بسیاری از زمین ها هستند که مقدر اونها ایمان هست، اشاره به اون توفیق اسلام. و یتوب الله علی من یشاء، الله رجوع میکنه بر هر کسی که بخواهد. والله علیم حکیم، هر چیزی را الله میداند و کارهایش همراه با حکمت است. بعد از این الله تعالی سرزنش میفرماید کسانی را که از جهاد عقب نشینی میکنن، میترسند. دشمن وقتی پیمان شکسته، دشمن وقتی شرایطی فراهم کرده که با او بجنگیم، اینجا دیگه ترس معنا نداره، اینجا بزدلی معنا نداره. و یکی از حکمتهای جهاد هم همینه، خدا میخواد که مشخص بکنن مجاهدین را، مخلصین را، تا از صف منافقین جدا بشه. ام حسبتم ان تترکو، آیا شما میپندارید رها میشه به حال خود؟ خدا هیچ حکمی مثل احکام جهاد بر شما فرض نمیکنه. این عرض کنم که علت جهاد، فلسفه جهاد. ولما یعلم الله الذین جاهدوا منکم، تا به حال الله مشخص نکرده اونهایی را که جهاد میکنن از شما، یعنی اونها را به میدان قرار نداده تا ظاهر بشه. ولم یتخذوا، آنهایی که تا به حال نگرفتن بغیر از الله و رسولش و بغیر از مؤمنین ولیجه. ولیجه یعنی دوست قلبی، دوست صمیمی، یعنی باید ثابت بشه اونی که واقعا قلبا خدا را دوست داره، پیغمبر را دوست داره، مؤمنین را، این باید مشخص بشه. والله خبیر بما تعملون، خداوند خبر داره به اون چیزی که شما عمل میکنید. ما كان للمشركين ان يعمروا مساجد الله شاهدين على انفسهم بالكفر، حالا که مسجد حرام و بیت الله فتح شد، حالا برای مشرکین دیگه اجازه نیست بیاین اینجا تعمیر بکنن. منظور از تعمیر چیه؟ بعضی میگه عبادت هست، آبادی مسجد با عبادت، آبادی مسجد با عابد هست. ولی مشرکی با توجه به اینکه عبادت اونها آمیخته شرک است، اونها اجازه ندارند. اما مشرکین اجازه ورود به مسجد دارند. حالا بحث مسجد الحرام جدا هست، بقیه مساجد اشکالی ندارد، ایرادی ندارد، کفار میتونن وارد مسجد بشند. در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم خیلی ها می آمدند و با آن حضرت ملاقات میکنند، بعضی ایمان می آوردند، بعضی ایمان نمی آوردند، کافر بودند. بسیاری از اسرای کفار اسیر بودند، اونا رو می آوردند در مسجد النبی خدمت رسول الله می آوردند، نشون می دادند. پس ورود کافر به مسجد ممنوع نیست. ما کان للمشرکین ان یعمروا، اما بحث اگر تعمیر باشد، نوع دوم تعمیر، مشرک میگه که من کمک میکنم این مسجد را من میسازم، آیا در این صورت اجازه هست؟ مالش را میتونیم قبول بکنیم؟ اگر ضرری دارد، اگر فردا
برای او حقی را ایجاد می کند نخیر. اما نه اگر ضرری ندارد پذیرفتن مالش هم اشکالی ندارد. ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد الله، برای مشرکین این حق و این اجازه نیست که مساجد الهی را تعمیر کنند در حالی که شاهدین علی انفسهم بالکفر، ای مقرین، اقرار میکنن، خودشون میگن که ما دین من کفری هست. اولئک حبطت اعمالهم، اینها اعمال صالحی که اگر کردن به سبب شرک برباد و فی النار هم خالدون، در آتش همیشه هستند. پس کار تعمیر مالکی هست. انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر، جزی نیست که تعمیر میکنه مساجد الله را اون کسی که ایمان دارد به خدا و روز آخرت، این اعتقاد مبدأ معاد. و اقام الصلاة، این عمله. و اقام الصلاة و آت الزکاه، هم نماز برپا می‌دارد هم زکات میده. ولم یخش الا الله، این عمل بود، این اخلاقه، از هیچ کسی نمیترسد بجز الله. فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین، توقع هست، امید هست اینها مهتدین باشند، اینها هدایت یافتگان به کجا؟ راهنمایی بشن به سوی بهشت، مهتدین الی الجنه. خب کفار می نازیدند به بعضی از اعمال خودشون. ما الان خواندیم اولئک حبطت اعمالهم و فی النار هم خالدون. اونا می گفتند که ما حاجی ها را آب میدیم، شربت میدیم، خدمت میکنیم، تعمیر میکنیم مسجد حرام را. ها این نکته را عرض نکردم که آیا روی این که آیا جائز هست که از پول اونها برای مسجد صرف بشه. حالا گفتیم که اگر برای اونها حق ایجاد میکنه نه، درست نیست. اما غیر از این هست، اشکال نداره پول اونها. بنای خانه کعبه با پول مشرکین بود، از زمان قبل در زمان خودشون بود، اما این زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم دیگه منهدم نکردن، برای همون بنا بود. پس با همون پولی بود که اونها صرف کرده بودند. لذا اینها چی می کردند؟ افتخار می کردند، افتخار که ما مسجد را درست کردیم، پول خرج کردیم، سقایه حاجی ها میکنیم، ستو میدیم، سویق میدیم، خدمت میکنیم، یه مهمان نوازیم. یه سری موارد این چنینی. الله تعالی میفرماید که ایمان که ندارید همه اینها پوچه. اولئک حبطت اعمالهم، الان شما خواندی. لذا الله میفرماید اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام، آیا شما قرار دادید سقایت حاجی ها را، یعنی سقایت الکفار الی الحاج، و همچنین تعمیر مسجد حرام را، این را برابر میدانید که من آمن بالله والیوم الاخر، مثل اون کسی که ایمان آورده به خدا، ایمان آورده و به روز آخرت ایمان آورده، و جاهد فی سبیل الله، مثل اون کسی که در راه الله جهاد میکند. آیا اینها با هم برابرند؟ لا یستوون عند الله، اینها پیش خدا برابر نیستند. والله لا یهدی القوم الظالمین، چنین قوم ظالم و مشرکی را که افتخارش این چیز هستن، خدا توفیق هدایت نمیده. حال برای همین مجاهدین، همین مؤمنینی که جهاد میکنند، این مؤمنینی که ایمان واقعی دارن، برای اینها بشارت است. الله میفرماید الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله، آنهایی که ایمان آوردن، هجرت کردن، جهاد کردن در راه الله، به اموالهم و انفسهم، با مال و جان، اعظم درجه عند الله، اینها درجهشان بیشتر است، اعظم است. پایینش بنویسید از اهل سقایه و عماره. از کی بیشتر است؟ از اهل سقایه و اماره. اونا میگفتن ما سقایه حاج میکنیم، ما عماره مسجد میکنیم. الله میفرماید اینها اجرشان اعظم است.
عند الله واولئك هم الفائزون. اینها کسانی هستند که فائزند، فائقند، کامیاب و رستگارند. یبشرهم ربهم، این بیان فائز است. فوز چیه؟ یبشرهم ربهم برحمت منه، رب آنها به اونها بشارت میده، اونها را خوشخبری میده به رحمتی از جانب خودش، و رضوان و رضایت پروردگار شامل اونهاست، و جنات لهم فیها نعیم مقیم، برای اونها جناتی هست، باغاتی هست که در آن جنات نعمتهای همیشگی هست، نعمتهای ابدی و سرمدی هست. خالدین فیها ابدا، همیشه در آن به صورت مؤبد میمانند. ان الله عنده اجر عظیم، الله پیش او اجر بسیار عظیم و بسیار بزرگ هست. حالا بعد از اینکه الله تعالی ذکر فرمودند مجاهدین را، حالا بعضی وقتها چیزهایی که مانع جهاد میشه اونها را ذکر میکنند. گاهی پدر و برادر و خانواده اینها نمیگذاره به جهاد، گاهی یعنی اینها نمیگذاره که چون اینها در اون صف هستند، گاهی اینها از انسان انتظاراتی دارند که در کنار اینها ببانیم، به خدمت اینها باشیم، و علاوه از اینها یک سری کسب و کارهایی هست، یک سری جذابیت‌های دنیوی هست، مغازه هست، باغ هست، گوسفند هست، اگر برم اینها تمام ترک می شوند. لذا الله تعالی می فرماید وقتی که جهاد لازم میشه و شما اینها را ترجیح بدید، این ترجیح دادن دنیاست. اون وقت منتظر عزت دیگه نباشید، منتظر ذلت باشید، چون جهاد عزت میاره برای انسان. شما جهاد را ترک میکنید به خاطر مغازه، به خاطر تجارت، به خاطر زن و فرزند. این سختترین آیه هست درباره جهاد. الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء. این صورت اول عرض کردم، صورتی که اونا در ردیف کفار هستند. شما پدران و برادران را دوست صمیمی نگیرید. ان استحبوا الکفر علی الایمان، اگر آنها ترجیح دادن کفر بر ایمان، به خاطر اونها جهاد نمی کنی. و من یتولهم منکم فاولئک هم الظالمون، اگر کسانی که دوستی کنن با اونها، اینها ظالمن، چون اونها مشرکند، اونها کافرند، بذارید فعلا، و نباید اونها مانع جهاد شما باشند. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم، اگر پدران شما و فرزندان شما و اخوانکم و برادران شما و ازواجکم همسران شما و عشیرتکم و خویش و تبار شما، قوم و قبیله شما، و اموال اقترفتموها، و اون مالهایی که شما کسب کردید، اقترفتموها اکتسبتموها، اون مالهایی که به دست آوردید کسب کردید، و تجارت تخشون کسادها، و همچنین اون تجارتی که شما از کساد اون تجارت و از بیرونقی اون تجارت می ترسید که اگر برید، و مساکن ترضونها، و همچنین مسکنها و ساختمانهایی که شما دوستشان دارید، می پسندید، اگر اینها همه و همه احب الیکم من الله و رسوله، محبوب تر باشن به سوی شما، از خدا محبوب تر باشن، از رسول خدا محبوب تر باشن، و جهاد فی سبیله، از جهاد در راه الله محبوب تر باشن، فتربصوا حتی یأتی الله بامره، اون وقت منتظر باشید که خدا امرش را بیارد. امر خدا چیه؟ عذاب دیگه، ای بعقوبت عاجلة و عاجلة. لذا بر ترک جهاد هرچی خدا میخواد بیارد ذلت برای مسلمان، منتظر او باشید.
والله لا یهدی القوم الفاسقین. خداوند قوم فاسق، کسانی که تمرد و سرکشی میکنند، از دستور خدا اونها را توفیق هدایت نمیده. لقد نصرکم الله. بعد از این خدا میفرماید آخه در جهاد و اجرای حکم خدا برای شما یا برای شما فتح و ظفر است. خدا کمکتون میکنه، خدا شما را نصرت میکنه. حتی اگر شکست بخورید هم شما را بعدا خدا نصرت میکنه. مثل این که هم در حنین و هم در مواقع بسیار زیادی، در میدانهای بسیار زیادی خدا شما را نصرت کرد. حنین متصل بعد از مکه مکرمه جنگ حنین اتفاق افتاد. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم با لشکر جرار آمد و مکه را فتح کرد، چند نفر بودن؟ 10,000 نفر. قبلا خواندیم مکه که فتح شد، هر وقتی که اسلام گسترش پیدا میکرد خطرات دشمن بیشتر میشد. دشمن در نزدیک مکه حنین بود. حنین اونجا قبیله، 2 تا قبیله بودن بسیار جنگجو، بسیار خطرناک. یکی هوازن، یکی ثقیف. بنو هوازن و بنو ثقیف. اینها اونجا زندگی میکردن، مردان جنگجویی داشتند. اما رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد از مکه به سمت حنین رفتند. وقتی که به سمت حنین رفتند، لشکر خود رسول الله که 10,000 نفر بود همراه بود. بعضی میگن 12,000 نفر بود. 2,000 و طبق بعضی روایت ها 4,000 نفر از اتقا و تازه مسلمان ها و اهل مکه هم با اونها همراهی کردند. لذا حدوداً 12,000 نفر و علی روایت 16,000 نفر اینها به سمت حنین رفتند. خب صحابه جنگ های قبلی را هم تجربه کرده بودند. در جنگ های قبلی تعدادشون هم از نظر جمعیت هم از نظر امکانات و تسلیحات بسیار در اقلیت بود. اما در اون جنگ ها خدای تعالی چه نصرت هایی کرده بود، چقدر یاری کرده بود. در بدر مثلا، در خندق، در همین فتح مکه خدای تعالی خوب نصرت کرده بود. لذا اینجا مقداری دلجم بودند و غرور کثرت جمعیت حالتی به اونها دست داده بود. کثرت جمعیت حالت غرور به اونها داده بود. می گفتن اون وقت که خیلی کم بودیم، هیچی نداشتیم، با چند تا شمشیر پیروز شدیم. حالا که اینقدر زیاد هستیم، الان که بالاخره این آب خوردنی هست. تعبیر بنده هست، من عرض می کنم. یعنی اونا گفتن راحت فتح میشه. اهل حنین چند نفر بودن؟ 4,000 نفر بودند. مردان جنگجویشون 4، الان 8,000 هم گفتن، 4,000 بودند. و وقتی که صحابه رفتند، جنگ که در گرفت، ابتداءً به راحتی اونها را شکست دادند. ولی اونها مردان عرض کنم که صاحب تاکتیک بودند و تیرانداز هم بودند. بعد از اینکه اونها را شکست دادند، در میدان تنگ مانندی بود. در اون میدان مشغول جمع‌آوری غنایم بودند. غنایم خیلی زیادی به دست آمد، تا اینکه اونها بر کوها مشرف بودند، سنگر بسته بودند، شروع کردن به تیراندازی. مسلمان فکر کردن تمام شد دیگه. شروع کردن از هر طرف تیر میبارید. دیگه اینجا خیلی سخت شد برای مسلمان، همه فرار کردند. رسول الله صلی الله علیه وسلم با تعدادی 10-12 نفری در میدان ماندند. حضرت رسول صلی الله علیه وسلم بود، ابوبکر بود، عمر بود، علی بود، عباس بود، ابو سفیان بن حارث بود. لذا افرادی محدود بودند که در کنار رسول الله بقیه رفتند. اینجا بود آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمود انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. آخه دروغی در کار نیست که ما فرار. شما چرا فرار میکنی؟ عباس را گفتن
صدا بزن. عباس صدایش خیلی بلند بود، صدا زد مسلمانان را برگردید به سوی رسول الله. دیگه همه برگشتند و خیلی سخت بود برای مسلمان، تا اینکه ضد حمله انجام دادن، ضمن اینکه تلفات دادن، بالاخره مشرکین را شکست دادند. خداوند هم اینجا نصرت فرمود، فرشتگان را فرستاد. پس الله عزوجل می فرماید خداوند شما را یاری کرد در جهاد، ولو اینکه گاهی اشتباهی هم بکنید هم بالاخره شکست نیست، عاقبت خدا شما را یاری میکنه، کمک میکنه. الله می فرماید لقد نصركم الله في مواطن كثيرة و یوم حنین، همانا الله یاری کرد شما را در مواطن و میدان های زیادی مثل بدر و غیره و روز حنین. اذ اعجبتكم كثرتكم، وقتی که در شگفت و در تعجب واقع کرد کثرت شما را، فلم تغنی عنكم شیئا، اما این کثرت دفع نکرد از شما چیزی را. و ضاقت علیکم الارض بما رحبت، زمین بر شما تنگ شد، عرصه بر شما تنگ شد، بما رحبت، با وجود فراخیش. ثم ولیتم مدبرین، سپس شما برگشتید پشت دهنده، یعنی پا به فرار گذاشتید، گریختید. اما خداوند عزوجل شما را یاری کرد. ثم انزل الله سکینته على رسوله و على المؤمنین، سپس خداوند عزوجل سکینه یعنی امداد غیبی نازل کرد بر رسولش و بر مؤمنین، بر قلب مؤمنین. خدا دوباره شما را تقویت کرد. و انزل جنودا لم تروها، الله عزوجل فرشته ها را فرستاد، جنودی فرستاد، لشکریانی فرستاد، لم تروها، شما نمیدیدید. و عذب الذین کفروا، و الله تعالی عذاب داد با قتل و هزیمت آنهایی را که کفر کرده بودند. و ذلک جزاء الکافرین، این جزا و پاداش کافران است. ثم یتوب الله، اما بعدا خداوند خیلی را توبه نصیب کرد. یتوب الله، الله رجوع کرد. من بعد ذلك على من یشاء، بعد از این بر هر کسی که خواست. ای هم الذین اسلموا، کسانی که ایمان آوردن. والله غفور رحیم، خداوند بخشاینده و مهربان است. لذا خداوند عزوجل شما را چگونه فتح و ظفر نصیب کرد. پس نترسید، نه هراسید، در دستور خدا، در اطاعت از فرمان خدا فتح و ظفر است. و بعد از این الله عزوجل ذکر می فرماید درباره مشرکین، خباثت اونها، نجاست اونها به خاطر شرکشون. از این به بعد اونها اجازه حضور در بیت الله ندارند، اجازه حضور در مراسم حج ندارند. اون که عرض کردم بعد از این ممنوع شد بیت الله، مسجد الحرام برای اونها ممنوع شد. فلا یحجوا ولا یعتمروا کما كانوا یعتمرون فی الجاهلیه، دیگه حج نکنند، عمره هم نکنند. و فلا یقرب المسجد الحرام، منظور حرم هست، کل حرم جز مسجد الحرام هست. لذا اجازه دخول و ورود از این به بعد ندارند. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، انما المشركون نجس، جزی نیست که مشرکان به دلیل عقاید خبیثهشان، عقاید شرکیشان نجس هستند. فلا یقربوا المسجد الحرام، این نجاست حکمیه. پس حکم اینه نزدیک مسجد حرام نیایم بعد عامهم هذا، بعد از این سال، دیگه بعد از این سال اجازه نداره. وقتی که اجازه نیافتند، حالا یک خطری بود. اون خطر این بود، خطر مشکلات اقتصادی، چون که بیشترین تجارت ها را کی انجام میداد؟ مشرکین. اون زمان تاجرهای اصلی اینها بودند.
سفرهای به شام داشتن، سفرهای به یمن داشتن، هر وقت می آمدن کالاهایی می آوردن. دیگه وضعیت مکه و اهل مکه خوب بود. اینها که اجازه داشته نباشن بعد از اون دیگه کاروانهای تجاری اینها هم حرکت نمی کنند. اون وقت ما تحت فشار میشیم، ما مسلمانان. فقر فشار میاره، مشکلات اقتصادی فشار میاره. چه باید کرد؟ الله تعالی میفرماید اگر شما از فقر میترسید خداوند شما را به ان قریب مستغنی میکند، مستغنی میکنه، بینیاز میشید از کاروانهای تجارت اهل مکه، قریش مکه، مشرکین. شما بینیاز میشید. لذا چطور شد؟ این بود که الله تعالی وعدهش را تکمیل کرد. اولا باران خوب و حسابی آمد، مکه خوب آباد شد، تمام وادیهایش پر آب شد. دیگه وقتی که آبادی باشه کسی گرسنه نمیماند. بعداً بسیاری از قبائل ایمان آوردند، قبائلی که اهل نجد بودند، اهل قباله، اهل حرش، اینا ایمان آوردند. و بعداً اینا هم آدمهای کاروانی و تجاری بودند. بعداً کاروانهای اینها که تازه مسلمان هم بودند به مکه رفت و آمد داشت. دوباره اهل مکه را خدا بیش از پیش داد. لذا خداوند همونطور که فرمود که شما نترسید، خدا شما را مستغنی میکنه. خداوند مستغنی کرد. چنانچه علامه آلوسی نوشته وقد انجز الله وعده، خداوند این وعده را که در این آیه فرموده این وعده را کامل کرد. به ان ارسل السماء علیهم مدرارا، باران زیادی آمد. و وفق اهل نجد و قبالة و حرش، این سه تا قبیله را خداوند موفق کرد. فاسلموا، اسلام آوردند. و حملوا الیهم الطعام، بسوی مکه اهل مکه چی می بردن؟ غذا می بردن. و ما یحتاجون الیه فی معاشهم، هر چی که نیاز داشتن در زندگی خودشون اینا همه از شهرهای دیگه می آوردن. بعداً علاوه از اینها ثم فتح علیهم البلاد، شهرهای دیگه هم فتح شد. والغنائم، غنائم زیادی به دست مسلمانان افتاد. و توجه الیهم الناس من کل فج عمیق، از هر راه دور و نزدیک مردم متوجه اهل مکه شدن. همه می آمدن. می دونید وقتی رفت و آمد باشه دیگه همه چیز فراوان میشه، آبادی میاد. پس خداوند همونطور که فرمود دیگه اینها را از کاروانهای تجاری قریش مستغنی کرد. الله می فرماید و ان خفتم عیلة، اگر شما می ترسید از فقر می ترسید، فسوف یغنیکم الله من فضله ان شاء، ان قریب خداوند شما را مستغنی می کند از فضلش اگر بخواهد. یعنی یفتح بابا آخر فی الرزق، در دیگری می گشاید. خدا اگر از حکمت ببندد دری، ضروری فضل و حکمت گشاید دیگری، در دیگری را خدا باز میکنه. ان الله علیم حکیم، الله هر چیزی را میداند، کارهای خدا با حکمت است. قاتل الذین، لذا شما دستور خدا را اجرا کنی. این دستور خدا، این مدعای هم سوره انفال است هم سوره توبه، اصل این جهاده. قاتل الذین لا یؤمنون بالله ولا بالیوم الاخر، بجنگید با آنهایی که ایمان ندارن به خدا و نه به روز معاد. ولا یحرمون ما حرم الله و رسوله، و حرام نمی کنند اون چیزی که حرام قرار داده الله و رسولش، یعنی میتا ما اهل لغیر الله. ولا یدینون دین الحق، آنهایی که متدین به دین حق نمی شوند با اینها بجنگید، هر که باشند، چه اهل کتاب باشند چه مشرکین باشند. ولا یحرمون ما حرم الله و رسوله ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الكتاب، این بیان الذین لا یؤمنون است، یعنی کسانی که کتاب داده شدند، از آنهایی که کتاب داده شدند یا کتاب داده نشدند. حتی یعطوا الجزیة عن ید و هم صاغرون،
3 صورت بود که گفتیم جهاد متوقف میشه، این 4مین صورت. پس جهاد برای ایمان آوردنشون نیست. اگر ایمان آوردند جهاد نیست، اگر پناه خواستند هم جهاد نیست، اگر معاهده بود پیمان بود هم جهاد نیست، اگر جزیه دادند هم جهاد نیست. من الذین اوتوا الکتاب، از کسانی که کتاب داده شدند، حتی یعطوا الجزیه عن ید، حتی که جزیه را با دستان خودشون بدند، یعنی با طیب خاطر. و هم صاغرون، صاغرون به معنای اون متبادرش و معروفش اینجا نیست، یعنی با ذلت، به اون معنی نیست. و هم صاغرون یعنی تابع دست قانون شما باشند. و هم صاغرون یعنی منقادون لحکم الاسلام، حکم اسلام را چی بشن؟ اطاعت کنند. به این معنی هست، به معنی ذلیل و خار و فلان نیست. البته کسی که میاد تسلیم میشه قانون شما را قبول میکنه، این دیگه به معنی شکستش است. شکست یعنی ذلت، نتیجه همون میشه. ولی اون تعبیر بکار برده نشد، به اون صورت ترجمه نشه. و هم صاغرون همه نوشتند ای منقادون لحکم الاسلام، حکم اسلام را چی؟ تابع میشن. خب حالا جزیه چیه؟ جزیه مبلغی هست که از کفار گرفته میشه. در مقابل چی گرفته میشه؟ بسیاری جزیه را یه ظلمی مینامند. در دین میگویند که یه پول مفتی میگیره، در مقابل هیچی نیست. ببینید، عرض کنم که این پول مفتی نیست، این در مقابل این هست که بالاخره این کفار مربوط به این کشور هستند یا نیستند؟ مربوط به این کشور هستند. خب در بسیاری از منافعی که مال این کشور هستند اونها شرکت ندارن. مثلا در جهاد نیستند. جهاد حفاظت از حدود اسلامی هست. جهاد یعنی ایستادن در مقابل دشمنان که اینجا تعرض نکنن. جهاد برای امنیت خود همین افراد، هم مسلمانان هم کفار. لذا همه اینها جهاد در مقابل اینها که در اون جهاد شرکت نمی کنند، اینها چون مسلمان نیستند، بنابراین در عوض این همه حراست و حفاظتی که از اونها میشه، اونها عوض میدن. پس این در عوض کاری که برای اونها میشه. اگر محصولات زمین، اگر زمین دارند، محصولات زمینشون را یک بخشی میدن که اسمش خراج است. اگر اهل زمین نیستن، اهل تجارت هستند، بالاخره یه مبلغی سالانه میدهند که این مبلغ را به عنوان چی میدن؟ به عنوان جزیه میدن. حالا ببینید، این مبلغ از همه کفار گرفته نمیشه، پس معلوم میشه در مقابل کفر نیست. اگر این در مقابل کفر بود، از بچه ها هم گرفته میشد، از زن ها هم گرفته میشد، از کهنسال ها و پیرمردها گرفته میشد. از اونها گرفته نمیشه. معمولا این جزیه را از چه کسانی میگیرند؟ از کسانی که میتوانند بجنگند و نمی جنگند، از کسانی که میتوانند کسب و کار داشته باشند. پس اگر این جزیه در مقابل کفر اونها بود، چون شما کافرید باید پول بدید، اون وقت باید از زنها هم گرفته میشه، اونها هم کافرند، بچه هم کافرند، پیرمرداشون هم کافرند. ولی در مقابل اون نیست. تمامی کسانی که اعتراض میکنن اعتراضشون بیجاست. این در عوض اون مردانی که توان جنگ دارن ولی نمی جنگن، وظیفه خودشون را عمل نمی کنن، عوض اون چی میشه؟ از اونها جزیه گرفته میشه. مبلغ هر اندازه ای که حاکم، امیر مسلمانان، خلیفه مسلمانان مصلحت بداند. سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه از بعضی ها 12 درهم سالانه می گرفتن، سال. از بعضی ها 24 درهم می گرفتن، از بعضی ها 48 درهم می گرفتن برای 1 سال. لذا حالا زیر چتر حکومت اسلامی هر کاری که اونها میکنن، تجارت، داد و ستاد به شرا، ولی این را بپردازند. پس این هست حقیقت جزیه و این ظلمی نیست.
عیناً از مسلمانان چی گرفته میشه؟ زکات. اگر زمینی دارد از کفار خراج گرفته میشه، از مسلمان عشر و نصف عشر گرفته میشه. اگر زمینی ندارند، تجارتی دارند، از کفار جزیه گرفته میشه، از مسلمانان چی گرفته میشه؟ زکات گرفته میشه. بنابراین این نیست که بگیم تبعیض است برای کفار است، برای مسلمانان هم هست. حتی یعطوا الجزیه عن ید، یعنی به دستان خودشون بدن و منقاد بشن. خب حالا ببینید اینا تمام دلایل جهاد بود. دلایل جهادشون سرکشی اونها، تمرد اونها، پیمان شکنی اونها. با اهل کتاب هم خواندیم جهاد بشه، چون که اینها بدترین کفر را میکنند. الله می فرماید وقالت الیهود عزیر ابن الله. یهود میگن عزیر فرزند خداست. علامه سید احمد پالنپوری رحمه الله در تفسیر خودشون نوشتند که با بسیاری از یهودی ها ملاقات کردم، امروزه میگن ما اعتقاد به این نداریم. در گذشته بعضی ها داشتن، اون زمانی که نزول قرآن بوده. البته اینها عزیر را ناجی خودشون میدانند. امروز یهودیت عزیر را چی میداند؟ ناجی میداند. چطور؟ زمانی که عمالقه یورش برد بر بیت المقدس و تمام یهودی ها را تارومار کرد و شهید کرد، بسیاری را اسیر کرد، تمام کتابهایشون را سوخت، تورات کلن از بین رفت و در میان اون اسرا حضرت عزیر هم بود. در میان اسیران عزیر هم بود. بعدن که خداوند به اینها آزادی داد، کتاب تورات را نداشتند، عزیر علیه السلام در میان یادداشت هایی که داشت دوباره تورات را نوشت. لذا خیلی خوشحال شدند. برای اونها یک تولد جدیدی برای تورات بود. لذا بعد از اون به عزیر اعتقاد داشتند، عزیر را ناجی می گفتند. اما برخی از قرآن معلوم میشه که در همون زمان، بعد از اون زمان عزیر را چی می دانستند؟ فرزند خدا. وقالت اليهود عزیر ابن الله وقالت النصارى المسیح ابن الله. نصارا میگوید مسیح فرزند خداست. ذلك قولهم بافواههم. این سخن با دهانشان، با زبانشان میگویند. این سخنی که میگویند یضاهئون قول الذین کفروا من قبل، مشابهت داره با قول کفاری که کفر کردن قبل از این، یعنی مشرکین. قاتلهم الله. لعنت خدا بر اینها باد با این کفرگوییشان. انا یؤفکون. به کدام سمت اینها به انحراف کشیده می شوند. حالا دلیل این کفرگویی چی هست؟ علما و دراویش اونها برای اینها چیکار می کردند؟ این خرافات را درست می کردند. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. آنها گرفتند احبار خودشان را، علماء خودشان را، و رهبانهم و دراویش خودشان را، رب بغیر از خدا. رب بغیر از خدا. ببینید رب بغیر از خدا یعنی چی؟ ربوبیت تنها این نیست که انسانها او را سجده بکنند، بلکه اگر به حرف او در مقابل حرف خدا گوش کنند، هم این چی هست؟ رب گرفتن او. این نکته را توجه بکنید. این امروز هم هست. امروز هم ما وقتی میگیم خیلی مردم انسانها را عبادت میکنند، خب شاید مثل گذشته مشرکین اینکه سجده بکنند به این صورت نیست، اما حرام اونها را حرام بدانند، حلال اونها را حلال بدانند در مقابل دستورات خدا. این به رب گرفتن هست. چون وقتی که این آیه نازل شد، یکی از اصحاب حضرت عدی ابن حاتم، قبلا مسیحی بود، فرزند حاتم طایی، این خدمت رسول الله هم گفت یا رسول الله اینطور نیست، ما هیچ وقت اونها را سجده نمی کنیم، نکردیم. هیچ یک از
در همون دین گذشته که من بودم هیچ وقت احبار و رهبان را هیچ کسی سجده نکرده، عبادت نکرده. رب به این معنی او فهمید. رسول الله صلی الله علیه وسلم از او سوال کرد آیا هر چیزی که اونها میگفتن حلال حلال میدانستند، هر چیزی که اونها میگفتن حرام حرام میدانستند؟ گفت بله این بود، هر چی که اونها میگفتن. فرمود همین رب گرفتنی اونها. همین که او وقتی که میگه، حالا خیلی از دیکتاتورها هستند در مقابل فرامین خدا و خیلی از اون رؤسای جمهور، رهبران کشورها که قانونی وضع میکنن، این قانونشون در مقابل قانون خداست. همیشه بنده نمونه عرض کنم برای شما. مثلا قانون خدا حجاب است. این قانونی وضع میکنه که در مدارس و دانشگاه ها و نمیدونم ادارات دولتی هیچ خانم اجازه نداره با حجاب بیاد، باید سرلخت بیاد. مثل قوانین کشورهای فرانسه، بعضی از کشورهای به نام مسلمان هم همینه. حالا وقتی که قانون او را انسان در مقابل قانون خدا درستتر میدانه و از او اطاعت میکنه، حالا گاهی یک حالت اجباری هست، مسلمانان سختی میگذارن، اعتراضشون را میکنن، فرق میکنه. اما وقتی که قانون اون را میگه این درسته، همین آزادی خوبه، این دیگه او را، اون پادشاه خودش را رب گرفته دیگه. رب گرفتن دیگه یعنی چیه؟ دستوری را بر دستور خدا چی میده؟ ترجیح میده. یا دستور خدا چی هست؟ نماز هست، او میآید به خاطر مصلحت حکومتش نماز را قدغن میکنه، اذان را ممنوع میکنه، شهروند هم ازش حمایت میکنه. این رب گرفتن او هست. لذا هر چیزی که او حلال میدونه حلال، حرام میدونه حرام، این رب گرفتن است. علامه نصفی نوشته حیث اطاعوهم فی تحلیل ما حرم الله و تحریم ما احل الله. از اونها در این مسائل اطاعت می کردند کما یطاع الارباب فی اوامرهم و نواهیهم. لذا الله می فرماید اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. آنها علماء خودشان را، دراویش خودشان را ارباب گرفتن بغیر از الله، و بالخصوص والمسیح ابن مریم، مسیح را رب گرفتن، در حالی که در تمام کتب آسمانی به اونها دستور داده شده بود و ما امروا الا لیعبدوا الها واحدا. آنها امر نشده بودند، دستور داده نشده بودند مگر اینکه عبادت کنند معبود یگانه را، اون معبود یگانه ای که لا اله الا هو، نیست هیچ معبودی لایق عبادت بجز اون معبود. سبحانه، اون از داشتن شریک پاک است. سبحانه عما یشرکون، پاک است از آن چیزی که اونها با خدا شریک میگیرند. و اینها با این کارهای خودشون میخواستند که چراغ ایزد را خاموش کنند. منظور از نور الله چی هست؟ یطفئو نور الله. نور الله یعنی دین الله، دین الاسلام. یریدون ان یطفئو نور الله بافواههم، آنها میخواستن خاموش کنن نور الهی را، یعنی چراغ دین اسلام را، به افواههم، با دهانشان، با اعتراضات خودشان. اما و یأبی الله الا ان یتم نوره، الله انکار می کند و نمی پذیرد مگر اینکه نورش را تکمیل می کند. ولو کره الکافرون، گرچه کافران نپسندند، خوششون نیاد. و چطور خدا تکمیل می کند؟ این نمونه تکمیل است. هو الذی ارسل رسوله بالهدى، الله آن ذاتی است که رسولش را همراه با هدایت و قرآن فرستاد و دین الحق، همراه با دین اسلام فرستاد. لیظهره علی الدین کله، تاکه آن را غالب بگرداند بر همه ادیان. ولو کره المشرکون، گرچه مشرکان نخواهند. حالا غلبه دین اسلام، این بحث را قبلا خدمت شما عرض کردم.
از نظر استدلال که هیچ وقتی کسی نمیتوانه بر اسلام غلبه کند. اسلام همیشه دلائل عقلی و نقلیش بر تمام مباحث، بالخصوص مباحث عمده و ریشه‌دار مثل توحید و معاد، بسیار قوی هست. لذا از نظر استدلال و هم رسالت رسول الله صلی الله علیه وسلم که این رسالت از کتابهای خودشون هم ثابته، هیچ کسی نمیتونه از نظر استدلال غالب بشه. اما در میدان هم تا مادامی که مسلمانان بر مسیر حق باشند و انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، چنانچه در گذشته ثابت شده. یا ایها الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان. یکی دیگر از دلایل جهادی، نه تمام دلیل جهاد بودند، حالا کفر و شرک که در گذشته ذکر شد، فساد، بعد عهدی، عهد شکنی و دیگه مشکلات، اینها دلایل جهاد بودند. یکی از دلایل جهاد چی هست؟ اینه که احبار و رهبانشان هم مال مردم را بالا می کشیده، هم جلوگیر راه خدا بودند، نمی گذاشتند مردم به سمت دین اسلام بیایند. خب لا یأکلون اموال الناس بالباطل، میدونید که فتوا میدادن به مردم، رشوه میگرفتن، بیشترین رشوه را ملاهای یهود میگرفتند، در مقابل قضایا به نفع اونها فیصله میکردن، پول میگرفتند. تورات را طوری تفسیر میکردن به نفع اونها پول میگرفتن، عوض میگرفتن. همونطور که خیلی از قضات میگیرن از مردم، عرض کنم که میلیون میلیون میلیارد میلیارد میگیرن، به نفعشون فیصله میکنند. مجرم اصلی تبرئه میشه، کسی دیگه مجرم میشه و پایدار میره. اینا هست. یکی از دلایلی که با اینها جهاد بکنید همینه. دوم این که از راه خدا باز میداشتند. از راه خدا چطور باز میداشتند؟ بعضی میگویم باز داشتن از راه خدا یعنی علائم نبوت رسول الله صلی الله علیه وسلم که در کتابهای اونها بود، اینها را تحریف میکردند، اینها را تغییر میدادند و حقیقت را به مردم نمیگفتند تا مردم اسلام نیاورند. لذا الله میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، ان کثیرا من الاحبار والرهبان، همانا بسیاری از علمایشان و همچنین بسیاری از دراویششان، لا یأکلون اموال الناس بالباطل، البته که میخورن مال عموم مردم را به باطل، از طریق باطل، و یصدون عن سبیل الله، و باز میدارن از راه الله، از راه خدا، با شبهات، با القاء شبهات باز میدارن. پس این الحاد در دین است. با این ملحدین باید جهاد کرد. و همچنین یکی دیگر از دلائل انکار زکات است. انکار، چنانچه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه با منکرین جنگیده. اما اینجا وعید آمده برای کسانی که زکات نمیدهند. والذین یکنزون الذهب والفضة، کسانی که کنز میکنند، ذخیره میکنند طلا و نقره را و خرج نمیکنند در راه الله. علما نوشتند اگر کسانی که زکات مالشون را میدن هر اندازه مال اندوخته بکنه، این کنز حساب نمیشه، چون حق مال را داده. کنز یعنی خزانه که برای انسان در این آیه وعیدش آمده، در صورتی هست که حقش پرداخت نشه. لذا الله می فرماید والذین یکنزون الذهب والفضة، آنهایی که انبار می کنند طلا و نقره را، ولا ينفقونها فی سبیل الله، خرج نمی کنند آن را در راه الله، فبشرهم بعذاب علیم، اونها را مژده بده به عذاب دردناک. در چه روزی؟ یوم یحمى علیها فی نار جهنم، روزی که داغ میشه بر آن در آتش جهنم. عرض کنم که داغ میشه همین طلا و نقره بر اون انسان، فتکوا، برای اون انسان، بعدن تکوا یعنی اونجا گرم کرده میشه، یحمى علیها، و اینجا داغ میشه، میسوزانند به وسیله اون جباههم، پیشانی اونها را، جباههم و جنوبهم،
و سوزانده میشه پهلوی اونها و ظهور پشت اونها. پیشانی به خاطر ذلت، پشت و جنوب به خاطر اینکه اینجا حساستر، درد بیشتر میاد و به اونها گفته میشه هذا ما کنستم لانفسکم، این اون چیزی است که برای خودتون انبار و کنز کردید، فذوقوا ما کنتم تکنزون، اون چیزی که ذخیره کردید بخورید بچشید. ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في کتاب الله. دلیل دیگر از دلائل جهاد. مشرکین هر چیزی را تحریف می کردند. ببینید یکی از دستکاری های مشرکین این بود که ماهای خدا را دستکاری می کردند و احکامشون را جابجا می کردند. مثلا ماهای سال چند تا هستند؟ 12 ماه هستند. بعضی از این ماها ماه حرام بودند، بعضی از این ماها ماهای حرام و بعضی مثلا ماهای حج بودند. گاهی به خاطر یک مصلحتی که مصلحت تجارت، مصلحت کاروانی، مصلحت دزدی، هر مصلحتی که بود، گاهی حج را تغییر میدادند. عرض کردم در سال 9 هجری اونا 10 روز به ایام حج اضافه کردند که مکه فتح شده بود. و گاهی ماهای حرام را جابجا می کردند، چون در ماهای حرام اونا خودشون هم تقید داشتند، مقید بودند. در ماهای حرام هم نمی جنگیدند، هم به سمت اون دزدی های خودشان، راهزنی های خودشان و حمله به کاروان ها نمی رفتند. می گفتند ماه حرام است، باید احترام این ماه را حفظ کرد. ماهای حرام می دونید که رجب هست که جدا هست از بقیه ماها، و بعد ذی قعده، ذی حجه، محرم، این 3 ماه هستند. لذا گاهی پیاپی اینها اگر هم جنگ نکنند یا اینکه بالاخره به کاروانی حمله نکنند، پیاپی برایشون مشکل بود، از گرسنگی فشار می آورد. لذا می گفتند امسال سفر و محرم جابجا شدند. سفر آمده به جای محرم، یعنی بعد از ذی حجه حرام نیست و حرمت رفته 1 ماه عقب. این را میگن نسی. نسی یعنی چی؟ تأخیر، عقب انداختن، جابجا کردن. لذا بستگی داشت شرایطشون چه شرایطی بود. علامه آلوسی نوشته ان العرب كانوا اذا جاء شهر حرام، اگر شهر حرام مثلا می آمد و هم محاربون، در حال جنگ بودن، می گفته امسال این شهر حرام نیست، احلوه و حرموا مکانه شهرا آخر، این را ماه حلال می دانستن، به جای اون یه ماه دیگر را حرام. فیستحلون المحرم و یحرمون سفرا، مثلا محرم را 1 سال مثلا حلال می دانستن، سفر را حرام. این نصیحت است. بعضی احمق ها که بر علیه قرآن خورده میگیرند، ایراد میگیرند، قرآن را نمیفهمند، درک نمیکنند. مثلا این آیه یکی از آیاتی هست که بعضی از مستشرقین و بعضی از آخوندهای مسیحی اعتراض گرفتند. اینا چی گفتن؟ گفتن قرآن گفته انما النسیء زیادة فی الکفر. نسیء یعنی تأخیر کردن، کفر بیشتری هست. حالا چه تفسیری کرده؟ یک کتابی که اینجا خونده میشه و در جواب اشکالاتی هست که اون اشکالات را بر علیه قرآن مطرح میکنه. اصل صاحب کتاب فردی هست به نام عبدالله فادی. این عبدالله فادی نوشته که مسلمان ها مفهوم این آیه این هست که اگر تاریخ را با حساب شمسی حساب کردی این کفره، چون که با حساب قمری سال قمری چی هست؟ 11 روز کمتر هست از سال شمسی. سال شمسی 10 روز تا 11 روز، 10 روز و چند ساعت، نزدیک 11 روز. سال شمسی از سال قمری چی است؟ بزرگتر است. حالا اگر با حساب شمسی حساب بکنیم، با حساب شمسی حساب بکنیم، مقداری چی میشه؟
طولانی تر میشه، هر چیز عقب میفته. اما اگر قمری حساب بکنیم ماه کوتاه‌تر هست، هر چیز جلو میفته. پس این که قرآن گفته انما النسیء زیادة فی الکفر، تأخیر در صورتی میشه که با حساب شمسی حساب بکنیم. لذا از نظر مسلمانان و از نظر قرآن حساب کردن هر چیزی با حساب شمسی کفره. این تنگ نظری قرآن علیه بالله میگه، در حالی که این کودن نمیفهمه مفهوم آیه چی هست. اصلا بحث تاریخ نیست، بحث شمسی و قمریش نیست. گرچه قبلا دیروزم خدمت شما عرض کردم که با توجه به اینکه الله عزوجل شب را حساب کرده و لیالی را حساب کرده، ما گفتیم حساب از شب در صورت میشه که با حساب قمری حساب بکنیم. وقتی که بنابراین ترجیح این هست که ما مسلمانان تاریخهای خودمون را قمری بکنیم، به دلیل اینکه تمام ماهای عبادی ما بر اساس حساب قمری هست. ماه رمضان را شما نمیتونید با حساب شمسی پیدا بکنید، با ماه مگه پیدا بکنید. ماه حج را هکذا، ماهای دیگر حرام را هکذا. پس بهترین است که مسلمانان حسابشون با حساب قمری باشه. اگر با حساب شمسی باشه هم ایرادی نداره، اشکالی نداره، در صورتی که اون حساب قمری را هم چی بکنند؟ حفظ بکنند، تقویم قمری را هم داشته باشه. مثل امروز که اکثر بلاد اسلامی الا ماشاءالله اکثر بلاد اسلامی شمسی حساب میکنند، ولی حساب قمری را هم در کنارش دارن، تو تقویم هم هست. لذا این اشکالی ندارد. ولی معنای آیت اصلا چیزی دیگه است، مفهوم آیت چیزی دیگه است. این بیچاره از اون آیه و مفهوم آیه خبری ندارد. لذا این را به حساب شمسی و قمری میبره، ربط میده و میگه اگر حساب شمسی حساب بشه دیرتر میشه. الله تعالی میفرماید ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا فی کتاب الله، تعداد ماها پیش خدا 12 تا هستند. فی کتاب الله یعنی طبق احکام شرعی. یوم خلق السماوات والارض، از اون روزی که آسمان و زمین را آفرید، همین 12 ماه. منها 4 حرم، 4 تا ماه حرام هستند. ذالک الدین القیم. ببینید حالا بحث تحلیل و تحریم بود. گفتیم که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، اون بحث مسیحیت و یهودیت بود. بعد از این بحث مشرکین آمد. همه اینها اشکال کارشون این بود که حلت و حرمت را خودشون تعیین میکردند. حضرت عدی به رسول الله همین فرمود که ما کسی را سجده نکردیم در دین مسیح، هیچ عالمی را، هیچ درویشی را. رسول الله فرمود آیا حرامش را حرام می دانستید؟ حلالش را حلال می دانستید؟ گفت بله این بود. پس همینه، رب گرفتن همینه. پس حلال ملاها را حلال می دانستن، حرام اونها، ولو که خلاف حلت و حرمت الهی بود. مشرکین هم از طرف خودشان هر چی که اونها می گفتن حلال حلال، هر چی که لذت شرایط سیاسی خودشون را نگاه می کردن. اینکه انسان دین را بیاره تابع سیاست قرار بده. دین ما هیچ وقت نباید سیاسی بشه. سیاست ما چرا؟ شیخ تعبیری فرموده سیاست ما باید اسلامی باشه. سیاست اسلامی یعنی چی؟ یعنی صداقت، یعنی عدالت، یعنی برابری، یعنی حق تمام اقشار را رعایت کردن. ولی دین نباید چی بشه؟ سیاسی بشه. یعنی ما بر اساس مصالح حکومت خودمون بیایم احکام دین را جابجا بکنیم. حالا مثلا مصلحت حکومت ایجاب میکند که بزن، شکنجه بده، به زور اعتراف بگیر، فلان کن، حالا همین بشه عین دین. اسلام اینه گفته. این دین را بدنام میکند. یا اینکه بالاخره مصلحت سیاست هر حکمی از احکام را میخوای جابجا بکن و دین بیا تابع سیاست بشه. این بدترین چیز، بزرگترین ضربه را به دین همین میزنه. اما اگر
سیاست و حکومت بیاد دینی بشه، یعنی تابع دین بشه، که دین عرض کردم تمام اقشار را در نظر گرفته، حتی غیر مسلمان ها را الان شما خواندید. خداوند فرمود درباره مشرکین شما تقوا را در نظر بگیرید، اونجا انصاف داشته باشید، حتی حقوق اونها را در نظر گرفته. بنابراین اینجا هم خدا میفرماید ذالک الدین القیم، دین محکم و مضبوط اینه که حلال و حرام خدا را حلال و حرام بدانیم، نه اینکه حلت حرمت را از طرف خودمون درست کنیم. فلا تظلموا فیهن انفسکم، در این مسائل بر خود ظلم نکنید. و قاتلوا المشرکین، این آیه را بعضی میگن، من عرض کردم بعضی میگن که آیه نسخ ماهای حرام این هست، اما شیخ میفرماید که نه، اون حکم هنوز به جای خودش هست، از ابتدا استحبابی بود، هنوز هم استحبابی، در ماهای حرام نجنگیم بهتره، حرمت داشته باشیم. و قاتلوا المشرکین کافتا، با مشرکین کامل بجنگید، کما یقاتلونکم کافا، همان گونه که آنها با شما کامل می جنگند، یا کافتا جمیعا، با مشرکین همه شما بجنگید، در همه اوقات بجنگید همان گونه که اونها می جنگند. واعلموا ان الله مع المتقین، باز هم همون نکته، در همین جنگ در صورت معیت و نصرت خدا با شما است که شما تقوا را پیشه بگیرید. تقوا عرض کردم یه جای تقوا به معنی ترک گناه است، یه جای تقوا به معنی ترک شرک است، یه جای تقوا به معنی رعایت کردن حتی رعایت حقوق دشمن است. او پناه خواسته، پناه دادی، الان خیانت نکن، نرو پشت کوه وقتی داره میره بهش حمله نکن، نزن دیگه، پناه تو هست، حتی چیه برسانید اون را، حتی ابلغه مأمنه. لذا در صورتی خداوند شما را در جهاد نصرت میکنه که شما تقوا داشته باشید. واعلموا ان الله مع المتقین، یعنی مجاهدین عاملین به حکم الله. گاهی اگر مجاهد شکست میخوره حتما اون احکام را رعایت نکرده و معلوم میشه. شما دقت کنید این نکته را، خداوند عزوجل در لابلای آیات جهاد هم بحث عدالت را، هم انصاف را، هم تقوا را زیاد ذکر میکنه، چون وقتی که اون اسلحه به دست انسان باشد، اسلحه مقدار غرور میاره، نفسانیت میاره. مبادا مجاهدی در چنین شرایطی بر هوای نفس عمل بکنه، خودش را اشباع بکنه، خودش را ارضا بکنه، خودش را راضی بکنه، بالاخره به هر صورتی شده هر چی که دلش میخواد ظلم بکنه، ستم بکنه، نه، این باعث شکست میشه، این باعث عرض کنم که رفع نصرت الهی میشه، خدا کمک نمیکنه. پس در این مسائل خیلی عدالت حتی درباره دشمنان مهم است. این از اخلاق دینی. انما النسیء زیادة فی الکفر، نسیء را توضیح دادم اما به زبان آلوسی خدمت شما عرض می کنم. میگه ان العرب كانوا اذا جاء شهر حرام، عرب ها اون وقتی که ماه حرام می آمد و هم محاربون جای جنگ داشتن، احلوه، الان شرایط طوری بود که جنگ را ادامه بدیم، چه کار میکردن؟ احلوه، ماه حرام را حلال میدانستن، و حرموا مکانه شهرا آخر، به جایش یک ماه دیگر را حرام قرار، فیستحلون المحرم و یحرمون سفر مثلا. لذا الله میفرماید این نوع تاخیر دادن از ابتدا که شما کفر و شرک داشتید، حالا احکام خدا را، ماهای حرام خدا را شما حلال میکنید و حلال خدا را حرام میکنید، این زیاده در کفر است. انما النسیء زیادة فی الکفر، این مازاد بر کفر است، اضافه بر سازمان کفر است. یضل به الذین کفروا، به وسیله این گمراه میشه. البته این گمراهی را چه کسانی ایجاد میکنن؟ رؤسای کفر، صنادید و کسانی که در رأس شرک هستند، عوام بیچاره را فریب میدهند. یضل به الذین کفروا،
به وسیله این نوع فتواها و این نوع بدعتها دچار گمراهی میشوند، آنهایی که کفر کردند. حالا چیکار میکنن مگه؟ یحلونه عاما و یحرمونه عاما، یه سالی حلال میکنن یه سالی حرام میکنند، مثلا محرم را. لیواطئوا عدت ما حرم الله، تاکه موافق باشه با تعداد اون ماهایی که خدا حرام قرار داده. مثلا اگر بگه امسال محرم چی هست؟ حلال است، اون وقت ماه حرام چند تا شدن؟ 3 تا شدن، موافق نشد. پس چیکار میکنه؟ حرمت را انتقال میدهن. به چی؟ به سفر انتقال میدن تا با اون چیزی که خدا گفته چی بشه؟ مطابقت بشه. یعنی ماهای حرام چند تا بشه؟ 4 تا. زین لهم سوء اعمالهم، این خرافات را کی ایجاد میکنه؟ عمل کرده بد اونها. این نتیجه اعمال سوی اونهاست که هر چی درست میکنن برای اونها مزین و آراسته و زیبا جلوه داده شده. والله لا یهدی القوم الکافرین، خداوند چنین قوم کافری را توفیق هدایت نمیده که برای اون مسیر غلط خودش، برای مسیر کفر خودش افتراء علی الله بگوید. این افتراء علی الله هست. میگه خدا امسال ماه محرم را حرام نکرده، امسال به جاش سفره. این افتراء هست. لذا الله تعالی چنین را توفیق بر هدایت نمیده. یا ایها الذین آمنوا، از این به بعد این بخش دوم سوره هست. بخش دوم سوره درباره جهاد است و بخش اعظمش درباره غزوه تبوک است. مختصری از احوال تبوک را خدمت شما عرض میکنم و بعدا آیات را ترجمه میکنیم. بعد از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم مکه مکرمه را فتح کردن، میدونید که فتح مکه در رمضان سال 8 هجری بود. بعد از اون احساس خطر بود، دشمنان دیگه احساس خطر از مسلمانان میکردند، مسلمانان هم احساس خطر از اونها میکردند که اونها تعرض نکنن. به همین دلیل زود رسول الله صلی الله علیه وسلم ادامه دادن. اطراف مکه، حنین که قبیله حوازن و ثقیف بودن، بعدم به طرف طائف رفتند. همه اینها گرچه سخت بود فتح شدند. وقتی که فتح شدند، آن حضرت صلی الله علیه وسلم به سمت مدینه برگشتن. به محض اینکه به مدینه رسیدن، خبر رسید که هرقل روم داره لشکر جمع میکنه برای علیه مسلمانان. اون رومی ها، مسیحیان در روم که تقریبا فاصله زیادی با مسلمانان، حدوداً 600 کیلومتر فاصله داشتند. امروز اگر تابلوی تبوک را، این تبوک که جنگ تبوک میگیم، اگر بخوانید اونجا در مدینه طیبه هست، در خروجی مدینه نوشته تبوک 550 کیلومتر، از مدینه 550 کیلومتر فاصله داره. اونجا اونها به فکر جمع‌آوری شدند. مسیحیان را هم جمع کرد هرقل و قبایل عرب را. عرب هم اونجا بودند که الان این در سوریه واقع میشه. اون زمان این کشورها یا در دست کشورهای عربی امروز، اون زمان عرب نبودند، بعدن اینها عرب شدند. مثلا سوری ها یا شامی ها، اینها عبرانی بودند، یهودی بودند، عبرانی بودند، اهل کتاب بودند و مسیحی بودند. این تحت سیطره روم در آمده بود. یمن تحت سیطره ایران اون زمان در آمده بود. لذا این کشورها یا در اختیار رومی ها بودند یا در اختیار ایرانی ها بودند. پس اینها اونجا داشتن لشکری آماده می کردن که به مدینه حمله بکنند و کار مسلمانان را یکسره بکنند. به محض اینکه رسول الله به مدینه طیبه رسید، این اوایل سال 9 بود، خبر رسید که هرقل داره جمع‌آوری میکنه، لشکر جمع میکنه، تمام قبایل را داره متقاعد میکنه که این دین جدید، این پیامبر جدید خطری هست برای شما، باید شما متحد بشید، باید یک لشکر بزرگی تشکیل بدیم و حمله بکنیم. حدوداً 300,000 نفر را آماده کرده بود. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وقتی که به مدینه طیبه رسیدن، روزهای سختی بود، هم اوج گرمی بود،
هم فصل برداشت خرما بود که اونها هزینه ها 1 سالشون را از همین برداشت خرما داشتند، جمع‌آوری میکردند. هم تازه از این جنگ ها و فتوحات برگشته بودند، فتح مکه، فتح حنین، فتح طائف، و ضربه های زیادی خورده بودند، روحیه زیادی نبود. اما اینجا هم نفیر عام، دستور نفیر عام، همه برید، همه برای جنگ برید. لذا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود قبل از اینکه اونها بیایند ما بریم به سراغ اونها. این هم یکی از صورتهای جهاد دفاعی بود، جهاد دفاع. لذا نباید به دشمن مجال داد که دشمن بتونه برنامه ریزی بکنه، خودش را جمع جور کنه و به ما ضربه بزنه، حمله بکنه. آن حضرت فرمود همه باید بریم به تبوک. حالا خیلی سخت بود در این شرایط، عرض کردم هم شرایط چون فاصله هم زیاد بود. حالا قبلا اگر جنگی بود، جنگ مختصری نزدیک و احتمال پیروزی بیشتر بود، منافقین هم همراه می شدن، می دونستن غنیمت به دست میاد، به ما هم چیزی می رسه. اما از اینجا تا تبوک برو، طرف کیه؟ طرف یکی از ابرقدرت های اون زمان، یعنی امپراتوری روم. بعد تمام قبایل عرب را هم جمع کرده، لشکر بسیار بزرگی هست. تازه از جنگ برگشتیم، فصل گرما هم است، از اینجا تا اونجا در همین گرما انسان تلف میشه و برداشت خرما هم است. همه اینها شرایط را بسیار سخت کرده بود، یک امتحان بزرگی برای مسلمانان بود. اما خداوند دستور داد تقریبا از اینجا تا پایان سوره همین جریان هست. چند گروه شدند. یک گروه مجاهدین، گروه مخلصین، اونهایی که جانانه به دعوت رسول الله لبیک گفتند و فوراً آماده شدند. الله عزوجل چنان از اینها تعریف میکنه در این آیات، در آیات جلوتر میخوانیم. گروه دوم منافقین. بخش عمده ای از این بخش دوم سوره درباره منافقینه. چه بهانه درست کردند، چه دروغهایی سر هم کردند، چی گفتن به رسول الله. گروه سوم اون مسلمانانی که کوتاهی کردند. باز اینا دو گروه شدند. یک گروه فوراً رسول الله وقتی برگشت توبه کردند، زار زار گریه می کردند، به ستونهای مسجد النبی خودشون را بستند و اینها را خداوند عزوجل توبهشون را قبول کرد. اما یک گروه دیگه از مسلمانان که 3 نفر بودند، اونها این کار را نکردند. اینا رسول الله گفت که شما چرا شرکت نکردی؟ اونها گفتن یا رسول الله ما اگر بخواهیم مثل بعضی دیگه دروغ بگیم راحت میتونیم بگیم، ولی حقیقت تنبلی کردیم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دید که اینا هم تنبلی کردن، اقرار میکنن، هم به ستون خودشون را مثل بقیه نبستن، فوراً توبه نکردن. گفتن پس منتظر باشید تکلیف شما را خداوند روشن بکنه. لذا بعداً دستور دادم با اینها هیچ کسی ارتباط داشته نباشه، قطع رابطه، اصلا باشون صحبت نکنید. آخر به خانمهایشون هم دستور داد که از اونها جدا بشید، بیاید خونه بقیه ورثه اولیایتون، پدر و برادرتون، برای اونها غذا هم درست نکنید. تا 40 روز بعد به 50 روز طول کشید، خیلی بر اینها سخت شد، تا اینکه بالاخره توبه اونها هم پذیرفته شد. آخر میخوانیم و علی الثلاثه الذین خلفوا، به اونجا هم انشاءالله میرسیم. لذا همه گروه هایی که اینجا تخلف کردند از رفتن در تبوک، الله تعالی اونها را ذکر میفرماید. الله میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ابتداء سرزنش عتاب است. ای مؤمنان، ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله، چه شده شما را هرگاه به شما گفته میشه بروید در راه خدا، بجنگید با دشمنان خدا، اثاقلتم الی الارض، سنگین میشه به زمین، محکم به زمین میچسبید، اصلا وزن شما سنگین میشه، نمیتونه بلند بشی. کنایه از چی هست؟ کنایه از این که برای جهاد نرفتن، تنبلی نشان دادن.
ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخره، آیا شما راضی هستید به زندگی دنیا در عوض آخرت؟ همین زندگی دنیا رو میپسندید، در حالی که فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرة الا قلیل، نیست کالای دنیا، زندگی دنیا، بهرهگیری از حیات دنیا، فی الاخرة در مقابل آخرت، در مقابل بهشت خدا، الا قلیل مگر اندک. این اندکه، اون نعمت را اگر خدا بهت بده اون زیاد هست. چرا اینقدر دل بستی؟ حالا که شرایط ایجاب میکنه از کیان اسلام و مسلمین دفاع بکنی، بلند شو. الله میفرماید الا تنفروا، این نتیجه ترک جهاد است. مسلمانان هر وقتی ترک جهاد بکنند، جهاد را ترک بکنند، ضربه میخورند. در همین دنیا خداوند چنان ابرقدرت‌هایی را مسلط میکنه که کشورهاشون را اشغال میکنند، حکومت‌های دست نشانده خودشون را اونجا میگذارند. الا تنفروا یعذبکم عذابا الیما، اگر شما نروید خدا شما را عذاب دردناک میده. یعنی چی؟ یعنی دشمن بر شما غلبه پیدا میکنه، مسلط میشه. خب اینجا وقتی رسول الله رفتن، دشمن دید که اینا اینقدر روحیشون بالاست، از اونجا حرکت کرد، از همونجا متلاشی شدن، هر یکی گریخت به سمت خودش، به سمت شهر خودش. اون لشکری اونها متلاشی شد. مسلمانان اونجا ماندن مدتی، هیچ خبری نبود. هرقل ترسیده بود، از اونجا با منافع تجاری بسیار زیادی برگشتند. لذا وقتی که شما حرکت کنی، خداوند عزوجل رعب و وحشت در دل دشمنان شما القا می کند. الا تنفروا يعذبكم عذابا الیما و یستبدل قوما غیرکم، و تبدیل میکنه شما رو به قومی غیر از شما، شما رو میبره گروه دیگری که اونها به اصطلاح سر به کف هستند، جان نثار هستند، خدا میاره. ولا تضروه شیئا، شما خدا را هیچ ضرری نمیرسانید، شما ضرر را به خودتون میزنید با ترک جهاد، با ترک فرامین خدا. والله علی کل شیء قدیر، خداوند بر هر چیزی قادر هست. و اینجا خدای تعالی یک نکته بسیار مهمی بیان میفرماید. میفرماید فکر نکنید که اگر شما دین خدا را یاری نکنید، پیامبر خدا را همراهی نکنید، یاری نکنید، خدا او را یاری نمیکنه. نه، خدا او را به بهترین وجه یاری میکند. یه روزی بود که در کنار رسول الله هیچ که نبود، خدا چطور یاریش کرد؟ اشاره به سفر هجرت است. در اون سفر هجرت 2 نفر بودن، رسول الله دومی بود، 1 نفر دیگه بود. قرآن داره میگه، این تعبیر قرآن هست. ثانی اثنین، یعنی پیغمبر از 2 تا دومی بود. اولی کی بود؟ یک کسی دیگه بود، حضرت ابوبکر صدیق بود. خداوند اشاره میکنه به اون سفر هجرت که چطور خداوند تعالی حفاظت کرد از پیامبرش خودش. وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به ابوبکر گفت آماده باش که با هم میریم، سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه شطور آماده کرده بود و یک راهنمایی هم بهش پول داد که او از جای خوبی، از جای امن اونها را ببره. بالاخره رفتند و به کوه ثور که رسیدند، غار ثور، اونجا میخواستند استراحت بکنند. دشمن هم اتفاقا از همین مسیر آمد. وقتی که سیدنا رسول الله صلی الله علیه وسلم با اون یار غارش که در اون غار بودند، حالا این اصطلاح یار غار بعداً از همین جا گرفته شده. کسی که با صمیمی باشه به اون میگی یار غار، در سفر و حذر، در خطر و امن با تو همراه است. لذا اونجا وقتی که همراه بودند، دشمن آمد. دشمن تا بالای غار آمد ولی خداوند یاری کرد. حالا تفصیلش را تو تاریخ نوشتند، نمیشه به اونها اعتماد کرد. لا نصدق ولا نکذب، تو تفسیرها هم نوشته، ولی در روایت معتبری و یا در آیه قرآن نیامده. فقط قرآن مجید بیان می‌فرماید که خداوند او را به وسیله فرشتگان کمک کرد.
یعنی شما کمک نمی کنید. خدا اون وقتی که تک تنها باشه یک نفر فقط در کنارش هست، خدا به وسیله فرشتگان چطور ازش حفاظت میکنه. حالا صورت ها را نوشتند که بر اون غار عنکبوت آمد، تار خودش را بافت و بست و درست کرد، کبوتر آمد اونجا، عرض کنم به خدمت شما که تخم انداخت تا اونها احساس کنن قدیمی از اینجا هیچ کسی نرفته. ولی همه اینها نمیشه که نه تایید کرد نه تکذیب کرد اون چیزی که قرآن میگه و ایده بجنود لم تروها. این پیامبرش را خداوند عزوجل به وسیله جنود و لشکریانی تایید کرد و کمک کرد که شما اونها را نمیبینید. فرشتگان را فرستاد. کیفیتش چیه؟ قرآن نگفته. ما هم ملزم هستیم به هر اندازه که قرآن گفت همون اندازه میگیم، بیشتر از اون دیگه اجتهاد نکنیم. به چه صورت بود الله اعلم. ابهم ما ابهمه الله، چیزی را که خدا مبهم گذاشته شما هم مبهمش بذار. لذا الله عزوجل میفرماید ببینید اونجا چطور یاریش کرد پیامبر عزیزش را. خدا یاریش میکنه، شما همراهی بکنید یا نکنید. الله می فرماید الا تنصروه فقد نصره الله. اگر شما او را یاری نکنید فینصره الله، خدا او را یاری می کند. چرا؟ چون که در اون جریان فقد نصره الله، او را الله یاری کرد. چه زمانی؟ اذ اخرجه الذین کفروا، زمانی که او را بیرون کردند کفار، یعنی وادار به بیرون کردنش کردند، تصمیم گرفتند قتل رسول الله را. ابلیس ملعون مشوره داد یا ابو جهل مشوره داد، ابلیس تایید کرد، تصویب شد. چندین جوان از افراد مختلف قبایل مختلف تعیین شدن که همه با هم انجام بدن، بعدن جواب بنو هاشم را همه بتونن بدند. با کدوم یکی می جنگد؟ لذا تصمیم قطعی شد و الله عزوجل به پیامبر محبوبش خبر داد. حضرت رسول صلی الله علیه وسلم سیدنا علی را به جای خودش گذاشت. علی تو اینجا در جای من باش که من میرم. علی اینجا ماند. اونها وقتی که آمدند و میخواست حمله بکنند دیدند علی رضی الله تعالی، علی نوجوان بود اون زمان، خیلی جوان بود، هنوز ازدواج نکرده بود، مجرد بود. ازدواج سیدنا علی و فاطمه در مدینه طیبه بعد از اینکه علی هجرت کرد شد. لذا فکرش را بکنی خیلی جوان بود. اونها گفتند که این علی هست، این پسرمویش هست. لذا الله عزوجل می فرماید الا تنصروه فقد نصره الله، اگر او را یاری نمی کنید الله او را یاری کرده. اذ اخرجه الذین کفروا، زمانی که او را بیرون کردند، یعنی وادارش کردند به بیرون شدن، کسانی که کفر کردند، در حالی که ثانی اثنین، از دوتا دومی بود، یعنی یک همراه دیگه داشت، کسی دیگه همراه نبود. اذ هما فی الغار، زمانی که آن دو در غار بودن، در غار ثور بودن. اذ یقول لصاحبه، زمانی که رسول الله به صاحبش گفت. ببین این صاحب بودن ابوبکر رضی الله تعالی عنه، صحابی بودن و صاحب بودن و همراه بودنش از قرآن هست. کسی نمیتونه صحابیت او را انکار بکنه. اذ یقول لصاحبه، زمانی که رسول الله به صاحبش گفت، به رفیقش گفت، به دوست و صحابیش گفت لا تحزن ان الله معنا. ابوبکر ناراحت بود، غمگین بود. بعضی بی انصافی میکنن، میگه ابوبکر برای خودش میترسید. اگر کسی با زبان عربی آشنا باشد، اگر شما برای خودتون بترسید، این را میگن خوف. اگر نه نسبت به کسی دیگه بترسید، برای او جوش بزنید. مثلا یه مادری همیشه برای فرزندش غمگینه، این را در زبان عربی میگن حزن. حزن یعنی غم. غم اونه که برای کسی دیگه میترسی. هیچ خطری نه برای سیدنا علی بود نه برای سیدنا ابوبکر بود. مشرکین با اینها کار نداشتند. اونجا آمدن سیدنا علی را دیدن، بالاخره باش کار نداشتند.
خود ابوبکر خب تحت تعقیب نبود، قرار نبود ابوبکر را بزنن، ابوبکر برای خودش نمی ترسید، لذا حزنش غمش برای کی بود؟ برای رسول الله بود. رسول الله میدونست که این برای من پریشانه، برای من ناراحته، لذا نگفت لا تخف. ببین کلمات قرآن حساب شده است، نگفت نترس هیچی نمیشه، گفت لا تحزن، یعنی غم نخور، برای من تو نگران نباش. معنیش اینه ان الله معنا، همانا خداوند عزوجل با ما هست. حالا خداوند عزوجل میفرماید این دو را خدا یاری کرد، نصرت کرد. چطور نصرت کرد؟ فانزل الله، تشریح نصرت، فانزل الله سکینته علیه، الله عزوجل سکینه را، آرامش را نازل کرد بر او. بر او بر کی؟ بر رسول الله نه، بر ابوبکر. چرا؟ سکینه جایی نازل میشه که غم باشد، پریشانی باشد. رسول الله دلش قرص بود، رسول الله اصلا نگران نبود، به او داشت تسلی میداد. او پریشان بود که نسبت به رسول خدا تعرضی انجام نگیره، سکینه به محلش میره، محل حزن میره، لذا بر او خدا سکینه نازل کرد و پیغمبر خودش را کمک کرد. قال علماؤنا هو الاقوى علیه، ای علی ابی بکر، لانه خاف علی النبی من القوم، او بود که بر پیغمبر میترسید، از قوم میترسید برای پیغمبر. فانزل الله سکینته علیه بالتأمین النبی صلی الله علیه وسلم، که پیغمبر به او اطمینان داد، گفت هیچ نگران نباش، او دلش آرام گرفت. فسکن جاشه و ذهب روعه، دلش آرام گرفت، اون ترسش از بین رفت و حصل الامن. این سکینه. حضرت رسول صلی الله علیه وسلم به ابوبکر چی گفت اونجا؟ گفت یا ابابکر ما ظنک باثنین ثالثهم الله تعالی، ای ابوبکر درباره اون دو نفری که سومیشون خدا هست چه فکر میکنی؟ یعنی چرا ناراحتی؟ اما ما دوتا هستیم، سومی با ما کیه؟ خدا هست. این ابوبکر را آرامش داد. پس فانزل الله سکینت این هست. اما پیغمبرش را خدا کمک کرد، اونجا دیگه ابوبکر تابع بود، اصل رسول الله بود. و ایده بجنود لم تروها، رسول الله را الله کمک کرد با لشکریانی که شما نمی دیدید آنها را، یعنی فرشته ها. و جعل کلمت الذین کفروا السفلی، الله قرار داد کلمه کسانی که کفر کردن، یعنی تدبیر و نقشهشون را، نقشه اونها را پایین قرار داد، یعنی ناکام. و کلمت الله هی العلیا، اما کلمه پروردگار یعنی وعده پروردگار. وعده پروردگار چی بود؟ که اینها با سلامتی برن به مدینه برسن. هی العلیا، این چی شد؟ برتر شد، یعنی این نتیجه رسید. والله عزیز حکیم، خداوند عزوجل غالب است و در کارهای پروردگار حکمت ها هست. پس عنایت داشته باشید که خداوند به مسلمانان خطاب کرد، ای مسلمانان اگر شما نیایید به یاری پیامبر من خدا خودم او را یاری میکنه، همونطور که دیروز در اون جریان یاریش کردم. لذا بیایید به جهاد و شرکت کنید. لذا بعد از این ترغیب الی الجهاد هست، ترغیب به صورت نفیر عام، همه بیایید. انفروا خفافا و ثقالا. ها، این نکته را فراموش کردم که بعضی از علما گفتن فرشته ها که پیغمبر را کمک کردند و ایده بجنود لم تروها، چگونه؟ فرشته ها چهره اونها را به سمت سوی دیگه بردند، یعنی اصلا اینجا که بالای غار قرار گرفته بودند اینجا به پایین نگاه نمی کردن، به طرف دیگه، یعنی اطراف حرکاتی شد، کارهای انجام گرفت و علائمی دیدن که به سمت سوی دیگه نگاه میکردن، به سمت غار نگاه نمی کردن. هم الملائکه صرفوا وجوه الكفار و ابصارهم عن ان یروه.
از این که ببینند اونا به سمت دیگه منصرفشون کردند. بله، والله عزیز حکیم. لذا حالا به مسلمانان گفته میشه پس بهتر اینه که شما به جهاد بری، به این تبوک شرکت کنید. انفروا خفافا و ثقالا، بروید خفافا یعنی با مال کم سبکبار، و ثقالا با مال زیاد. تفسیر اصلی و راجحش اینه زیاد داری یا کم داری، میتونی برای جهاد بری، برو، سبکبار برو، سنگین بار برو. بعضی از این آیه چیزی دیگه فهمیده، هر کسی هر چی فهمید بر اساس اون عمل کرد. یه صحابی که اون صحابی مریض بود و مشکل داشت، فرزندانش هم در جنگ بودند، اونها گفتن تو شرکت نکن. او استدلال کرد خدا گفته انفروا خفافا و ثقالا. خفاف یعنی بدن سبک، مریض نیستی، ثقال یعنی سنگین، مریض هستی هم برو. او اینطور برداشت کرد. وجاهدوا باموالکم و انفسکم فی سبیل الله، با مال و جانتون در راه خدا جهاد کنید. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، این برای شما بهتر است اگر بدانید. و خداوند اینجا بر منافقان، چون که عرض کردم عده‌ای از منافقان خودشون هم نمی رفتن، دیگران را هم ترغیب نمی دادن. خدا می فرماید اگر مسافت کمی بود و اونجا احتمال غنیمت بود، شما حتما شرکت می کردید. حالا مسافت دوره و احتمال می دید که اونجا چیزی گیریتون نیاد، به این خاطر نمی روید. لو کان عرضا قریبا و سفرا قاصدا، اگر عرض قریب بود یعنی کالای قریب، یعنی قریب الحصول، کالای وسایل گیریتون می آمد که نزدیک، و سفرا قاصدا و راه میانه ای بود، لتبعوک یعنی همین تبوک، اگر راه نزدیکی بود لتبعوک حتما تو را پیروی می کردند. ولکن بعدت علیهم الشقه، اما دور هست بر اونها مسافت چیه؟ بسیار بر اونها دور هست. و سیحلفون بالله لو استطعنا، چه قسم های دروغین، سوگند یاد میکنم به خداوند که اگر ما می توانستیم لخرجنا معکم، ما خارج می شدیم با شما. الله می فرماید با این سوگندها یهلکون انفسهم، خودشون را به هلاکت می اندازن. والله یعلم انهم لکاذبون، ای حبیب من اگر شما نمی دانید با شما خلاف می گویند، اما خدا می داند اینا دروغ می گویند. والله یعلم انهم لکاذبون. خب از اینجا به بعد تا چندین آیه بحث منافقینه. قبلا خدمت شما عرض کردم در سوره هایی که بحث جهاد، بحث منافقین حتما ذکر میشه، چون اینها همیشه مزاحم جهاد بودند، همیشه موی دماغ بودند، همیشه دیگران را نمیگذاشتند. لذا اینها همیشه سرزنش، اینها آمدن به بهانه های مختلفی خدمت حضرت رسول صلی الله علیه وسلم. یا رسول الله من فلان مشکل را دارم، مریض دارم، یکی میگفت اموالم چینی شده، یکی میگفت فلان اتفاق برای من افتاد، هر یکی دروغی میگفت. آن حضرت صلی الله علیه وسلم اخلاق کریمانه داشت. آن حضرت متوجه بودند یا متوجه نبودند، میفهمیدند یا نمیفهمیدند، ولی اونها را اجازه میدادند. اون اخلاق بلند آن حضرت اجازه نمیداد به او که جلوگیری کنه. اما خداوند عزوجل اینجا پیغمبر را تذکر داد، اما قبل از تذکر اعلام عفو است. این که ما میگیم پیغمبران از گناه پاک هستن، الان این گناهی نبود، چون پیغمبر امیر هست، در رأس هست. در آیه دیگه میخوانیم که خداوند میفرماید فأذن لمن شئت، هر کسی را دوست داری اجازه بده. پس این در اختیار خود پیغمبر، خدا در اختیارش گذاشته. اما اینجا الله عزوجل میفرماید اینها سوء استفاده کردن، چرا اجازه دادی؟ عفا الله عنک، خدا شما را معاف کرد، یعنی قبل از اینکه اون تذکر بیاد اعلام عفو. لما اذنت لهم، چرا اجازه دادی آنها را؟ حتی یتبین لك الذین صدقوا، حتی واضح بشه برای شما اونهایی که صادق و مخلصند، و تعلم الکاذبین، حتی که شما بشناسی بدانی دروغگویان را. اینا دروغگویند همه،
اونهایی که واقعا راستگو اونها نمیان اجازه بگیرن، مخلصین نمیان برای اجازه. لا یستأذنک الذین یؤمنون بالله والیوم الاخر، طلب اذن نمی کنند، اجازه نمی طلبند از شما آنهایی که ایمان آوردن به خدا و روز آخرت. اونها اجازه نمی گیرند از اینکه ان یجاهدوا باموالهم و انفسهم، اینکه جهاد کنند با مال و جانشان، و اون متقیان را الله خوب میداند. والله علیم بالمتقین، این متقیان را، این بندگان خدا ترس را الله میشناسد. اما چه کسانی از شما اجازه میگیرند؟ اونهایی که ایمان درستی ندارن، ایمانشون ظاهریه، اونهایی که شک دارن، اونهایی که در دلشون مرض هست، اونها اجازه میگیرن. انما یستأذنک الذین لا یؤمنون بالله والیوم الاخر، جزی نیست که اجازه میگیرن برای نشستن فی القعود عن الجهاد، اجازه میگیرن کسانی که ایمان ندارن به خدا و روز آخرت، اینا ایمان ندارن، ظاهرشون است. وارتابت قلوبهم، و دلهای اونها در شک است، در ریب است نسبت به دین. فهم فی ریبهم یترددون، اینها در اون شک خودشان متردد و سرگردانند که چیکار بکنند. اینها برای اجازه میاند، مخلصین هرگز برای اجازه نمیاد. و خداوند عزوجل دلیلی که اینها اجازه هایشون دروغین هست و اینها عذری ندارن اینه که اگر خب از چند روز اعلام شده به تبوک میریم، اگر اینها اراده داشتن شرکت بکنه حداقل تا حالا آمادگی کرده بودند، اسبی آماده میکردند، سواری آماده میکردند، زره و شمشیری آماده میکردند. اصلا اینها به فکر آماده از همون روز اول به فکر این هستن که چه عذری بگند. پس اینها اراده خروج از همون ابتدا نداشتن. ولو ارادوا الخروج، اگر آنها اراده خروج با شما داشتن، لأعدوا له عده، البته آمادگی می کردن برای جهاد، آماده گردنی. ولكن کره الله بعاثهم، اما خدا نمی پسندد بلند شدن و قیام اینها را برای جهاد، برخاستن اینها را برای جهاد. لذا فثبتهم، یعنی خدا مانع اونها شد، خدا نگذاشت اینها حرکت بکنن. و قیل اقعدوا مع القاعدین، و به اینها گفته شد، یعنی در ازل الهی، در تقدیر الهی، بنشینید با نشستگان. اونایی که منشینند معمولا کیا منشینند؟ پیرمردها منشینند، بچه ها منشینند، زن ها منشینند، شما هم با اونها بنشینید. لذا به اینها در تقدیر الهی این گفته شد. و دیگه اگر اینها شرکت میکردند چه گلی به سر میزدند؟ اینا بغیر از فساد و بغیر از تضعیف روحیه کاری دیگه میتونن بکنند؟ بعضی ها را الله عزوجل ایمانی که ندارند الله تعالی اونها را برای همین نوکارها قرار، اینا فقط میاند خودشون کمکی نمیکنه، اما روحیه بقیه کسانی که کار میکنند را تضعیف میکنند. در همه جبهه ها این هست، چه جبهه های جنگ، چه جبهه های فرهنگی، مبارزات فرهنگی. خیلی هستن میگن نه نکنید، خطرناک این کارها. لذا الله میفرماید لو خرجوا فیکم ما زادوکم الا خبالا، اگر اینها در میان شما خارج می شدن، ما زادوکم، نمی افزودن در شما، الا خبالا ای الا فسادا، هی روحیه ها را تضعیف می کردن، هی تبلیغات می کردند. ولا اوضعوا خلالکم یبغونکم الفتنه، این تفسیر خبال هست. چطور فساد ایجاد می کردن؟ در میان شما می گذاشتن، چی می گذاشتن؟ یبغونکم الفتنه، هی فتنه، هی به هم انداختن، هی روحیه را تضعیف کردن. و با وجود این در میان شما هم هست جاسوسانی که مربوط به همین منافقینند. و فیکم سماعون لهم، در میان شما کسانی که اخبار را گوش میکنن، برای اونها اخبار را میبرند هست. والله علیم بالظالمین، خداوند به چنین ظالمین، نسبت به چنین ظالمین خوب آگاه است، میشناسد. لقد ابتغوا الفتنة من قبل،
الله تعالی می فرماید این که منافقین در این معرکه تبوک همراه نشدند این چیز جدیدی نیست، این شرارت اونها شرارت جدیدی نیست. لقد ابتغوا الفتنة من قبل، اینها در فساد و در مخالفت رسول الله از قبل کوتاهی نداشتند، دنبال فتنه بودند. و قلبوا لك الامور، امور را برای شما چکار کردند؟ امور را برعکس کردند، هر جا یعنی ساز مخالف زدند. حتی جاء الحق و ظهر امر الله، حتی که حق آمد امر خدا ظاهر شد، منظور پیروزی موفقیت. در هر میدان اینها در ساز مخالف را می زدند، ولی خداوند شما را هر جا یاری کرد. و هم کارهون، اینها در دل خودشون خیلی اکراه داشتند از اون حقی که خدا به شما داد، از اون موفقیت و پیروزی که به شما داد. و منهم من یقول ذلی ولا تفتنی، منافقین در این جریان خیلی کارشکنی کردند، خیلی دروغ گفتند، خیلی خباثت و فساد از خود نشان دادند. خداوند عزوجل به صورت کلی ذکر میکنه، اما بعضیشون را الله اشاره میکنه. بعضی بهانه هایشون افتضاح بود. یکی از همین منافقین به نام جد ابن قیس، به نام جد ابن قیس گفت یا رسول الله شما میرید اون منطقه رومی ها هست دیگه، اون منطقه کم کم جزء اروپا میشه، روم ایتالیا امروز هست. گفت اون منطقه رومی ها هست و اونها زنهایی دارند که شکلهای عجیبی دارند، زرد پوست هستند و من هم فردی هستم گرفتار میشم، وقتی که چنین زنهایی را ببینم گرفتار میشم، به فتنه گرفتار میشم، لذا منو نبرید که من نبینم. علامه قرطبی نوشته قال الجد ابن قیس، جد ابن قیس به رسول الله گفت قد عرفت قومی انی مغرم بالنساء، قوم من میدونند که من گرفتار زنها میشم، همیشه بالاخره این فتنه و این گرفتاری هر جا ببینم زنی را برای من پیش میاد، یعنی گویا چشمهای هیزی دارم، در اقرار میکنه. و انی اخشى ان رأیت بنات بنی الاصفر، من میترسم اگر اون دختران زرد پوست را که اونها زرد هستن ببینم، الله اصبر عنهن، صبر نکنم، خودم را نتونم کنترل بکنم. فلا تفتنی واذن لی فی القود، لذا ای رسول الله مرا در فتنه قرار نده و به من اجازه بده من بشینم. خداوند میفرماید و منهم من یقول، چون همه بهانه ها، یکی بهانه های گوسفندش را کرد، یکی بهانه های شترش را، یکی بهانه های باغش را، یکی بهانه های زن و بچهش را، لذا این بهانه را آورد. و منهم من یقول ذلی ولا تفتنی، بعضی از اینها میگن به من اجازه بده مرا در فتنه نانداز. الله میفرماید الا فی الفتنه سقطوا، اینها در فتنه افتادند. فتنه بزرگتر از این، ابا از جهاد، انکار جهاد. و ان جهنم لمحیطه بالکافرین، برای چنین کافرینی تنها راهکار چیه؟ جهنم هست، دوا و درمان اینها جهنم هست. و اینها به اندازه با شما دشمن هستند که هرگاه به شما خداوند فتحی میده، ظفری میده، موفقیتی میده، اینا ناگوارشون میشه. اما هرگاه به شما خدای عزوجل شکستی بده، ناگواری بده، نگرانی بده، اینا خوشحال میشند، اینها شاد میشند. لذا شما به اینها بگو که هرچی برای ما میاد از سوی خدا میاد، از طرف خداوند میاد. الله می فرماید ان تصبک حسنه تسؤهم، اگر به شما حسنه برسه، یعنی فتحی، موفقیتی، غلبه بر دشمن، غنیمتی، تسؤهم ناگوارشان میشه. سوء به معنی خرابی هست، یعنی حالشون بد میشه. و ان تصبک مصیبت، اگر به شما مصیبتی برسه، شدتی، هزیمتی، شکستی، یقولوا قد اخذنا امرنا من قبل، اونها میگن ما کارمون را قبلا پیش بینی کردیم، ما احتیاط لازم را انجام دادیم، خوب شما نرفتیم.
و یتولوا و هم فرحون، برمیگردن در حالی که شادن، میگن خوب شد شکست خوردن، خوب شد که من نرفتم. این وضعیت منافقینه. لذا در چنین مواقع ای پیغمبر عزیز به اونها بگو قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا، بگو برای ما هیچ مصیبتی نمی آید، برای ما هیچ مشکلی نمی آید، الا ما كتب الله لنا، مگر آنچه که الله برای ما بنویسد، هو مولانا، او مولای ماست، اون ارباب ماست، صاحب ماست، هر چی او بخواهد. وعلى الله فليتوكل المؤمنون، فقط و فقط بر الله باید توکل کنند مؤمنان، توکلشون بر خدا باشد. و بعد به اونها جواب بده اگر برای ما مشکل بیاد، ما که میریم به جنگ شما منتظر هستی برای ما یه اتفاقی میفته، یا شهادت که بهشت است اونم خوبه، یا فتح و ظفر و موفقیت که بالاخره این هم خوبه. اما شما چی؟ ما برای شما یک چیز را فقط انتظار داریم، شما دو چیز را، یا شهادت یا فتح. ما انتظار من این هست، منتظریم که عذاب خدا برای شما بیاید. قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنیین، بگو شما منتظر نیستید، برای ما انتظار نمی کشید مگر یکی از دو خوبی را، یا شهادت یا فتح. اما و نحن نتربص بكم، ما انتظار داریم برای شما، ان یصیبکم الله بعذاب من عنده، این که خداوند به شما برساند عذابی از جانب خودش، او به ایدینا، یا به ما دستور بده که شما را بزنیم. دستور نرسید که با منافقین بجنگن. فتربصوا انا معكم متربصون، منتظر باشید، ما هم با شما منتظریم. اما همین بدبخت، همین جد ابن قیس که گفت من گرفتار زنهای رومی میشم، منو اجازه نده، من کمکم را میکنم، مقدار پول به شما میدم از طرف خودم که شما برید. رسول الله صلی الله علیه وسلم کمکش را قبول نکرد، خدا قبول نکرد. الله میفرماید قل انفقوا طوعا او کرها، بگو شما خرج کنید در راه الله با خوشی یا ناخوشی، با طیب خاطر یا با اکراه و دل ناخواسته. لن یتقبل منکم، هرگز قبول نمیشه از شما، خدا نمیپذیرد. چرا؟ انکم کنتم قوما فاسقین، شما قوم فاسقی هستید، از حدود ایمان خارج شدید، از فرمان خدا خارج شدید، دیگه مال شما هم به درد ما نمیخوره، نمیخوایم. الله تعالی حالا چرا مالشون را قبول نکرد؟ چرا مالشون رد شد؟ خداوند عزوجل میفرماید اینا اصلشون کافرند، در دل کفر دارند. مال کافر هیچ وقت قبول نمیشه، خدا قبول نمیکنه. و ما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم، مانع اینها نیست این که قبول بشه نفقات اینها، الا انهم کفروا بالله و برسوله، مگر اینکه اینها کفر کردن به خدا و رسول. حالا سوال اینه مگر چه کفری؟ اینا هر روز در صف اول نماز نمیخوانند؟ الله میفرماید ولا یأتون الصلاة الا وهم کسالا، اینها به نماز نمی آیند مگر کسلند. نماز را با یک سنگینی میخوانند، اصلا روحیه ندارند، مجبورن جلوی چشم مردم میخوانند. الله پناه بده، بعضی وقتا احساس میشه نمازهای ما همینطوره، ما به نماز میریم خیلی احساس سنگینی میکنیم، نماز که تمام میشه میگه راحت شدم، در حالی که رسول الله صلی الله علیه وسلم راحتش و راحت قلبش در نماز بود. میگفت ارحنا یا بلال، برو اذان بده تا راحت شروع بشه، راحت در نماز، نه اینکه از نماز فارغ شدیم راحت بشیم. همیشه بنده عرض میکنم خیلی از عزیزان میپرسند در سفر سنت بخوانیم یا نخوانیم، وقتی میگیم نخوانیم ذوقشون میده، خیلی خوشحال میشن که بالاخره سنت نمیخوانیم. یعنی واقعا نماز برای ما باری هست،
ولا یأتون الصلاة الا وهم کسال. خیلی از صفات اهل نفاق. البته این برمیگرده به این که فلسفه نماز را نمیدونیم. اون نمازی که انسان باید بخونه نمیخونه، اون حضور قلبی که انسان باید داشته باشه نداره، اون عشقی که انسان و اون لذتی که انسان احساس میکنه اون را نداره. به این خاطر هست. و الا اگر اصل نماز را بتونیم پیدا بکنیم، اونم با مجاهده میشه، با تلاش، با راهنمایی، با کوشش کردن، با دفع شیطان، با حضور قلب. اون وقت انسان راحتش در چی هست؟ در نماز هست. لذا ولا یأتون الصلاة الا وهم کسالا. اینها به نماز نمی آیند مگر با کسالت و با تنبلی می آیند. ولا ينفقون الا وهم کارهون. اینها خرج نمی کنند. اگه شما می بینید نفقه میدند، خرج می کنند مگر از ته دل ناراضی اند، اکراه دارن برای خرج خودشون، دل ناخواسته است ولی برای نشان دادن مردم هست. لذا حالا وقتی که اینها این گونه هستند، چرا خدا به اینها اینقدر مال و منال داده؟ چرا وضعشون خوبه؟ الله میفرمه فلا تعجبک اموالهم ولا اولادهم. شما را در شگفت نیندازد اموال اونها و نه اولاد اینها. انما یرید الله لیعذبهم بها فی الحیاة الدنیا. گاهی خدای تعالی کارها را، ما دیروز هم بحث استدراج را خواندیم، کارها را وفق مراد پیش میبره تا اینکه این انسان از نظر سرکشی و تمرد به اوج میرسد، بعدا خدا میزنه. انما یرید الله لیعذبهم بها فی الحیاة الدنیا. جزی نیست که الله میخواهد عذاب بده اونها را در زندگی دنیا، و تزهق انفسهم، جانشان را بگیرد در حالی که وهم کافرون، کافر بمانند. لذا به این خاطر کارها وفق مراد طبق میل پیش میره. همه چیز، تجارت خوبه، مال خوبه، فلان خوبه. و یحلفون بالله. و بعض ای پیامبر وقتی شما از تبوک برمیگردید، حالا پیشگویی ها هست، شما که برمیگردید اینا میان قسم میخورن ما از شما هستیم. و یحلفون بالله انهم لمنکم. به خدا سوگند میخورن که انهم لمنکم، آنها از شما هستند. اما الله رد میفرماید و ما هم منکم، اینها از شما نیستند. ولکنهم قوم یفرقون. اینا قومی هستند ترسو، میترسند از شما، میترسند، از ترس با شما هستند، از بس که میترسند با شما هستند. و اینها جای دیگه ندارن که بگریزن، جای پناهی ندارن. و الا اگر اینها جای امن گیرش می آمد اونجا می رفتند، با شما اصلا زندگی نمی کردند. لو یجدون ملجأ، اگر ملجئی ببینند، اگر پناهگاهی ببینند، او مغارات یا غار ببینند، او مدخل یا سوراخی ببینند. منظور هر جایی که فقط برای اونها امن باشد، جای خوب باشد، جای امن، جای فراخی باشد یا جای تنگ باشد، لولوا الیه، البته بس او سمت میرم و هم یجمعون، یعنی گریزان میروم، با فرار میروم، با سرعت تمام میروم. ولی اینها الان اگر در کنار شما هستند اظهار ارادت میکنند، دست به سینه هستند، چون از شما میترسند. اینها احتمال میدن فردا برای شما موفقیتی باشد، اون وقت با اینها برخوردی نشه. لذا به این دلیل اینها با شما هستند. در این آیات مبارک، در آیات مبارکه سوره توبه که بخش دوم سوره شروع شده بود، آغاز شده بود، بخش عمده درباره غزوه تبوک هست و جریان تبوک هست. در این جریان بخشی از این آیات در رد منافقین هست، چون منافقین همیشه در غزوات مشکلات ایجاد می کردند و اذیت می کردند. لذا بحث منافقین که وقتی میاد، بسیاری از امراض دیگرشان هم بیان میشه، بسیاری از اتفاقاتی که در معرکه های دیگه هست اونها هم ذکر میشه، به اونها هم پرداخته میشه. همونطوری که گاهی بحث یهود وقتی میاد، ذکر مفاسد یهود در طول تاریخ ذکر میشه.
در زمان سیدنا موسی، سیدنا داوود، سیدنا عیسی. لذا اینجا هم ذکر منافقین میاد در ادوار مختلف. هدف بیان شناعت اونهاست، هدفش بیان قباحت اونهاست، بیان فساد اونهاست. لذا اشاره به بیادبی و گستاخی منافقین دارد نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم. در یکی از معرکه ها که آن حضرت صلی الله علیه و سلم اموال غنیمت را تقسیم می کردند، یکی از منافقین، بعضی میگن معتب ابن قشیر هست این فرد، بعضی میگویند که این ذوالخویسره هست که جد خوارج هست، چون رسول الله فرمود از نسل این بعداً گروه پیدا می شوند که از اسلام خارج می شوند، یخرجون یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیه. از اسلام چنان خارج می شوند، از دین چنان خارج می شوند مثل خروج تیر از کمان. لذا این درباره جد خوارج هست که بعداً از نسل همین خوارج پیدا شدند. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم فرمود که از نسل این فرقه گروهی پیدا میشه با این مواصفات، اشاره به خوارج کردند. علی ای حال هر کسی بود، ذوالخویسره هست، معتب هست یا کسی دیگه هست، منظور در قرآن مشخصات فرد نیست و اینکه کی هست این مهم نیست، این مهم هست که چی هست، یعنی دارای چه اعتقادی، چه باوری. این افراد همیشه هستند، همیشه طعنه میزنند، چون مد نظر اونها مادیت هست، ثروت و سرمایه هست. وقتی که اون پولی و اون ثروتی که انتظار دارد در غنایم بهش نمیرسد، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم را طعنه میزنند. لذا او گفت که اعدل، به رسول الله گفت اعدل یعنی عدالت کن. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که تو بمیری، تو هلاک بشی، اگر من عدالت نکنم کی عدالت میکند؟ ویلک من یعدل ان لم اعدل، اگر من عادل نباشم، من عدالت نکنم، پس دیگه کی میتونه عدالت کنه؟ لذا الله تعالی به این انسان اشاره میکند، چون این انسان این بیادبی و گستاخی را برای چی میکنه؟ به خاطر مادیت، چون هدفش مادیت هست. و منهم من یلمزک فی الصدقات، بعضی از اینها هستند که طعنه میزنند شما را، یعیبک و یطعن علیک، طعنه میزنند در صدقات. فإن اعطوا منها رضوا، اگر داده بشه از اون صدقات، از اون غنایم، راضی میشه. و ان لم یعطوا منها اذا هم یسخطون، و اگر داده نشود از آن، در این هنگام ناراضی میشه، عصبانی میشه، هرچی به زبانش میاد. و در ادامه خدای عزوجل آموزش میده، تعلیم میده که وقتی که یک مسلمان مخلص هست، به او یه چیزی از غنیمت میرسه، از صدقات میرسه، کم میرسه یا زیاد میرسه، چگونه باید تسلیم بشه و چه کلماتی ذکر کند. ولو انهم رضوا ما آتاهم الله و رسوله، اگر آنها راضی می شدن به اون چی که الله به اونها داده و رسولش داده، و قالوا حسبنا الله، حسبنا الله می گفتن، کم بگیره یا زیاد، حسبنا الله می گفت. سیؤتینا الله من فضله و رسوله، ان قریب الله به ما میده، از فضلش میده، رسولش به ما میده. انا الی الله راغبون، ما به سوی الله رغبت میکنیم، ما به سوی الله برمیگردیم. اگر اینطور میگفتند، ولو انهم قالوا یا رضوا، اگر راضی بوی شدند، لکان خیر لهم، این برایشون چی بود؟
این مقدر است. این بهتر بود، این برای دنیا و عقبایشان بهتر بود. حالا الله تعالی مصارف صدقات را ذکر می‌فرماید. این صدقات به چه مصارفی برسد؟ 8 مصرف الله تعالی اینجا بیان می‌فرماید. بعضی از این مصارف بر اساس گفته فقها الان نیستند و بعضی هنوز به جای خودشون هستند. انما الصدقات للفقراء والمساکین. صدقات جزئی نیست که صدقات برای فقرا هست و برای مساکین هست. فقرا اونهایی را میگویند که مقدار کمی مال دارند، والمساکین اونهایی را میگویند که هیچی ندارند. بعضی این فرق را گفتند. فقیر اونه که کمی دارد، مسکین اونه که هیچی ندارد. بعضی گفتن نه برعکس، چون در قرآن آمده او مسکین ذا متربه، مسکین که خاک دارد، دیگه غیر از خاک چیزی دیگه ندارد، منظور در خانهش هیچی نیست. اما بعضی میگن نه برعکس، فقیر اونی که هیچی نداره، مسکین کمکی مال داره، مالش کم هستن، کفایتش نمیکنه، به از نظر هزینه زندگی کم میاره، خرج زندگی زن بچه خودش را کم میاره، همیشه مجبور میشه وام بگیره، قرض بگیره. از کجا استدلال گرفتن؟ اون آیه‌ای که در سوره مبارکه کهف هست، اما السفینه فکانت لمساکین. اون کشتی مال چند تا مسکین بود، کشتی مال چند تا مسکین بود، هم که حضرت خضر شکست. پس معلوم میشه که مسکین مالی داره، میتونه یه جای شریک بشه، حتی درآمدی هم داره. بعضی اینه گفتند. اما فقیر هیچی نداره. به همین خاطر اینجا اونی که مستحق تر است او را مقدم کرده. انما الصدقات للفقراء. علی ای حال تعریف فقیر این باشد یا اون باشد، معلوم میشه که یکی دارد، یکی کمتر دارد، یکی هیچ ندارد. لذا اگر این فقیر یا مسکین مقدار کمی از مال دارد ولی مالش کم هست، این انسان مستحق زکات هست. دیگه لازم نیست برای زکات به کسی بدهید که هیچ چی داشته نباشد، کمی مال داشته باشد هم اشکال نداره. ما همیشه میگیم امروز کسانی که با سختی درآمد در میارند و خرج زن و بچهشون را در میارند و کم میارند، مثل کارگری، یک کارگر میره روزانه 200 تومان 300 تومان کار میکنه، اینها را همونطور برای زن و بچهش هزینه میکنه و خرج میکنه، کم میاره، گاهی نیاز پیدا میشه، مشکلی پرشگیر میاد پیش میاد، میره قرض میکنه و این همین هزینه روزمرهش هست. همیشه تو دلش میگه خدا نکنه بچه مریض بشه، اگر مریض بشه دیگه اونجا اگر بنا باشه هزینه بکنه مشکل پیدا میشه، نمیتونی چیزی پس انداز بکنه. پس این از همین اقشار است. نگاه نکن روزی اینقدر کار میکنه یا پرایدی داره با پرایدش کار میکنه، قسطش را هم میده، چیزی بزن و بچهش میده، این فقیره، مسکینه، این ندارد. لذا این دو قشر که یکی اونه که هیچی نداره، یکی کم داره. والعاملین علیها، کسانی که بر آن عمل میکنند، عامل هستند. عامل به چه کسانی میگن؟ به سعات، ساعی، کسی که از طرف خلیفه امیر المؤمنین برای دریافت زکات ها مأموریت داده میشه. حالا وقتی که امیر این زکات ها را جمع میکنه، از خود همین زکات به این میتونه به عنوان مزد بده، به عنوان حق و زحمه بده. مفتی کفایت الله رحمت الله علیه که مفتی اعظم هند هستند، ایشون فتوایی نوشتند که کسانی که برای مدارس دینی و طلاب که تقریبا این شباهت را دارد، کسانی مأموریت پیدا می کنند که برند از مردم پول جمع‌آوری بکنند، زکات مالشون را
جمع‌آوری بکنن تا برای طلاب بیارن، برای مدرسه بیارند. حالا اینجا مقداری که جمع میکنه از زکات، مدیر اون مدرسه، مدیر اون مجموعه میتونه از همین، ولو اینکه زکات هست، به خود همین کسی که رفته کار کرده حق و زحمهش را، دستمزدش را بده. اینم مثل همون عاملین هست. و چهارم والمؤلفت قلوبهم، کسانی که دلهای اونها به اونها داده میشه برای بخاطر تعلیف دلهای اونها، بخاطر تعلیف دلهای اونها. خب حالا اکثر علما معتقدند که این بخش منسوخ شده. اسلام بعد از اینکه قوت گرفت، اسلام بعد از اینکه تقویت شد، حالا دیگه نیازی نیست که به مؤلفه القلوب بدهیم، لذا این منسوخه. اما دلیلی برای نسخش که در خود نصوص آمده باشه وجود نداره. به همین خاطر اکثر فقها میگن منسوخ. امام احمد ابن حنبل رحمه الله میگه این منسوخ نیست، بستگی به شرایط داره. اگر شرایطی هست که نیازی نیست با مؤلفه قلوب بدیم، نمیدهیم. اما اگر شرایطی باشه که بدیم بهتره، به نفع است، در این شرایط منسوخ نیست، دلیل برای نسخش وجود نداره، باز هم به جای خودش هست. پس این مؤلفات قلوب بستگی داره به امام، خلیفه، حاکم مسلمان، بر اساس گفته امام احمد بن حنبل. یکی از مفسرین معاصر حضرت مولانا خالد سیف الله که ایشون از علماء بزرگ جهان اسلام در کشور هند هستند، ایشون تفسیر مختصری هم نوشته. ایشون خودش فقیه هست، میفرماید در این زمان احساس میشه که این قول امام احمد ابن حنبل راجح است، قول امام احمد ابن حنبل ترجیح دارد. چرا؟ به دلیل این که واقعا گاهی شرایطی پیدا میشه که به این افراد کمک کرد و از کمک به اونها شاید دین تقویت بشه، مسلمان ها تقویت بشوند با ایمان آوردن اونها، یا دیگه مصالحی که گاهی در نظر گرفته میشه. یعنی همونطور که ایشون گفته این حکم به جای خودش هست، اما گاهی داده نمیشه به مؤلفت القلوب به خاطر که امیر و حاکم مسلمان شرایط را لازم نمیدونه به او بده، گاهی شرایط را لازم میدونه که به او بده، لذا به او بده، الان هم به او بده. این حکم هنوز به جای خودش باقی هست. و فی الرقاب، و در گردنها یعنی آزاد کردن گردن. یه غلامی میاد و بدل کتابت میخواد بپردازه، به او زکات بدهید تا بتونه گردنش را آزاد کند. امروز این هم عملا وجود نداره، اما علما نوشتن که جایگزین این، بهترین جایگزین این زندانی هایی هستند که به خاطر مسائل مالی در زندان ها هستند. حالا یا جریمه هست، یا دیه قتل غیر عمد هست، یا بالاخره ورشکست شده، پولی اگر بهش داده بشه، اگر اون قرضش پرداخت بشه، اگر شاکیش رضایتش گرفته بشه، این از زندان میاد بیرون. حالا این اجرش ثوابش کمتر از اون فی الرقاب نیست، اونم گردنش آزاد میشه، اینم گردنش. و حتی همین بزرگوار مولانا سیف الله خالد نوشته که این چه بسا نیازش از اون غلام بیشتر است، چون این بالاخره اهل و عیالی دارد، زن و بچه‌ای دارد، همه سرگردان. وقتی که انسان زکات خودش را میده تا این کسانی که از او طلب دارند یا جریمه اگر دارد او پرداخت بشه، این بیاد بیرون، به جمع بزرگی کمک کرده. و فی سبیل الله، در راه خدا. در راه خدا یعنی مجاهدین، غزات، طلاب، اونهایی که کاری که میکنند و
فعالیتی که داره اون فعالیتشون راه خدا محسوب میشه، چه جهاد، چه درس دینی هست، چه سفر حج. و ابن السبیل و مسافری که در مانده در شهر خودش شاید سرمایه داشته باشه ولی اینجا برای کرایش، برای مسکنش، برای هزینه های سفرش مانده، اینها را کمک کنی. این 8 گروه هستند. 8 گروه را که الله عزوجل ذکر کردند، به همه داده بشه بهتره، به بیشترشون داده بشه، ولی در از نظر فقهی ما لازم نیست به هر 8 حتما داده بشه. فریضة من الله، این فریضه ای هست از جانب الله تعالی که بر شما تعیین شده. والله علیم حکیم، الله تعالی دانا هست و کارهای الله حکمت داره. بعد از اینکه مصارف را بیان فرمود، چون منافقین اعتراض داشتن چرا به ما نمیدهید، مصارف بیان شد. حالا ادامه شکوه از منافقین، ادامه زجر و سرزنش بر منافقین، عتاب بر منافقین. اونها گاهی به پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم پیش خودشون توهین میکردند، غافل و بیخبر از اینکه خدا خبر دارد. لذا هرچی که به رسول الله میگفتن اذن هست، و رسول الله وقتی گوش میکرد میگفتن اذن هست. اذن میمانه گوش، یعنی هرچی گوش میکنه، هرچی ما میگیم ایشون توجه میکنه، باور میکنه. و منهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو اذن، از اینها کسانی هستند که اذیت ایذا میدن رسول الله. ایذا اینجا به معنی بدگویی کردن است، پشت سر بدگویی میکنن. و یقولون، میگن او اذن است. قل اذن خیر لکم، بگو که او سخنان خوب شما را گوش میکند، به این دلیل که او به خدا ایمان دارد، مؤمنین را به مؤمنین ایمان دارد، یعنی به مؤمنین اعتماد دارد. قل هو اذن خیر لکم یؤمن بالله و یؤمن للمؤمنین، به الله ایمان دارد و به مؤمنین او چی دارد؟ باور دارد. و رحمت للذین آمنوا منکم، رحمتی است برای کسانی که ایمان آوردند. ایمان آوردن حقیقتا یا ظاهر کرده ایمان را از شما، چه منافقین چه مخلصین. اما شمایی که اذیت میکنید، شمایی که بدگویی میکنید، شما تکلیفتون. والذین یؤذون رسول الله لهم عذاب علیم، آنهایی که اذیت میکنن، شکنجه میدهند رسول الله را، برای اونها عذاب دردناک هست. بعضی از همین بدگویی ها را و توهین ها را به رسول الله که وقتی می کردند، الله عزوجل از طریق وحی خبر دادند. اینجا که آمدن سوگند یاد کردند که ما نگفتیم. حالا بعضی ها را صحابه خبر می دادند. چند تا منافق بودند، نشسته بودند با هم دیگه صحبت می کردند و یکی از صحابه اونجا شنید. اون صحابی با اونها درگیر شد و اونها پرخاش کردن بر صحابی. اون صحابی گزارش داد خدمت رسول الله که یا رسول الله، اینها اینطور توطئه هایی دارن، اینطور بی‌ادبی هایی دارن بر علیه مسلمانان. وقتی که رسول الله اونها رو آورد، اونها قسم خوردن که ما چنین چیزی نگفتیم، ما خبر نداریم. وقتی که قسم خوردن، این صحابی هم قسم خورد، اما مشخص نشد که قسم کدوم درسته. این صحابی همینجا از ته دل دعا کرد، گفت خدایا از همین جلسه بلند نشیم که هر کسی از ما دروغ میگه اون رسوا کن، تا اینکه این آیات نازل شد. الله می فرماید یحلفون بالله لکم لیرضوکم، سوگند یاد میکنن به خدا تا اینکه شما را راضی کنند برای محفوظ ماندن جان و مالشان. والله و رسوله احق ان یرضوه ان كانوا مؤمنین، الله و رسولش حق دارتر و سزاوارتر است اینکه او را راضی کنند اگر آنها ایمان دارند. الم یعلموا انه من یحادد الله و رسوله،
تخویف اخروی برای منافقین. آیا آنها نمیدانند همانا اینکه هر کسی مخالفت کند با الله و رسولش فان له نار جهنم خالدا فیها، همانا برای او آتش جهنم هست، همیشه در آن آتش ماندگار است. ذلک الخزی العظیم، این رسوایی بزرگ است که انسان در آتش جهنم قرار بگیرد. و الله تعالی بر این منافقین سرزنش و زجر بیان میفرمه. اینا از یک طرف این خباثت خودشون را داشتن، از یک طرف همش بیم داشتن که آیه‌ای بر علیه اونها نازل نشه. یحذر المنافقون ان تنزل علیهم سوره، بر حذر بودند یعنی می ترسیدن منافقان از اینکه نازل بشه بر علیه اونها سوره ای که تنبئهم بما فی قلوبهم، به اونها خبر بده آنچه که در دلهایشان هست. این آیه بگه قل استهزئوا، این امر تهدیدی است، مسخره کنید. ان الله مخرج ما تحذرون، همانا الله ظاهر میکنه اون چیزی که شما از او میترسید، یعنی از رسواییتون میترسید، از اینکه درون قلب شما ظاهر بشه الله ظاهر میکنه. و اگر شما میگید، بعضی وقتا اعتراف میکردن، این در جریان دیگری رسول الله به اونها گفت، چون اینجا خدا خبر داد از طریق وحی، رسول الله گفت چرا شما مسخره میکنید؟ گفته یا رسول الله ما شوخی میکردیم، ما هدفی نداشتیم. شوخی که در اون شوخی استهزاء رسول الله بود، مسخره رسول الله بود. استهزاء کفر است، مسخره کفر است، ولو اینکه بشوخی باشه، ولو اینکه در دل نباشه. ولئن سألتهم، اگر از آنها بپرسی، لیقولن انما كنا نخوض و نلعب، حتما خواهند گفت همانا ما نخوض یعنی سرگرم بودیم، خوض وارد بحثی شدن، یعنی به خاطر این ما وارد این حرف شدیم که سرگرم بشیم، و نلعب بازی کردیم، وقت گذراندیم. قل ابالله و آیاته و رسوله، آیا به خدا و آیات خدا و رسولش کنتم تستهزئون، شما استهزا میکنید؟ حالا خیلی از مردم هستن که استهزا دارند، شوخی دارند، بعضی ها جوک درست میکنند، میخوان مردم را بخندانند. الان در این دور کلیپ ها درست میکنند و میخوان مردم را بخندانند. حالا اینا هم خوب نیست، اما بدترش اینه که در این استهزاهای خودشون بیاورند و مقدسات را مورد اهانت قرار بدن. هر چی که بگند ما تمسخر میکردیم، شوخی میکردیم، هدفی نداشتیم. استهزاء به دین و به شعائر دین کفر است. علما نوشتن استهزاء کفر است. حالا کسی جوکی درست میکنه، بعضی ها امروز درست میکنن، تو این فضاهای مجازی هست، جوکی درست میکنه که از این جوکش مثلا به نماز مسخره میکنه، به اذان مسخره میکنه، به شعائر دینی مسخره میکنه. اینجا به رسول الله بود، لذا این کفره، این هیچ توجیهی نداره. الله تعالی توبیخ میکنه این انسانها را، عتاب میکنه. ابالله و آیاته و رسوله، آیا تمسخر به خدا، به آیات خدا، به رسول خدا شما مسخره میکنید؟ هر چی که عذرخواهی میکنید، عذرخواهی نکنید. لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، اون ایمان ظاهری که داشتید او از بین رفت، همون ظاهرش نمان، این کفره. پس تمسخر به دین، حالا به فرد که اون رجل دینی هست، چون با خود فرد مشکل داره، اون توجیهی داره، اما با اون فرد از این جهت مشکل داره که این علمبردار دین هست، این مبلغ دین هست، این حامی دین هست، از این جهت بازم کفر است، چون اون تمسخر به دین هست. با خود اون فرد هیچ مشکل شخصی، اختلاف شخصی ندارد. لذا به این چیزها گاهی میبینیم که آیات را بعضی مسخره میکنن، نوع خواندن آیات را به تمسخر میگیرند.
اذان را مسخره میگن، نماز را، اینا همه مقدسات را و همه شعائر را که مسخره بکنند. لذا قرآن فتوا داده که لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم ان نعفو عن طائفة منکم نعذب طائفة. حالا اگر ما گروهی را ببخشیم گروه دیگر را عذاب میدیم. گروهی را ببخشیم منظور چیه؟ یعنی توفیق ایمان بدیم. این منافقین که عرض کردم رسول الله را مسخره می کردند 3 نفر بودند. 3 نفر بودند. بعداً وقتی که این آیه نازل شد یکی از اونها توبه کرد، مخشع یا مخاشن بن حمیر. او از ته دل توبه کرد، توبهش هم قبول شد. بعداً در جنگ یمامه همرکاب صدیق اکبر ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه با مدعی نبوت مسیلمه کذاب در اون جنگ ایشون شرکت داشت و در اون جنگ شهید شد. لذا اینجا اشاره هست که بعضی از همین منافقین بالاخره ایمان نصیبشون میشه، توبه واقعی نصیب میشه. لذا میفرماد ان نعفو عن طائفة منکم، اگر گروهی را ما ببخشیم یعنی توفیق توبه بدیم، توفیق ایمان بدیم، ولی گروهی دیگه که توبه نمیکنن نعذب طائفة بانهم كانوا مجرمین، بسبب اینکه اینا در علم ازلی پروردگار جز مجرمین و در لیست مجرمین قرار داره. لذا بعد از اینکه از اوصاف منافقین تک و توکی بیان شد، حالا من حیث المجموع اوصاف منافقین بیان میشه، نصب العین منافقین بیان میشه، اون هدفی که اونها دارند، برنامه‌ای که اونها دارند به پیش میبرند، این را الله تعالی بیان میفرماید. ببینید اینا همه مفاسد منافقین و صفات منافقین. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، مردان منافق و زنان منافقه بعضی از بعضی هستند، یعنی اوصافشون مثل هم هستند، همه وجه اشتراک در این چیزها دارند. یأمرون بالمنکر، بجای معروف امر به منکر میکنند، یعنی تبلیغ شرک، تبلیغ کفر، تبلیغ دین گذشته. تا کوچکترین چیزی میشد میگفت برگردیم به همون گذشتهمون، برگردیم به دین آبایی و اجدادی برگردیم. و ینهون عن المعروف، از معروف باز می داشتن. این منافقین، این صفات منافقین امروز هم هست، همدیگر را تشویق میکنن به منکر. معروف کسی انجام میده مسخرهش میکنن. مثلا معروف چیه؟ توحید هست، ایمان هست، عمل هست، جهاد هست. میگفتن نرو آقا، بیکاری میری کشته میشی. صدقه هست، میگفتن نده. شما این پولا را میده، چرا میده؟ لا تنفقوا على من عند رسول الله. لذا امر به منکر و باز داشتن از معروف، این نسب العین منافقین است، این در فطرت منافقین است. عرض کردم امروز کسانی هستند از منافقین این زمان، کسانی که بالاخره به ظاهر مسلمان هستن. بنده عرض کردم تنها در زمان ما نفاق عملی نیست که بعضی میگن نفاق عملی فقط هست، نفاق اعتقادی هم امروز هست. خیلی هستند که در جمع هستند، با جماعت ما هستند، جماعت مسلمانان اعتقادی ندارند، جاهای درس خواندند، جاهای حاصل کردند که اعتقاد و باوری به قرآن ندارند، به نظام اسلامی ندارند، اصلا به نماز ندارند، اما آمدن با مسلمانان نماز میخونن، با مسلمانان همراهی میکنن، چون منافع اینجا دارن، اصلا اعتقاد و باوری ندارن. و وقتی که بحث مسائل میشه، او نظرش اینه که مثلا نمازخانه بسته بشه، برنامه نماز تعطیل بشه، حجاب تعطیل بشه. این همون امر به منکر مگه نیست؟ و ینهون عن المعروف، معروفات، مراسم دینی، مباحث اسلامی، اینها را دوست ندارند ترویج داشته باشند. قانونی را پشتیبانی میکنند، قانونی را امضا میکنند، قانونی را حمایت میکنند
که مثلا نهی از معروف باشه، نهی از حجاب باشه، نهی از عرض کنم که نماز باشه. بس اینا هستند. و بعد خصوصیت دیگریشون و یقبضون ایدیهم، دستشون را بستند. قبض کردن یعنی بخل هم دارن. منافق بخلش فوق العاده هست. نسوا الله، اینا چهارم اینه که خدا را فراموش کردن. اینجا فراموشی به معنی ترک هست. قبلا گفتیم بسیاری از افعال هستند که خود اون فعل مراد نیست، نتیجه فعل مد نظر است. غایت اون که حالا کسی یه چیزی را فراموش کند دیگه ترکش میکنه. اینا چون بعد از این همین فعل نسبت داده میشه به خدا. نسوا الله، اینها خدا را فراموش کرده یعنی خدا را رها کردن. فنسیهم، خدا اونها را فراموش کرده یعنی خداوند هم اونها را یاری نمیکنه، اونها را ترک کرده. ان المنافقین هم الفاسقون، همانا منافقان اینها فاسق هستند، یعنی از طاعت خدا، از اطاعت دین، از اطاعت شریعت، از اطاعت رسول الله اینا خارج شدند. خروج از طاعت. حالا برای این منافقین تخویف اخروی الله بیان می فرماید: وعد الله المنافقین والمنافقات والكفار نار جهنم خالدین فیها. الله عزوجل با مردان منافق و زنان منافقه و همچنین با کفار وعده آتش جهنم فرموده که همیشه در آن میمانند. همیشه چرا؟ چون ایمان ندارد. هی حسبهم، اون کافیشان هست. ولعنهم الله، الله اونها را نفرین کرده و از رحمتش دور فرموده. ولهم عذاب مقیم، برای اونها عذاب همیشگی و دائمی هست. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. حالا نمونه این کفار، نمونه منافقین در ادوار گذشته هست. اونا را خدا هلاک کرد، برای همیشه در جهنم قرار داد. فکر نکنید ای کفار، ای منافقین، ای مخاطبینی که منکر هستید، فکر نکنید که اونها کمبود داشتن به این خاطر به عذاب گرفتار شدن. اونها جمعیتشون کم بود، اونها قوتشون کم بود، اونها قدرت دفاعیشون کم بود، اونها تسلیحاتشان، مال و منالشان کم بود. نه، از هر جهت از شما بیشتر داشتند. كالذین من قبلكم، مثل آنهایی که قبل از شما بودند. كانوا اشد منكم قوة و اکثر اموالا و اولادا، آنها از نظر قوت، از نظر قدرت از شما قوی تر بودند. اشد منكم، بیشتر، قوی تر. و اکثر اموالا و اولادا، از نظر مال از شما ثروتمندتر بودند، مال اونها بیشتر بود، اولاد و فرزندان اونها بیشتر بود. اما چند روزی از سهم خودشون در دنیا بهره گرفتن. لذا شما منافقین، کفار، چند روزی که فرصت دارید بر این فرصت مغرور نباشید. این سهم شما هم تمام میشه، مقدری که برای شما هست هم به پایان میرسد. فاستمتعوا بخلاقهم، آنها از سهمیه زندگی دنیا، از سهمیه بهره‌ورداری دنیا اونها بهره گرفتن. فاستمتعتم بخلاقکم، پس شما هم بهره گرفتید سهم خودتون را از سهم دنیا و از سهم زندگی خودتان. کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقهم، همان گونه که بهره گرفتند اونهایی که قبل از شما بودن به سهم خودشان. و همچنین در مخالفت دین، در ایجاد شبهات دینی، در ایجاد شک و شکوک و انداختن تردیدها شما مثل هم هستید. و خضتم یعنی در شبهات باطله. در چه چیزی وارد بحث شدید؟ در شبهات. شما همون شبهاتی را ایجاد کردید، وسوسه کردید. کالذی خاضوا، مثل آنهایی که اونها در این شبهات پا گذاشتن، وارد شدن. اولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخره، این گروه
برباد شد اعمال صالحه اینها در دنیا و آخرت. و اولئک هم الخاسرون، و اینها هستند خاسران، زیانکاران. خب ببینید اینجا خداوند خطاب فرمود منافقین را که شما عادتتون مثل کفار گذشته هست. اونا چند روزی بهره گرفتند از زندگی و رفتند، حالا اونها در عذاب الهی گرفتار هستند. شما هم این چند روزتون سپری میشه، میگذرد. منظور این کالذین من قبلکم کیا هستند؟ الله تعالی اینجا چند تا از نمونه هایش ذکر میکنه. پس این ربط آیه ظاهر است. کسی نگوید که اینجا منافقین روی سخن با منافقین بود چطور پریدند و رفتن به اقوام گذشته، چون به منافقین گفته شد که شما مثل پیشینیان، اونم چند صباحی بودند، مثل شما قدرت داشتن، مال و منال داشتن، امکانات داشتن، زن و فرزند، باغ و زمین، ولی کجا هستند؟ هرچی که مقدر بود از زمین استفاده کنند کرد، الان نمی کنند. الان همه چیز از اونها گرفته شد. حالا این نمونه هایی که قرآن بار بار اونها را بیان می کند. الم یأتهم نبأ الذین من قبلهم، آیا پیش اینها اخبار کسانی که قبل از اینها بودند، آیا اخبار اونها نیامد؟ مثل قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود، قوم ابراهیم، اصحاب مدین، روستاهای سرنگون شده. همه اینها رو به تفصیل شما خواندید. وجه مشترک همه اینها چی بود؟ اتتهم رسلهم بالبینات، پیش اینها پیامبرانشان همراه با معجزات، همراه با دلائل عقلی و نقلی آمدند. خب اینها گوش به حرف نکردند، همه اینها نابود شدند. ظلم نیست این همه اقوام نابود شدند، خیلی جمعیتشون بالا است. الله میفرماید اگر ظلمی هست خودشون بر خود کردند، چون قانون خدا همینه که هر کسی کفر بکند بعد از کفر پیغمبر خدا را اذیت کند و توهین کند و جدال بالباطل کند، خدا در همین جا به کیفر اعمالش میرساند. فما کان الله لیظلمهم، نبود الله تا بر آنان ستم کند، ظلم کند، ولکن کانوا انفسهم یظلمون، آنها بودند که بر خودشان ظلم و ستم کردند. پس این صفات منافقین بود و انجام بد منافقین و نمونه هم از این انجام بد. بعد از این صفات مؤمنین بیان میشه. تعرف الاشیاء بازدادها، میخواهی که منافق را خوب بشناسی، به مؤمن بنگر، صفات مؤمنین را و ویژگی های اونها را، عمل کرد اونها را، جزا و نتیجه اونها را. والمؤمنون والمؤمنات، مردان مؤمن، زنان مؤمن، بعضهم اولیاء بعض، بعضی از اینها حامیان همدیگه هستند. ببینید همونطور که منافق حامی همدیگه هست، مؤمن باید حامی همدیگه باشد. ولی به معنی دوست میاد، به معنی رفیق هم میاد، اما بیشتر به معنی حامی میآید، کمک کننده میآید، معاون میآید. ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر، یعنی غیر از خدا دیگه حامی نداری. پس از نظر ظاهر باید مؤمنان همدیگه را کمک کنند، بیاری همدیگه بشتابند. در چه مسائل؟ در این مسائل: یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر، امر به معروف میکنن، نهی از منکر میکنن. و یقیمون الصلاة، نماز را برپا میدارن. و یؤتون الزکات، زکات میدن. و یطیعون الله و رسوله، اطاعت خدا و رسول خدا را میکنن. اینا را سعی میکنن در جامعه همه را اجرا کنن، احیا کنن، دست به دست هم میدن. اولئک سیرحمهم الله، این سین به معنی تاکید است. این افراد، این گروه، اونهایی که دارای این مواصفات هستند، سیرحمهم الله،
حتما الله بر آنها رحم می کند. چرا؟ ان الله عزیز حکیم، الله غالب هست و کارهاش با حکمته. اون حکیم بر این افراد ترحم میفرماید، حکمتش تقاضا میکند. و سیرحمهم الله، رحمت خدا چیه؟ خدا که بر اینها رحم میکند، اون رحمت چیه؟ اون رحمت را توضیح میده. وعد الله المؤمنین والمؤمنات، الله وعده فرموده با مردان مؤمن و زنان مؤمنه، جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها. اون جنات، البته اینها ببین، اینها کسانی هستند الان توصیفشون را خواندید، اینها که در احیاء دین، پیشبرد فرهنگ دینی، پیشبرد مسائل دینی دست به دست هم میدهند، امر به معروف میکنن، نهی از منکر میکنن، کار فرهنگی میکنن، کار تعلیم و تعلم، کار تبلیغ. تمام کسانی که در پیش بردن دین با هم دیگه همکاری دارن، یه بخشی مسائل مالیش را حمایت میکنه، یه بخشی مسائل عرض کنم جانیش را، فعالیت‌های بدنی را، فعالیت‌های تبلیغی را، همه اینها در کنار هم هستند، همه اینها مصداق هستند. اولئک سیرحمهم الله، اینها را خدا رحم میکنند. رحم خدا چیه؟ اینه. وعد الله المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانهار. این اولین بهشت، بهشت مادی، بهشت جسمانی. به اونها الله جناتی میده، بهشت مادی. بارها خدمت شما عرض کردم، اونایی که منافع مادی ما در اون تامین میشه، باغ و ویلا هست، حور و غلمان هست، انواع خوراکی ها، انواع نوشیدنی ها، انواع ملبوسات، انواع ماکولات، انواع مشروبات، همه اینها. پس اول جسمانی را ذکر می فرماید، جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها، همیشه در آن جنات میمانند. و مساکن طیبة فی جنات عدن، و همچنین مساکن زیبا و کاخهای زیبایی که در آن جنات جاودانه هست. تا اینجا مادیش. حالا جنات معنوی. و رضوان من الله اکبر، اون رضایتی که از جانب الله میشه، الله اعلام رضایت میکنه از این بنده، این بندگانی که در راستای دین الله با هم دیگه همکاری کردند، دست به دست هم دادند. الله اعلام میکنه ای بنده من از شما راضی هستم، بعد از این اصلا ناراضی نمیشوم. الله میفرماید این اعلام رضایت من الله، از جانب الله که صورت میگیرد اکبر، از همه نعمتهای مادی بیشتر است، از تمام اون چیزی که در گذشته خواندیم و بهش داده شد، از اون حور غلمان، از اون باغ و بستان، از همه اونها. همین که خدا بگه بنده من از تو راضی، دیگه من هیچ وقت بر تو سخط و غضبی نخواهم داشت، این بالاتره. یک غلام و یک برده قدرشناس همش دنبال رضایت مولاست و هیچ سخنی برای او شیرین تر نیست که مولا به او میگه، آقایش میگه، اربابش میگه، پادشاهش میگه من از تو راضیم. همین جمله رو وقتی که از او دریافت بکنه دیگه به آرزویش میرسه. لذا برای مؤمن هم همین، و رضوان من الله اکبر، خدا از همه ما راضی باد. ذلك هو الفوز العظیم، این هست، فقط این هو حصر میاره، این هست، این فضیلت بهشت است، این هست رستگاری بسیار بزرگ. الذی لا فوز فوقه، که هیچ فوزی بر این بزرگتر نیست. یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین. اینجا تا اینجا ذکر خباثت منافقین، مزاحمت منافقین، حالا اعلام جهاد. ای نبی من جهاد کن با کفار و با منافقین، واغلظ علیهم، بر اونها تند باش. جهاد کن
با اینها یعنی چه؟ بعضی میگویند که جاهد الكفار بالسنان والمنافقین باللسان، با کفار جهاد کن، با نیزه جنگ بجنگ، شمشیر، جهاد فیزیکی مراد هست. اما با منافقین نه، منافقین را رسول الله نزدند، اونها را نکشتند. با منافقین با زبان جهاد کن، یعنی نه بکوب، اونها را ملامت کن، اونها را مورد توبیخ و عتاب خودت قرار بده. واغلظ علیهم، بر آنها سخت باش. پس این تفکیک را میکنند، چون چندین بار به رسول الله گفته شد یا رسول الله اجازه بده این منافقین را بزنیم، گفتند اون وقت مردم چی خواهند گفت؟ که محمد دوستان و یاران خودش را میزند. نمیدونن مردم که اینها با ما نیستند، لذا این قضاوت را در یعنی تبلیغاتی به راه میفته. بنابراین این منافقین را پیغمبر نزدند. وقتی که پیغمبر که صاحب وحی بود، پیغمبر که علم ایشون بر اساس علم ما ظنی نیست، قطعیه. ایشون وقتی که خدا بهشون میگفت که این فرد منافقه، چون به پیغمبر اسامی منافقین داده شد، وقتی که خدا به ایشون گفت این فرد منافقه دیگه قطعی بود. ولی من و تو اگر درباره کسی فکر میکنین در میان جماعت ما، این ظنی هست، این احتمالی هست. بس وقتی پیغمبر تعرض نکرده برای کسی دیگه تعرض جایز نیست، بگه این جاسوسه، این منافقه، این بکش، این فلان بزن. نه، این درست نیست. خب حالا پس این جهاد فرق میکنه نوعش با کفار و منافق. اما شیخ ما رحمه الله، شیخ حسین علی، اعتقادی به این تفکیک ندارد. خب حالا اعتراضی که برایشون وارد میشه، با منافقین باید بجنگیم. میفرما اینا این منافقین نیستن، منافقین دو نوع هستن. منافقین دو نوع هستن. یک گروه از منافقین در شهر مدینه بودند، در صف نماز بودند، در صف جهاد بودند، در کنار رسول الله بودند، همسایه رسول الله بودند. اینها بالاخره تامین داشتند، به همین دلیل به اونها پیغمبر خدا تعرض نمی کردند و چه بسا از نفاقشون هم می دانستند. اما یک گروه از منافقین بودند که به ظاهر ایمان آورده بودند، برگشته بودند همون روستای خودشون، جنگل خودشون، بادیه نشین ها، جنگل نشین ها. اونها گاهی که کفار حمله می کردن، کفار می جنگیدن، اون منافقین وقتی که شرایط را به نفع کفار می دیدن، می رفتن در صف کفار قرار می گرفتند. شیخ می فرماید اون منافقین بادیه نشین ها و ممن حولکم من الاعراب منافقون، اطراف شما در اطراف مدینه بعضی منافقون هستن که مردوا علی النفاق، اونا خوی نفاق گرفتند. لذا اونها مراد هستند. اونها وقتی که کفار می آمدند، گاهی با کفار در صف با اونها بودند. لذا وقتی که اینها با کفار هستند، با دشمنان شما هستند، شما که با کفار می جنگید، نگاه نکنید از اینها بعضی دیروز آمدن کلمه خواندن، بزنید اینها را هم. پس میفرماید نیازی نیست که این آیه را ما چیکار بکنیم؟ جدا کنیم، به سنان و به لسانش بکنیم. همه به سنان است، همه با شمشیر و سیف است. یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ علیهم، ای پیامبر جهاد کن با کفار، با منافقین، واغلظ علیهم، بر آنها سخت باش، و مأواهم جهنم، و جایگاه آنها جهنم است، و بئس المصیر، بسیار جای رجوع بدی هست. حالا چرا با این نوع منافقین باید جنگید؟ یحلفون بالله ما قالوا، گاهی اینها چیزهایی میگفتن، کلمات کفر میگفتن، بعدا میگفتن که سوگند یاد میکردن که نگفتن چنین چیزی. درباره این آیه بعضی ها چندین شأن نزول ذکر کردن مفسرین. همه اینها میتونه مصداق باشه. ما قبلا گفتیم که
داستان و جریان خاصی لازم نیست مصداقی اون آیه باشه. امروز همین آیه باید طوری تفسیر بشه که مصداق داشته باشه. امروز اگر منافقی کلمه کفر بگه هم تحت این آیه داخل هست. خب بعضی میگن در غزوه تبوک که رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف بردن، بعضی از منافقین در اون غزوه همراه بودند و بعضی دیگه که شرکت نکرده بودند، آن حضرت صلی الله علیه وسلم بر علیه اونها کلمات تندی بکار بردند، اونها را رجس و ناپاک گفتند. چند تا از منافقین این حرفا را شنیدن، با هم صحبت کردند. یکی از اونها جلاس ابن سوید بود. گفت اگر محمد راست میگه ما از الاغ هم بدتریم. همین صحبت ها را با هم گفتن، خندیدن. صحابی به نام عامر ابن قیس شنید و با رسول الله در میان گذاشت. رسول الله جلاس را خواست. جلاس سوگند یاد کرد من چنین چیزی نگفتم و انکار کرد، تا اینکه این آیه نازل شد ولقد قالوا کلمة الکفر. دروغ میگه، این گفتند. بعضی میگه این جلاس مراد است، اما این جلاس بعداً توبه کرد، چون که خداوند میفرماد و ما نقموا الا ان اغناهم الله و رسوله من فضله. عیب کار اینجاست، مشکل کار اینجاست که این بیچاره نادار بود، فقیر بود، خدا و رسول به او داد. خدا و رسول داد. میخوانیم که این جلاسی غلامی داشت، برده‌ای داشت، خودش آدم فقیری بود. این بردهش را کسی اشتباهی کشت. وقتی که اشتباهی کشت، رسول الله صلی الله علیه وسلم از او دیه گرفته، 12,000 درهم از او گرفت و اون را به جلاس تحویل داد. جلاس پولدار شد، بعد از اون وضعش خوب شد. حالا خدا می فرماید این مشکلش چیه؟ و ما نقموا منهم، یعنی چیزی دیگه در مسلمانان را ناپسند ندارد الا ان اغناهم الله و رسوله من فضله. خدا و رسول اینها را از فضلشون مستغنی کردند. بعضی دیگه میگن این درباره اون سخن ابن ابی هست که شما در سوره منافقون خواندید، گفت لا یخرجن الاعز منها الاذل. بعداً انکار کرد تا اینکه آیه نازل شد و خداوند میفرما ولقد قالوا کلمة الکفر. این کلمه کفر را که میگه گفته، میگه من نگفتم، گفته. بعضی میگویند که این اشاره است به اون 12 نفری از منافقین که برای رسول الله توطئه کردن در همین بازگشت از تبوک. رسول الله را چون کاروان متفرق بود، دور بود، از هم دیگه فاصله داشت، رسول الله را حمله بکنند، شهید بکنند، اما بعداً خدا افشا کرد. اونا قسم خوردن ما نگفتیم، خداوند ذکر کردن. علی ای حال معلوم میشه که یکی از شرارت های منافقین است. هر شرارتی باشه فرق نمیکنه. الله میفرماید یحلفون بالله ما قالوا، سوگند یاد میکنن به خدا که ما قالوا نگفتند، اما الله گواهی میده ولقد قالوا کلمة الکفر، همانا گفتن کلمه کفر و کفروا بعد اسلامهم، بعد از اسلامشان آنها کفر کردن، و همو بما لم ینالوا، و اینها قصد کردن اون چیزی را که حاصل نکردن. بعضی گفتن من قتل محمد، یعنی واقعا اینها اراده کردن. و ما نقموا، اینها در واقع هیچ چیزی را بد ندانستن. نقم عیب را میگن، قبلا گفتیم. هیچ چیزی را اونها خراب نمیدانند در وجود شما مگر یک چیز عیب است، تا دیروز فقیر بودن شما آمدید غنیشون کردید. خب اگر جلاس باشه همون بحث دیگه هست. اما اگر بقیه منافقین باشه، منظور چیه؟ منظور اینه که تا قبل از اسلام، قبل از آمدن اسلام به مدینه، منافقین آدمای بدبختی بودند، چیزی نداشتند. اما وقتی که اسلام آمد، رسول الله آمد، جهاد شروع شد، منافقین همراهی کردند، هر وقت به اینها غنیمت میرسید، هر وقت سرمایه میرسید، وضعشون روز به روز بهتر میشد. قبلا اگر الاغ سوار بودن، الان اسب سوار شدند،
الان چی شدند؟ دیگه اون زمان آدم فقیر الاغ سوار میشد، پولدار چی؟ اسب سوار میشد. چنانچه علامه قرطبی و تفسیر مدارک میگه، هر دوتا نصفی، انهم كانوا حين قدم رسول الله المدینه، اینا وقتی که رسول الله به مدینه آمدند، فی ضنک من العیش، در تنگنا بود از زندگی، لا یرکبون الخیل، اصلا آرزو داشتند اسب سوار بشند نداشتند، ولا یحوزون الغنیمه، هیچ غنیمتی جمع نمی کردند. اما فاستغنوا بالغنائم، با غنایم مستغنی شده. و بعضی میگن که جلاس بود، خدا به جلاس میگه که خدا او را غنی کرد. وقتی که بهش گفتند اعتراف که بله من تا دیروز هیچی نداشتم، حالا همه چیز دارم. این به برکت رسول الله بود، به برکت اسلام بود، لذا توبه کس از ته دل ایمان آورد. لذا الله می فرماید وما نقموا الا ان اغناهم الله ورسوله، اونها عیب دیگر، ایراد دیگر بر شما نگرفتند مگر اینکه خدا آنها را مستغنی کرد، رسولش مستغنی کرد از فضلش. فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَهُمْ، الله ترغیب میده اگر اینها توبه کنند، اگر برگردن به سوی الله صادقانه مخلصانه، یک خیر لهم، برای اونها بهتر میشه. و این یتولوا، اگر اونها پشت بدهند، تولی کنند، یعذبهم الله عذابا علیما فی الدنیا والآخره، الله آنها را عذاب میده، عذاب دردناک در دنیا و آخرت. و نه تنها عذاب است، و ما لهم فی الارض من ولی ولا نصیر، نفی شفاعت نیست برای آنها در زمین، هیچ حامی و هیچ نصرت کننده ای، هیچ کسی نیست. و منهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحین. اینجا زجر هست بر بدعهدی منافقین و بخل منافقین. اینا هر عهدی، هر پیمانی که میبستند میشکستند و بی نهایت بخیل بودند. بعضی از همین منافقین خدمت رسول الله آمدند، بعضی میگه این افرادی مثل نبتل و معتب ابن قشیر و امثالهن آمده گفته یا رسول الله دعا کن که ما پول داشته باشیم، سرمایه داشته باشیم. پیغمبر برای اونها دعا کرد، اونها را خدا سرمایه داد، اونها هیچ کمک نکردن، مخالفتشون، دشمنی و عداوتشون بیشتر شد. اما بعضی میگن که این آیه درباره ثعلبه ابن ابی حاتب هست. شما همیشه در فضایل اعمال حداقل شنیدید که تعلیم میکنن. ثعلبه آمد خدمت رسول الله و گفت یا رسول الله دعا بکن که سرمایه داشته باشم. آن حضرت فرمود که اون وقت تو را غافل میکنه. گفت نه یا رسول الله من مواظب هستم. خلاصه پیغمبر دعای برکت کرد. دعای برکت که برایش کرد، چند تا گوسفند داشت. این گوسفندها تولید مثل کردن، بیشتر شدن تا اینکه هر نماز نمیتونست بیاد، با گوسفندان خودش مشغول بود. یکی دو نماز می آمد، نماز صبح اگر نماز عشاء، بقیه نمازها گرفتار بود. بعداً گوسفندان بیشتر شدن، فاصله گرفت و دیگه نمیتونست نمازها بیاید، فقط روزهای جمعه می آمد. تا اینکه بالاخره آخر بیشتر فاصله گرفت، جمعه هم نمی آمد، سالی یک بار می آمد. تا اینکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودن که ما ساعی خودمون را برای دریافت زکات میفرستیم. قبول کرد. اما وقتی که ساعی رفت، او گفت که معلوم میشه که این زکات غرامتی هست، ما بالاخره چرا از ما مجبورن میگیرید؟ ما خود ما زحمت کشیدیم، هر چی داریم، ما حالا باید به شما بدهیم؟ بعد جرأت نکرد که نده، گفت که باشه شما برو سری بزن، بعد بیا من میدم.
بار دوم آمد اون صحابی، باز هم همین جملات را گفت تا اون که اون به خدمت رسول الله رفت. بعداً گوسفندان خودش را به خاطر اینکه ترسیده بود برایش مشکلی داشته نباشه خودش آورد. آن حضرت صلی الله علیه وسلم قبول نکرد. هم در همین روایت هم در زمانهای بعدی هم آورد. ابوبکر هم قبول نکرد، عمر هم قبول نکرد. عموما مفسرین همین داستان را نوشته، اما بعضی از محققین این داستان را قبول ندارند. میگویند که ثعلبه بن ابی حاطب یکی از صحابه بدری هست، مخلصی است. حتی بعضی اون صحابه دیگر حاطب ابن بلتعه را گفتند. بالاخره میگویند که این صحابی مخلصی هست، بدری هست، اینها نمیتونه اهل نفاق باشند. لذا این داستان اساسی نداره، گرچه در بعضی روایت آمده این اساسی نداره. این قطعا درباره گروه دیگر از منافقین که منافق اصلی بودند. یک کتابی حتی دیدم کسی نوشته بود، از اول تا آخر تحقیق کتاب درباره همین بود که این داستان واقعیتی نیست. علی ای حال الله می فرماید و منهم من عاهد الله، بعضی از اینها آنهایی هستند که با خدا عهد می کنند لئن آتانا من فضله، اگر به ما داد از فضلش، لنصدقن، البته حتما ما صدقه می دهیم، ولنکونن من الصالحین، حتما از صالحین خواهیم بود، خوب عمل می کنیم. فلما آتاهم من فضله، زمانی که الله به اونها از فضل خودش میده، بخلوا به، بخل میکنن به آن، یعنی از دادن زکات امتناع میکنند. و تولوا، و برمیگردند در حالی که اعراض میکنند. الله میفرماید فاعقبهم نفاقا، پشت سر اونها خدا به اونها نفاق میده، فی قلوبهم، نفاق میده در دلهایشون میده، در دلهای اونها قرار میده. الی یوم یلقونه، تا اون روزی که خدا را ملاقات میکنند. چرا این محرومیت، چرا این بدبختی؟ به خاطر وعده خلافی با خدا. خیلی سخت است انسان نذر بکند، با خدا وعده بکنه، بعدا اون وعده را به خاطر حب مال، به خاطر دوست داشتن دنیا به اون وعده عمل نکند. بما اخلف الله ما وعدو، اینها با پدیده زشت نفاق مواجه شدند، چون که با خدا خلف وعده کردن بر اساس اون چی که وعده کرده بودند. و بما کانوا یکذبون، به سبب اینکه اونها دروغ گفتند. حال الله تعالی تخویف اخروی. الم یعلموا ان الله یعلم سرهم و نجواهم، آیا اینها نمیدانند که خدای تعالی سر و نجوای اونها را میداند، مخفی و علنی اونها را میداند. و ان الله علام الغیوب، همانا الله تعالی داننده غیب هاست، همه چیز را خدا میداند، اون چی که در خفاست، اون چی که در ظاهر است، همه را میداند. الذين يلمزون المتطوعين، گروه دیگر از منافقین طعنه‌زن، منافقین همزه، دیروز خواندیم ویل لکل همزه، طعنه‌زن، طعنه میزدن. هر مسلمانی به هر اندازه‌ای که توانی داشت کمک میکرد، اخلاصی از خود نشان میده، اینا او را مسخره میکردن. میگویند که در همین غزوه تبوک رسول الله فرمود مال بیارید، جمع‌آوری شد، چنده شد به اصطلاح. بعضی ها مثل عبدالرحمن ابن عوف خیلی زیاد آوردن، سرمایه داشتند، او را مسخره کردند، گفتند که این به خاطر نشان دادنش چی که نمی کند، مسخره کردند که این یعنی به خاطر شهرت، به خاطر نشان دادن. یک صحابی دیگه بود، میگویند اسمش ابو عقیل انصاری بود. این نداشت چیزی، این مقدار کمی خوراکی آورد، خرما بودند، شاید خرمای خشک بودند، در کیسه ای آورد، بسیار کم، معمولی بودند، صاعی نبودند. او وقتی که آورد او را هم مسخره کردند، گفتند که این با این غذایش آمده این لشکر را تجهیز بکنه. تمام لشکر مونده بود که همین غذای بیاره.
لذا این به این صورت مسخره کردن. بعضی طعنه میزنند، کسی کم میده هم مسخرش میکنن، کسی زیاد میده هم بعضی مردم اینطور مریضند. این صفت اهل نفاق است که به فکر عیب خودش نیست، به فکر اشکالات خودش نیست، فقط دنبال عیب مردم است. الذين يلمزون المتطوعين، کسانی که طعنه میزنند صدقه دهندگان را. تطوع به چی میگویند؟ به اینکه شما یه عبادت نفلی انجام بدید، یه صدقه نفلی بدهید. لذا کسانی که به صورت نفل و تطوع صدقه میدن، اونها را طعنه میزنند از مؤمنین، یعنی اون متطوعین مؤمنین، نه منافقین، مخلصین، اونهایی که متطوعین هستن فی الصدقات. چون تطوع هم در نماز داریم، نفل داریم، تطوع در روزه هم داریم، تطوع در صدقات هم داریم. اونها را هم مسخره میکنن، مثل عبدالرحمن بن عوف. والذین، و همچین کسانی که لا یجدون الا جهدهم، نمیابند مگر به اندازه همون تلاش خودشان، اونها را مسخره میکنن. فیسخرون منهم، مسخره میکنن آنها را. سخر الله منهم، الله اونها را مسخره میکند، یعنی اونها را جزای مسخره را بهشون میده. ولهم عذاب علیم، برای این هست عذاب دردناک. استغفر لهم او لا تستغفر لهم، اینها قابل بخشش نیستند. تمسخر در دین کفر است. استغفر لهم، برای اونها مغفرت بطلبی. او لا تستغفر لهم، یا مغفرت نخواهی. ان تستغفر لهم 70 مرة، اگر برای اونها مغفرت بخواهی 70 بار، 70 عدد کثرت یعنی خیلی زیاد بخواهی. فلن یغفر الله لهم، هرگز هرگز الله مغفرت نمی فرماید اونها را. چرا؟ ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، این بسبب این است که اینها کفر کردن به خدا و رسولش. والله لا يهدي القوم الفاسقين، و خداوند این قوم فاسق را هدایت نمیده، توفیق هدایت بهش نمیده. و با این همه خباثت هایی که منافقین داشتن در این جریان، در این سفر، بزرگترین تخلفشان جا ماندن از جهاد بود، عقب زدن خودشون را از جهاد. مخلفون اون تخلف کنندگان را میگن که خودشون را پشت سر قرار دادند، به جهاد شرکت نکردند. حالا الله تعالی این آیات، اکثر این آیات قبلا هم خدمت شما عرض کردم، از اون بخش دوم از یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا، از اونجا شروع میشه. اکثر این آیات در رابطه با تبوک نازل شدند و در همین مسیر هم نازل شدند. داشتن برمیگشتن، هنوز رسول الله به مدینه نرسیده بود. خدای عزوجل پیشگویی کردند که اینها میآیند پیش شما برای عذرخواهی، میآیند برای فلان. لذا اینجا الله میفرماید اینهایی که تخلف کردند و خودشون را عقب زدند و عقب زده شدند، خدا اینها را محروم کرد. اینایی که عقب زده شدند، اینا شادند، خوشحالند، شادند که نتونستن با شما بیاید، شادند به خلاف رسول الله، یعنی مخالفت رسول الله. رسول الله رفت، اونا نرفتند. الله می فرماید فرح المخلفون، خرسندند، خوشحال هستند مخلفون، آنهایی که عقب انداخته شدند، آنهایی که تخلف کردند، به دلیل تخلف باز داشته شدند از رفتن به جهاد. خوشحالند به مقعدهم، به نشستنشان خلاف رسول الله، خلاف رسول الله یعنی بر خلاف آن حضرت نشستند، خوشحالند. و کرهوا ان یجاهدوا باموالهم و انفسهم فی سبیل الله، نمی پسندند، دوست ندارند که جهاد کنند
با مال و جانشان در راه الله و حتی به هم دیگه میگفتن و قالوا لا تنفروا فی الحر. این یأمرون بالمنکر یک موردش همینه، امر به منکر. گفتند لا تنفروا فی الحر، در این شدت گرما نروید، شرکت نکنید که خیلی گرمه. الله جواب میده قل نار جهنم اشد حرا، به آنان بگو آتش جهنم بسیار داغتر است، بسیار گرمتر است. شما خودتون را برای جهنم آماده کنید، این گرمی را که تحمل نمی کنید. لو کانوا یفقهون، کاش می دانستند. و اینا هم خیلی می خندیدن، خیلی مسخره شاد بودند. الله می فرماید فلیضحکوا قلیلا، این گرچه انشاست کم بخندند ولی خبر است. خدا می فرماید روزی میاد که کم می خندند، بیشتر گریه می کنند. فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا، و زیاد گریه می کنند جزاء بما كانوا یکسبون. این جزایشان هست، جزای کسب و عمل کردشان است. جزای کدوم عمل کرد؟ کفر، نفاق، تخلف عن الجهاد، جزای همه این اعمالشان هست. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج، حالا الله عزوجل دستور داد که دیگه این منافقین را با خودتون در جنگ ها همراه نکنید، در معرکه ها همراه نکنید، با خود نبرید. فإن رجعك الله، اگر خدا شما را برگرداند به گروهی از این منافقین، یعنی آمدید مدینه و اینها بودن، باز در جنگ دیگه فاستأذنوک للخروج، از شما اجازه گرفتن برای خروج، فقل لن تخرجوا معی ابدا، بگو هرگز شما خارج نمیشوی با من، هرگز. ولن تقاتلوا معی عدوا، دیگه شما با من در جنگ هیچ کافری و دشمنی شرکت نمی کنید. چرا؟ شما کسانی هستید که خودتون ماندگاری را ترجیح دادید. انکم رضیتم بالقعود اول مره، شما پسندیدید، شما راضی شدید به نشستن بار اول، لذا فاقعدوا مع الخالفین، حالا با این کسانی که پشت سر مخالفت کردند و نشستند با اونها بشینید. فاقعدوا مع الخالفین یعنی عند الخالفین، پیش همون خالفین. ولا تصلی، اون چی که شما در آیات گذشته خواندید برخورد با منافقین در حیات است، اما بعد الممات، بعد از مرگ چه برخوردی با اونها داشته باش، بر جنازهشون شرکت نکن، بر قبرش نیست و دعا نکن. الله عزوجل من کردن پیغمبر خودش را. آیات درباره عبدالله ابن ابی هست که وقتی او بیچاره مرد، فرزندش خیلی نگران شد. اونم عبدالله بود، صحابی مخلص بود، عبدالله ابن عبدالله. او آمد خدمت رسول الله، خواهش کرد یا رسول الله شما در جنازه پدرم شرکت کنید. رسول الله گفت باشه من شرکت میکنم. و طبق قول رفتن شرکت کردن. حضرت عمر من کردم ولی گفتن نه. و بعد این فرزندش آمد گفت یا رسول الله شما جامعه خودتون را بدید که من پدرم را در اون دفن بکنم و در اون کفن بکنم. رسول الله اون چادر شخصی خودش را، جامعه شخصی خودش را داد تا عبدالله ابن ابی را در اون کفن بکنند. الله تعالی می فرماید، تذکر داد که ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا، این کسی که مرده ابدا بر اون نماز نخوان، هرگز بر اون نماز نخوان. ولا تقم علی قبره، بر قبرش بعد از دفن برای استغفار هم نایست، برای دفن و بعد از دفن. ببینید بعضی ها امروزه ایراد میگیرن، بر هر چیز ایراد گرفتن درست نیست. ایراد میگیرن که شما بعد از اینکه مرده را دفن میکنید
بعدا دعا میکنید. بعضی میگه این دعا ثابت نیست. دعا بعد از جنازه ثابت نیست، چون تو جنازه خودش دعا میکنیم. دعا بعد از جنازه ثابت نیست، اما بعد از قبر ثابته. آن حضرت صلی الله علیه و سلم حتی بعضی از آیات را میخواندن. در بعضی از روایت هست که آیات آخر سوره مبارکه بقره را بخوانید، از آمن الرسول تا آخر سوره، که در اونها دعا و مناجات هم هست. پس اینجا از قرآن میخوایم عرض کنیم که ببینید خداوند به پیغمبر میفرماید بعد از این که منافقین را دفن میکنند لا تقم علی قبره، بر قبرش نیست. و پیغمبر چرا می ایستاد؟ برای استغفار می ایستاد، برای دعا کردن می ایستاد. پس وقتی که دستور اینه که بر قبر منافقین نیست، یعنی بر قبر مؤمنین می ایستاد رسول الله صلی الله علیه وسلم، تا دیر دعا و مناجات می کرد. لذا اثبات در همین آیه هم ثابته. الله می فرماید ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا. این ابدا مفعول لا تصلی هست. لا تصلی ابدا، هرگز نماز نخوان بر اون کسی که بر کسی که مرده از این منافقین منهم. ولا تقم علی قبره، بر قبرش نیست، قرار نگیر. علت انهم کفروا بالله و رسوله، همانا اینها کفر کردن به خدا و رسول خدا. و ماتوا و هم فاسقون، مردن در حالی که فاسق بودند، کافر بودند، یعنی با کفر و فسق از این دنیا رفتند. ولا تعجبک، حالا سوال اینجاست که وقتی اون کافر و فاسق و منفور است چرا خدا بهش مال داد؟ این مال هم ماری هست، این سبب ابتلای بیشتر. ولا تعجبک اموالهم و اولادهم، مال اونها اولاد اونها شما را در شگفت واقع نکند. انما یرید الله ان یعذبهم بها فی الدنیا، الله میخواد آنها را عذاب بده در دنیا. و تزهق انفسهم، جانشان را بگیره. و هم کافرون، در حالی که کافر هستند. و اذا انزل سوره ان آمنوا بالله، هرگاه سوره نازل میشه مبنی بر اینکه ایمان بیاورید به الله. و جاهدوا مع رسوله، همراه با رسولش جهاد کنید. استأذنک اولو الطول منهم، آنهایی که توانایی دارند، آنهایی که قدرت دارند، قدرت جهاد دارند، قدرت رفتن دارند، می آیند و از شما اجازه می گیرند. و قالوا ذرنا نکن مع القاعدین، می گویم ما را بگذار ما بشینیم با کسانی که می نشینند. الله می فرماید رضوا بان یکونوا مع الخوالف، اینها راضی هستند که با زنهایی که تخلف می کنند بنشینند. خوالف جمع خالفه هست، زن میشیند تو خونه، راضی هستن با زنها بمانند. و طبع علی قلوبهم فهم لا یفقهون، بر دل اینها مهر شده پس اینها نمیفهمند. لكن الرسول والذین آمنوا معه، این بشارت است. اما مؤمنین مخلصین، اما رسول و کسانی که ایمان آوردند همراه با رسول، جاهدوا باموالهم و انفسهم، با مالشان با جانشان جهاد میکنند، پروا ندارن برای مال و جان. و اولئک لهم الخیرات، این افراد برای اونهاست تمام خیرات، تمام خوبی ها. و اولئک هم المفلحون، این افراد رستگارند، کامیابند. این خیراتی که خدا بهشون میده چیه؟ تمام خیر، تمام خوبی ها. اعد الله لهم جنات، این بیان خیرات. آماده فرموده الله برای اونها جناتی که تجری من تحتها الانهار، جاری هست از زیر درخت هایش نهرها، خالدین فیها، همیشه در اون جنات هستند. ذلك الفوز العظیم، این رستگاری و کامیابی بسیار عظیم هست.